حاجی آقا اثر صادق هدایت. خوانش سودابه کامران. پخش فایل صوتی کتاب. انتشارات اینترنتی آوای بوف. آوای بوف یک گروه مردم نهاد است که توسط عده‌ای علاقه‌مند به کتاب با دغدغه ارتقاء فرهنگ کتاب و کتابخوانی و استحکام خرد اجتماعی تشکیل شده و تاکنون تولید هزاران کتاب ممنوعه را در کارنامه خود دارد. با توجه به اینکه این گروه وابسته به هیچ سازمان و ارگانی نیست و تمام فعالیت‌ها به صورت رایگان انجام می‌شود، لطفاً اگر در این رابطه احساس مسئولیت دارید در معرفی ما به دیگران سهیم باشید. avayaboof.com قسمت اول. حاجی آقا به عادت معمول بعد از آنکه عصازنان یک چرخ دور حیاط زد و همه چیز را با نظر تیزبین خود برانداز کرد و دستورهایی داد و ایرادهایی از اهل خانه گرفت، عبای شتری نازک خودش را از روی تخت برداشت و سلانه سلانه دالان دراز تاریکی را پیمود و وارد هشتی شد. بعد یک سر رفت روی دوشکچه‌ای که در سکوی مقابل دالان بود نشست. سینه‌اش را صاف کرد و دامن عبا را روی زانویش کشید. مچ پای کپلی و پرپشم و پیلی او که از بالا به زیر شلواری گشاد و از پایین به ملکی چرکی منتهی می شده موقتاً زیر پرده زنبوری عبا پنهان شده بود. محوطه هشتی آب و جارو شده بود، اما چون همسایه لجن حوضش را در جوی کوچه خالی کرده بود، بوی گند تندی فضای هشتی را پر می کرد. حاجی آقا به عصایش تکیه کرد و با صدای نکره‌ای فریاد زد: مراد! آی مراد! هنوز این کلمه در دهنش بود که پیرمرد لاغر فکستنی با قبای قدک کهنه سراسیمه از دالان وارد شد و دست به سینه جواب داد: بله قربان. باز کجا رفتی قایم شدی؟ لنگ زهره، در رو پیش کن، بوی گند لجن میاد. مراد در رو پیش کرد و با لحن شرمنده‌ای گفت: قربان، زبیده خانم سرش درد میکرد، به من گفت برم یه سیر نبات بگیرم. مرتی که قرمساق، کی به تو اجازه داد؟ 50 ساله که توی خونه منی، هنوز نمیدونی باید از من اجازه بگیری؟ الان من از پیش زبیده خانم میام، از هر روزم حالش بهتر بود. پس چرا به من نگفت که سرش درد میکنه؟ اینا غمزه شطوریه. خوب دندونای منو شمردید. با این همه قند و نبات و شکرپنیر که توی این خونه میخورن، مثل اینکه اهل این خونه کره دریایی هستن. همه با نقل و نبات زندگی میکنن. برید خونه مردم رو ببینید. یه روز به هوای سردرد، یه روز به هوای مهمون، یه روز به بهانه برای بچه ها، پول رو که با کاغذ نمیپیچن. اگه سرش درد میکرد میخواست یه استکان قنداق بخوره. این زنی کم که همیشه سردرد مصلحتی داره. قربان، آخه قند نبود. باز پیش خودفضولی کردی؟ تو حرف من میدویی؟ چطور قند نبود؟ صبح زود من خودم کلیه قندشون رو دادم. حالا میخوان ناخونک بزنن. اگه یکی دوتا بود که آدم دلش نمیسوخت. 8 نفرن که با هم چشمی دارن. حلیمه خاتون که پناه بر خدا منو به خاک سیاه نشونده. هی نسخه بپیچ، نه بهتر میشه نه بدتر. معلوم نیست چه مرگشه. میدونی زیادی عمر کرده. حاجی چشمهای مثل تغارش را بردرانید و سرش را از روی ناامیدی تکان داد و بعد دوباره فریاد زنان ادامه داد: آدم که کارش به اینجا کشید بهتره که هرچی زودتر زحمت رو کم بکنه. اسباب دلقشه شده. اینا هم همه از بدشانسی منه. از صبح تا شوم جون بکنم، وقتی هم میرم تو اندرون یا باید کفش کلاه بچه ها رو جمع بکنم، یا دعوای سیغه و عقدی رو، یا اینکه کسالت حلیمه خاتون رو تحویل بگیرم. خیر سرم، اینم راحتی سر پیری من شده. تو که دیگه خودت بهتر میدونی. آقا کوچیک رو چقدر خرج تحصیلش کردم، فرستادمش فرنگستون برای اینکه پسر اول بود و بعد از اون همه نظر و نیاز
سر 8 دختر خدا به هم داده بود و میباست در خونم رو واز بکنه. دیدی چی به روز من آورد؟ امان از رفیق بد. یک لوتی الدنگ بار اومد. تو که شاهدی. من وادار شدم که از ارث محرومش بکنم. هی قمار، هی هرزگی. من که گنج قارون زیر سرم نیست. همه چشمشون به دست منه. سر کلاف که کج بشه خر بیار و باقالی بار کن. من با این حال و روزم خودم یه پرستار لازم دارم. بنیم روز به روز تحلیل میره. این از برم بیزه لامصب. اینم حال علیل من. امروز که سرم رو شونه زدم یه چنگ مو پایین اومد. مراد دزدکی به فرق تاس حاجی نگاهی کرد، اما با این حرفا گوشش بدهکار نبود. هر روز صبح زود از این رجزخانی ها تحویل می گرفت و مثل آدمی که ادرار تند دارد پا به پا می شد و منتظر بود که کی حمله متوجه او خواهد شد. اما حاجی که سردماغ به نظر می آمد مثل گربه که با موش بازی می کند هی حرف را می پیچاند. تسبیح شامقصودی را از جیب جلزقش در آورد و گفت: شما گمان میکنید که پول علف خرسه؟ یادش بخیر. دیروز توی کاغذ پاره ها میگشتم، یک سیاهه پیدا کردم. فکرش رو بکن. سیاهه مرحوم ابوی بود. 20 نفر از وزرا و کله گنده ها رو به شام دعوت کرده بود. میدونی مخارج چقدر شده بود؟ 6002 عباسی و 3 تا پول. حالا بیا امروز به مردم بگو که زمان شاه شهید خدا بیامرز با جندک خرید و فروش می شده. کی باور میکنه؟ من هیچ وقت یادم نمیره. خونه مرحوم ابوی یک بغلمه درست کرده بودن. اصلا هیچ میدونی بغلمه یعنی چی؟ بوقلمون رو میکشند و میذارن بیات میشه. بعد اوریت میکنند و توی شکمش رو از آلو و قیسی پر میکنن. اون وقت توی روغن یک چرخش میدند و میپزن. این بغلمه رو همچین پخته بودن که توی دهن آب میشد. آدم دلش میخواست که انگشتاشو باهاش بخوره. آب دهنش را فرو داد و چشمهایش به دو افتاد. شبانه بوقلمون رو از زیر سبد روی آب انبار در آوردم و نصف بیشترش رو خوردم. خدایا از گناهان همه بنده هات بگذر. فردا صبح روز بد نبینی. همین که مرحوم ابوی خبردار شد. یه دده سیاه داشتیم اسمش گلعذار بود. انداختن گردن اون. اونقدر چوبش زدن که خون قی کرد و مرد. اما من موقر نیومدم. کسی هم نفهمید که من بودم. پشتشم اسهال خونی شدم و توی رخت خواب خوابیدم. توی دستمال فین پرصدایی کرد. اون وقت بوقلمون یکی 3 عباسی بود. زمان شاه شهید خدا بیامرز مثل دیروزه. 1000 سال پیش که نیست. زمان کیکاووس افراسیاب که نیست. من هنوز همش یادمه. مثل اینکه دیروز بوده. اون وقتا مردم پراپا قرص پیدا می شدن. همه بابا ننه‌دار بودن. مثل حالا که نبود. شاه شهید خدا بیامرز همیشه مرحوم ابوی رو بالای دست حاجی میرزای آقاسی می نشون. اون روزا که سیاست مثل حالا نبود. یه چیزی میگم، یه چیزی میشنوی. گمان میکنیم مرحوم حاجی میرزا آقاسی کم کسی بود؟ تمام سیاست دنیا مثل موم توی شنگولش بود. دیروز وزیر مالیه منو احضار کرد. دیدی که اتومبیلش رو دنبالم فرستاد. خوب پیشترها در خونه مردم واز بود، دست و دل باز بودن. حالا دیگه اون ممه رو لولو برده. یک چیزی بهت میگم، نمیدونم باورت میشه یا نه. چایی که آوردن خودش پاشد و رفت قندون رو از توی دولابچه در آورد و گفت من امتحان کردم یه حبه قندم این استکانا رو شیرین میکنه. هرچی باشه خب به آدم بر میخوره. راستش من چایی تلخ رو سر کشیدم. اون وقت 2 ساعت پرت و پلا نقل کرد که کلم رو تره کن. 100 جور خواهش و تمنا کرد که کوچکتر از همش 200 تومن میارزید. اما با وجود این که میدونست من دودیم نگفت یه قلیون برام بیارن. میدونی اینا سر سفره باباشون نون نخوردن. اما بیا باد و بروت و فیس و افادهشون رو تماشا کن.
مثل اینکه نوه اترخان که تازه یک ورچین هم هستن. مرحوم ابوی از اعیان درجه اول بود. سفر قندهارش 3 من و 1 چارک چشم در آورد. وقتی که برگشت حاجی میرزا آقاسی کتش رو بوسید و یک حمایل و نشان بهش داد. همیشه پای رکاب شاه شهید به شکار میرفت. حالا چی؟ همه چیز از میون رفته. عرض، شرف، آبرو، ناموس. بابا هر چی باشه فیل مردش 100 تومن، زندش هم 100 تومنه. البته حالا باز هم به من محتاجن، از سادگی من سوء استفاده میکنن. منم با خودم میگم خب اشکال نداره، کار بنده های خدا رو راه بندازیم. توی دنیا همین خوبی و بدی میمونه و پس فردا باید توی 2 وجب زمین بخوابیم. راستی دیروز رفته بودم پیش وزیر، ننه ام البنین بازم اومد؟ مراد چرتش پاره شد و گفت بله آمد، رفت تو اندرون. رفت تو اتاق محترم؟ قربان چه عرض بکنم، من رفته بودم پاخورشی بگیرم. پدر سوخته، اگه نبودی چطوری میدونی که ننه ام البنین اومد؟ خب قربان من که میرفتم اون وارد شد. ببین بهت چی میگم، گوش بگیر. تو اگه آب دستته نباید بخوری. مگه 1000 بار بهت نگفتم تو باید اینا رو بپایی؟ تو هنوز زنا رو نمیشناسی. همین که چشم منو دور ببینن، مقصودم اینه که 1000 جور گند و کثافت به خورد آدم میدن. برای سفید بختی جادو و جنبل میکنن. گوش کن ببین چی میگم. وقتی من نیستم تو باید 2 تا چشم داری، 2 تای دیگه قرض بکنی، هواشون رو داشته باشی. مثل خودم که همیشه کشیکشون رو میکشم. فهمیدی یا نه؟ بله قربان. راستی یه چیز دیگه هم میخواستم بهت بگم. بله قربان بفرمایید. این مرتیکه نرقول پسرعموی محترم، نمیدونم اسمش گل و بلبل یا چه کوفتیه. ای بابا مردم چه اسمایی روی خودشون میذارن. خب البته این پسر بی آب و گلم نیست، اما هر وقت میاد سرش رو میندازه پایین و صاف میره توی اندرون. اونجا زن و بچه هستن، روشون وازه. حالا آمدیم و پسرعموی محترمه، به هم که محرم نیستن. مردم فردا 1000 جور حرف در میارن. توی چه عهد و زمونه گیر کردیم. تو هیچ سر در آوردی این کیه؟ والا چه عرض بکنم قربان، من که راضی نیستم. تو یه جوری حالیش بکن. میره توی اندرون تازه با منیر جناغم میشکنه. خیلی خودمونی شده. اگه من میخواستم از این راه ها ترقی کنم، یه زن خوشگل امروز پسند میگرفتم و لباس شیک تنش میکردم. میبردمش مجلس رقص و مینداختمش تو بغل گردن گلفتا تا باهاشون برقصه یا قمار بازی بکنه و لاس بزنه. اون وقت منم مثل همه این اعیانای امروزه کلاه قرمساقی سرم میذاشتم. بله مراد، تو از این حرفا چیزی سرت نمیشه، حقم داری. اما من روزی 1000 تا از اینا رو به چشم خودم میبینم. من قدیمیم. اگر عرضه این کارا رو داشتم، حالا روزم خیلی بهتر از این بود که هست. من هیچ راضی نیستم. تو یه جوری بهش بگو که من متجدد نیستم، اما همچین حالیش بکن که به محترمم بر نخوره. در همین حین حاجی به فکر فرو رفت. مراد از فرصت استفاده کرد و گفت چشم قربان چشم. بله دیروز هم عصر یوزباشی حسین سقط فروش گفت اگر حاجی آقا اجازه بدن حسابمون رو روشن بکنیم، چون میخوام برم زیارت. این مرد تیکه قرمساق پدر سوخته خیلی کلا سر من گذاشته. گمان میکنه من میخوام سنار سهشایی اونو بالا بکشم. من اگه 1 موی سیبیلم رو توی بازار گرو بذارم 100 کرور تومن به من جنس میدن. کدوم زیارت؟ به این آسونی به کسی اجازه نمیدن. اگه اجازه و پاسپورت میخواد باید بیاد پیش خودم. شایدم به خیال افتاده که پولای دزدیش رو حلال بکنه. اگه راست میگه بره جلو زنشو بگیره. از قول من بهش بگو که واسه این چندرغاز من نمیگریزم. خب حالا به من بگو ببینم ساخورشی چه خریدی؟ قربان خودتون بهتر میدونین. آلو برقانی و سیب زمینی. مثلا چقدر آلو خریدی؟ 1 چارک. ای بابا این 1 چارک آلو بود؟ کارد بخوره به شکمشون.
همه شکایت دارن که از سر سفره گشنه پا میشن. کدوم خونه وزیر و وکیله که شب یه چارک آلو توی خورش میریزن؟ برید ببینید. مردم شب توی خونهشون حاضری میخورن. تازه اعلی حضرت رضا شاه با اون چنانیش صبح هیزم خونه رو جلوش میشکنن. برای یه گوجه فرنگی دعوایی را میندازه که خون بیاد و لش ببره. با اون آیدی، با اون پول سرشار. اما اینم یه چارک آلو نبودا. من چشمم دیگه کیمیاست. قربان، به سر خودتون اگه دروغ بگم از مشهدی معصوم بپرسید. پس مال من همش حرام و حرس میشه. من آلوها رو شمردم، بعد که هستاش رو شمردم 4 تاش کم بود. قربان، شاید ماشالله بچه ها خوردن، شاید آلوی بی هسته بوده. برو پدر سوخته، آلوی بی هسته؟ قدرت خدا رو چه دیدید؟ نه، اتفاقا برعکس. چون خدا بنده های خودش رو میشناسه که چقدر دزد و دغلن، هسته توی آلو گذاشته تا بشه شمرد. من پوستی از سرتون بکنم که حظ بکنید. همتون چوب و چماق میخواین، مثل فیل که یاد هندستون رو میکنه. باید دائم توی سرتون چماق زد. مشروطه آزادی برای اینه که بهتر بشه دزدید. در کوزه بذارید آبشو بخورید. من که از... در این وقت در کوچه باز شد و مرد مسنی با لباس فرسوده وارد شد که یک کیف قطور به دستش بود. پرسید: منزل آقای حاجی ابو تراب اینجاست؟ حاجی آقا جواب داد: بله بله، بفرمایید، خواهش میکنم بفرمایید. شخص تازه وارد را بغل دست خودش نشانید و رو کرد به مراد. مراد، برو بگو سماور را آتش بندازن. کسی که تازه وارد شده بود گفت: خیلی متشکرم، چایی صرف شده. پس مراد، برو قلیون رو بیار. حاجی لبخند نمکینی زد و به شخص تازه وارد گفت: مثل اینکه سابقا خدمتتون رسیدم، اسمتون رو درست به خاطر ندارم. بله، پیری و 1000 عیب و علت. بنده غلامرضا احمد بیگی هستم. عجب، شما آقازاده بزیر لشکر نیستید؟ چرا، خودم هستم. یادتان از کوچه شترداران منزل داشتید؟ ابویتان در قید حیاتن؟ خیر، متاسفانه سال قحطی عمرشان را دادن به شما. خدا بیامرزدش، نور از قبرش بباره. چه مرد نازنینی. عجب دنیا فراموشکاره. من با مرحوم ابویتان بزرگ شدم و سالها میگذشت که همدیگر رو ندیده بودیم. یادش بخیر، هر روز صبح با مرحوم ابویتان میرفتیم گذر لوتی ساله چاله حوض بازی میکردیم. هنوزم هر وقت تو آینه داغ زخم پیشونیم رو میبینم یاد اون زمان میافتم. بعد قهقهه‌ای سر داد و صدایش میان بوی لجن در صحن هشتی پیچید. به جان کیومرثم قسم، من همه عمرم رفیق باز بودم. انگار که دنیا رو به من دادن. قربان، چوبکاری میفرمایید؟ بنده غلام سرکار هم حساب نمیشم. اختیار دارید، شما مثل پسر خودم هستید. من همیشه پیش وجدانم از آن دعوای ملکی که پیش آمد و باعث رنجش ابویتان شد شرمندم. یعنی تقصیر بنده نبودا، مال ورثه صغیر بود. وادار شدم که اقامه دعوا بکنم، اگرچه قابلی نداشت. اما من همیشه میگم سر و جان فدای رفیق. من همیشه چوب وجدانم رو میخورم. اما خب چی میشه کرد؟ امروز روز کمتر آدم اینطوری پیدا میشه. ما پیر و قدیمی هستیم، اهل محل به من معتقدن. هر وقت مسافرت میرن، اگر مالی چیزی دارن یا حتی اهل و عیالشون رو میارن دست من میسپارن. من که نمیتونم خیانت در امانت بکنم. چه میشه کرد؟ تو این شهر استخوان خورد کرده ایم. بعد از فوت مرحوم ابوی مردم همه چشمشون به منه. البته خب توقع دارن. دیروز حجت الشریعه آخوند محل که شخص شریفی هم هست پیش من بود. میگفت والله من 40 سال آخوند محل هستم. اینقدر که مردم به شما اعتقاد دارن به من ندارن. من که نمیتونم مال صغیر رو زیر و رو بکنم. یه پام این دنیاست، یکیشون دنیا. خب خدا هم خوشش نمیاد.
غلامرضا با پشت دست تف حاجی را که روی لبش پریده بود پاک کرد و با دهان باز به فرمایشات ایشان گوش میداد بیان که مقصودش را بفهمد. حاجی باز به حرفش ادامه داد. چه میشه کرد آقا؟ هر کسی در دنیای قسمتی داره. منم تازه اسم بی‌مسمای حاجی آقا رو روم گذاشتن و کری میکنم. همچین دستم به دهنم میرسه. بعد با دستهای کپلی پشمالودش حرکتی از روی ناامیدی کرد. مراد قلیان را آورد و دست به سینه کنار ایستاد. آقا رضا تعارف را رد کرد و حاجی قلیان را برداشت و یک پایش را بلند کرد گذاشت روی سکو و در حالی که غلامرضا را دزدکی میپایید مشغول قلیان کشیدن شد. غلامرضا کیف خود را باز کرد و پاکت و کتابچه‌ای درآورد. روی پاکت چاپ شده بود شرکت کشبافی دیانت و به ضمیمه کاغذ یک چک 38,000 تومانی بابت منافع 6 ماهه سهام شرکت برای حاجی آقا فرستاده بودند. حاجی آقا که کاغذ و چک را می شناخت شستش خبردار شد که غلامرضا مباشر تازه کارخانه کشبافی است و دید که قافیه را بدجور باخته است، چون غلامرضا از این یک قلم دارایی او اطلاع داشت. بنابراین حرفش را عوض کرد و گفت بله، امروز روز کار و کاسبی هم نمیگرده. در دالان صدای بچه‌ای شنیده شد و کفش دمپایی که به زمین کشیده میشد. حاجی دید دخترش سکینه است، در حالی که با یک دست گنجشک مفلوکی که پر و بالهایش کنده شده بود و چرت میزد به سینه‌اش میفشرد و دست دیگرش را محترم گرفته بود میخواستن از در بیرون بروند. حاجی با تغییر پرسید اوقور بخیر، کجا؟ حاجی از صبح تا حالا چرخ منو چنبر کرده آب نبات میخواد. نه بابا، به بهانه بچه ننه میخوره قند و کلوچه. بگو خودم میخوام برم گردش بکنم. تو این خونه همه نقل و نبات کوفت میکنن. 1 دقیقه پیش بود مراد نبات خرید آورد. میخواستید یه تیکه بدید دست بچه. وقتی اینجا پیش من اشخاص محترم هستن هیچ کس حق بیرون رفتن رو نداره. دفعه 1000م که میگم. مگه کسی حرف منو گوش میگیره؟ اگه از اینجا رد شدید نشدید قلم پاتون رو خورد میکنم. خب آخه اینجا همیشه یکی پیش شما هست. خفه شو ضعیفه، فضولی موقوف. با من یکی به دو میکنی؟ منم که تو این خونه فرمان میدم. چرا بچه اینقدر کثیفه؟ یه دستمال تو این خونه پیدا نمیشه که مفش رو بگیری؟ آدم دلش به هم میخوره. آبروی 100 سالم به باد رفت. این همه بریز و بپاش تو این خونه میشه باز هم همه مثل خونه ملا یزغل زندگی میکنیم. بچه مثل انار ترکید و به گریه افتاد. مادرش دست او را کشید و گفت بریم مادر جان، قصه نخور. حاجی رو کرد به طرف بچه و گفت اب نداره قربون آلا، میگم مراد برات آب نبات بخره. مراد برو آب نبات بگیر. محترم از دالان برگشت و بچه هم گریه کنان به دنبالش. حاجی گفت مراد. بله قربان. برو این بچه رو ساکت کن. بعد رویش را کرد به غلامرضا و گفت شما رو به خدا ملاحظه میکنید؟ اب نداره، ماشاءالله خانه بچه داریه دیگه. دوره آخر زمانه. بله، میخواستم بگم هنوز سرمایه اولی مستهلک نشده تا خرخرم توی قرضه. چه بکنم؟ از ارادت قلبی دیگه که به آقای میمنت نژاد دارم. خب اگه بنا باشه منم کنار بکشم کارخونه میخوابه. اون وقت یه مش کارگر لخت بیچاره گشنه میمونن. خدا رو خوش نمیاد. در ضمن صنایع میهنم ترقی میکنه. این خودش خدمتی به جامعه است. وانگهی میخواستم یه لقمه نون حلال از توی گلوم پایین بره. ما که مثل کارخونه های دیگه نخ پوسیده نمیخریم که جوراب ارزون تموم بشه. با چه جان کندنی اسعار خارجه تهیه میکنم و نخ فیلد و قز آمریکایی وارد میکنم. اون وقت تازه قیمت جوراب ما مثل کارخونه های دیگره. پدر رقابت بسوزه. خودتون که بهتر مسبوقید. باور بکنید من ماهی 3,000 تومان ضرر میدم. در این بین در کوچه باز شد و مرد آبل روی سیاه چرده‌ای که
کت و شلوار گشاد سیاه بر و کلاه کپی بر سر داشت وارد شد و تعظیم کرد. حاجی آقا بیان که او را دعوت به نشستن بکند به طرف او برگشت و گفت: سلام علیکم آقای خلجپور، شما هنوز حرکت نکردی؟ نه قربان، منتظر پاسپورت و سفارشنامه هستم. ای بابا، پاسپورت و همه کارا که حاضر شده. همونطوری که گفتم 10 طاقه فرش رو با مشخصاتی که دادم هفته پیش به آدرس سفارت ایران توی بغداد فرستادم. شما هم همین الان میری پیش دوستعلی، پاسپورت و سفارشنامه رو از اون میگیری و فوراً حرکت میکنی. بغداد که وارد شدی 1 راست میری سفارت. از قول منم به آقای سفیر عرض سلام میرسونی و قالی رو تحویل میگیری و میدی به شیخ حمزه شموئیلی. مرد با تعجب پرسید: پیشتر که طرف شما ابوقنطره و شرکا بود. خیلی خوب، زیاد کنجکاوی نکن. آقای سفیر اینطوری صلاح دیدن. این تجارت خونه خوش معامله تره. همونطور که گفتم همین الان برو پیش دوستعلی حجره قزنفری. خودت که میدونی. به روی چشم آقا. راستی خوب شد یادم اومد. 2 تا صندوق تریاکم اونجا پیش حاجی عبدالخالق جاپلقی دارم. از قول من سلام میرسونی، میگی زودتر حسابش رو بفرسته. تا حالا 6 ماه میگذره که خبری ازش ندارم. اصلا عجب اشتباهی کردم. اگر به هنگ کنگ فرستاده بودم 3 مقابل استفاده داشت. در هر صورت این سفر مثل دفعه پیش برامون حساب تراشی نکنی ها. انعام و پول و چای و اینا پای من نیست، چون شما نماینده بیات التجار در عراق هستید. پس بی خود معطل نشو. همین الان برو به کارات برس. به روی چشم آقا. به سلامت. خلجپور مثل اینکه 1000 سال درباری بوده پسکی رفت و یک تعظیم دیگر کرد و به عجله بیرون رفت. حاجی به طرف غلامرضا برگشت. دفتر رسید کاغذ و چک را امضا کرد و کاغذ را با چک گذاشت زیر دوشکچه و دوباره نی قلیان را به دهن گرفت. غلامرضا کیفش را بست و بلند شد و گفت: اجازه می‌فرمایید؟ حاجی آقا جواب داد: حاجی ببخشید به شما زحمت دادم روم سیاه که چیزی قابل داری نداشتم. حتما راجع به شما با آقای میمنت نژاد صحبت خواهم کرد. امیدوارم بازم خدمتون برسم. غلامرضا از شدت فقر و بدبختی و ناکامی هایی که دیده بود به حرفهای خودش هم اطمینان نداشت. دنیای خارجی برای او معنی خود را از دست داده بود. حرفها و تعارفهای چرب و نرم حاجی در کله او انعکاس عجیبی پیدا کرد. از پدرش شنیده بود که حاجی ابوتراب نام طراری است که به حقه و زور املاکی که در برامین داشتند و تنها ممر معاش آنها بود را بالا کشیده است. اما رفتار مهربان و لحن مطمئن حاجی به قدری در او اثر کرد که به بیریایی و سادگی حاجی ایمان آورد. بیان که از منافع کارخانه و معاملات قالی و تریاک سر در بیاورد تعظیم بلندی کرد و خارج شد. با خودش گفت: چه شخص حلیم و سلیمی. خب حاجی از اون آدم‌های پارودم ساییده امروزه نیست. برای همینه که میمنت نژاد کلاه سرش میذاره. حاجی آقا اثر صادق هدایت. خوانش سودابه کامران. پخش فایل صوتی کتاب. انتشارات اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. قسمت دوم. حاجی سینه‌اش را صاف کرد و گفت: مراد. بله قربان. آب نباتی چیزی واسه بچه خریدی؟ بله قربان. بیا ببینم. این قلیان که چاق نیست. از صبح سحر بوق سگ آدم رو به خیال خودش نمیذارن که نمیذارن. همش درد سر. این قلیان رو انیس آقا چاق کرده؟ نه قربان. انیس آقا دستش بند بود. محترم خانم قلیان رو چاق کرد. بگو. از سر خودش باز کرده. ما شدیم توی این خونه تیکه سر سیری.
برو ببین چرا هنوز کیومرث مدرسه نرفته. میترسم اینم مثل برادر بزرگش قاپ قمارخونه از آب در بیاد. نه ولش کن، اصلا کاری نداشته باش. ببینم خودش میره یا نه. سر پیری قاپچی باشی در خونه هم شدیم. راستی قربان، یادم رفت خدمتتون عرض بکنم. دیروز که شما تشریف بردید آقای حجت الشریعه تشریف آوردن و یه دوایی آورده بودن، گفتن معجونه. به من ندادن ها، گفتن بعداً میارن خدمت خودتون. حاجی کنجکاوانه پرسید دوا آورده بود؟ گرد بود یا آب؟ والا چه عرض بکنم، آقا توی کاغذ پیچیده بود. باز همین آخوند، خدا پدرشو بیامرزه. راستی مراد، میخواستم یه چیزی ازت بپرسم. بنده کوچیکم، زر خریدم، خانه‌زادم، بفرمایید روی چشم، در خدمتم. حاجی چشمک زد و نگاه تندی کرد و گفت البته پیش خودمون بمونه ها. اختیار داری حاجی آقا. گفتم پیش خودمون بمونه، فهمیدی؟ تو هم تقریبا همدندون منی، 80 سال چرتر داری. زن آخری هم که گرفتی جوونه. میخواستم بدونم بچت شده؟ قربان، این زنم جوون نیست، دختر خالمه. منم اونو گرفتم که سر پیری چک و چونمو ببنده و آب تربت تو حلقم بریزه. مرتی که پدر سوخته، تو همش با من تعارف و تکلف میکنی. تا حالا یک کلمه راست از دهنت بیرون نیومده. آیا از کسی شنیدی که مرد 80 ساله یا 90 ساله، اونم با ورم بیزه، مثلا اگر دوای قوت کمر بخوره بچهش میشه؟ مراد با دودلی جواب داد اگر خواست خدا باشه حتما میشه البته. حاجی گفت میدونی که محترم آبستنه؟ آقا چه عرض بکنم، شاید دوایی، درمانی، چیزی کرده. حاجی مثل اینکه از حرف خودش پشیمان شده باشد لبش را جمع کرد و به فکر فرو رفت. نیقلیان را زیر لب گذاشت و چند تا پک زد. بعد سرش را بلند کرد و گفت مراد. بله قربان. گل محمد شوفر اینجا نیومد؟ نه خیر آقا، من ندیدمش. این مرتیکه رو توی حبس میندازمش. چرخ اتوبوس رو خراب کرده. 2 تا راه تا کرج رفته، پولش رو تو حساب نیاورده. میدونستی؟ عباس خواهرزاده بتول خبرش رو آورد. تقصیر منه. پارسال وقتی که 2 نفر رو زیر گرفته بود و قرار بود 6 سال حبسش بکنن، اگر من توی شهربانی پادرمیونی نمی کردم، سر 3 روز ولش نمی کردن. ما رفتیم و ریش گرو گذاشتیم و برای گل روی ما بود که بهش ارفاق کردن. حالا خوب مزدم رو کف دستم گذاشت. اگه دوره شاه شهید بود همین مرتیکه رو می آوردم توی هشتی به چارپایی می بستم و تا می خورد می زدمش. کمر به پایینش رو له و لورده می کردم. عدلیه نظمیه همش دزدی و رشوه‌خوری و حقه بازیه. مرحوم میرزا کریم خان خدا بیامرز هر روز فراشاشو به چوب میبست و ازشون زهر چشم میگرفت. میگفت تا نباشد چوب تر فرمان نبرد گاو و خر. من اصلا دستم نمک نداره. همه دارن سر من کلاه میذارن. همین مردی که مهندس مهدوشه، شهدوشه، تو که خوب میشناسیش. بله قربان. این توی تهدید تریاک عضو دون رتبه بودش. اختلاس کرد، بیرونش کردند و براش دوسیه درست کردن. اصلا نمیدونست مهندسی یعنی چی. یکی از رفقا به من توصیهش رو کرد و منم دیدم جوان با استعدادی و مایه تیله دستش دادم. مقاطع راه زیراب رو که برداشتم اونم به اسم سر عمل اونجا فرستادم تا حسابام رو برسه. پول عمله ها رو مرتب میخورد. من به روی خودم نیاوردم. 3 نفر از اونا رو هم از دره پرت کرد پایین و کشت. اما خب من پشتش رو داشتم. کسی جرئت نمی‌کرد اذیتش بکنه. بالاخره کم کم اسم خودش رو مهندس گذاشت و کسی هم از اون نپرسید از کجا مهندس شده. حالا خوب بار خودش رو بسته. این مرتیکه رو کسی نمیشناخت. حتی دزدم به دستش نمیدادن که به دوستاخونه ببره. امروز سری توی سر در آورده. 7 نفر مهندس توی دفترش کار میکنن. یه اتومبیل پاکارد 9 هم زیر پاشه و صاحب مال و مکنت و همه چیز شده.
مال منم خیلی زیر و رو کرد، اما هر وقت میاد تهران از من رو میپوشونه. نمیخواد بیاد حسابمون رو روشن بکنه. تفره میره. میخواستم بری سراغ عباس. نه ولش کن، صبر کن، چون ممکنه اینجا کسی پیش من بیاد. حساب اتوبوس‌ها را به ماشاءالله واگذار میکنم. آدم با خداییه. میترسم قرلندش بلند بشه، اما میان خودمون کار زیادی نداره. تحصیلداری 3 دستگاه حمام و چند تا خانه و چند تا در دکان که آدم رو نمیکشه. از صبح تا شام یللی میزنه. مالم رو خیلی زیر و رو کرده. وانگهی حساب کارخونه پای خودمه. املاکم رو هم که میرزا تقی به کارش میرسه. میدونی مراد، همه منو میپیچونن. منم که چشمم رو هم میذارم، ندیده میگیرم. خوب دور و زمونه ایه. مرد کاسبکاری با ریش کوسه و شب کلاه و کت شلوار کثیف ماشی از در وارد شد و تعظیم قرایی کرد. حاجی رویش را به جانب او کرد و گفت: یا الله یوز باشی، احوالت چطوره؟ زیر سایه حضرت عالی هستیم. خاکستر ته کلکیم. همین گوشه ها میپلکیم. بر و بچه ها چطورن؟ حالا بگیر بشین. از مرحمت حضرت عالی. یوزباش حسین روی سکوی مقابل نشست. حاجی آقا گفت: شنیدم خیال زیارت به سرت زده. کجا میخوای بری؟ میخواستم از حضرت عالی اجازه بگیرم آخر عمری با اهل و عیال بریم کربلا استخوان سبک بکنیم. زیارت قبول. حالا همه کارات رو به راه شده؟ قربان، آمدم که دست به دامان حضرت عالی بشم. 2 ماه آزگاره که توی نظمیه این طرف و اون طرف دوندگی میکنم. کلی پول خرج کردم و هنوز دستم به جایی بند نیست. حاجی قاه خندید و گفت: میدونستم که آخرش گذار پوست به دباخونه میفته. خب بگو ببینم چقدر سرکیست کردن؟ راستش تا حالا 580 تومن دام سیبیل چرب کردم. تازه سرتیپ حجرروسا حق و حساب خودش رو میخواد. ای بابا، تو رو به این سادگی هم نمیدونستم. 2 متر رو خوب توی تله انداختن. خب قربان، آدمیزاد شیر خام خورده. حالا تازه پشت دستم رو داغ کردم و فهمیدم از اول باید دست به دامان حضرت عالی شده باشم. گویا خورده حسابی هم با ما داری، نه؟ قربان، صحبتش را نکنید. ما را خجالت میدید. هر چه بفرمایید برای بندگی حاضرم. حالا ببینم. یوزباش حسین گفت: هر چه بفرمایید جانن و مالن حاضرم. البته از اول راه غلطی رفتم و نمیدانستم. حالا هم هر چه بفرمایید بندگی میکنم. بنده از این نظمیه چیها چشمم آب نمیخوره. 3 روز استنطاقم کردن. بعد هم میترسم سرحد گیر گمرک بیفتم. یه قالیچه کوفتی که برای جانماز میبرم اون رو هم از دستم در بیارن. خب حالا بگو ببینم میتونی کاری برای من صورت بدی یا نه؟ به روی چشم، از جان و دل. خلجپور رو میشناسی؟ نه قربان. این مردی که از اون پاچه برمالیده های بخو بریده است. من سعی میکنم هرچه زودتر پاسپورت را بگیرم و اون وقت میخواستم. در همین زمان در باز شد و آدم نوکرمابی که لباس اتوزده تمیزی در برداشت به حاجی سلام کرد. سلام علیکم محسن خان، احوال شما چطوره؟ از مرحمت جناب عالی. آقای دوام الوزاره حالشون خوبه؟ مدتی است که به افتخار ملاقاتشون نائل نشدم. بفرمایید بشینید. اجازه میفرمایید؟ آقا همینجا توی اتومبیل هستن. قدمشان روی چشم، منزل خودشانه، خواهش میکنم. مرد کوتاه مسنی لاغر و زردنبو با چشمهای زل و موهای جوگندمی وارد شد. حاجی نیمخیز کرنش کرد و گفت: به به آقای دوام الوزاره، سلام علیکم. به به چه سعادتی.
مشرف فرمودید، ما را سرافراز کردید. دوام الوزاره گفت از مراهم جناب عالی سپاسگزارم. یوزباشی حسین بلند شد و دست به سینه ایستاد. حاجی رو کرد به او و گفت فردا همین وقت بیا خبرش رو میدم. پس یادت نره سجل احوال خودت و همراهانت رو هم بیار تا من هر چه زودتر اقدام کنم. یوزباشی تعظیمی کرد و رفت. حاجی رو کرد به دوام الوزاره و گفت قربان، نمیدانم از این سعادتی که امروز به من رو آورد به چه زبانی تشکر بکنم. خیلی ببخشیدا، خانه فقراست. بفرمایید بریم اتاق بیرونی. دوام الوزاره با تهلهه کاشی که داشت قجرافشار رو خیلی شمرده صحبت میکرد. خیر به سر خودتان همینجا خوب است. خواهش میکنم بفرمایید وگرنه جدا خواهم رنجید. خیلی ببخشید که زحمت شما رو فرام آوردم. فقط مقصودم این بود که از فیض حضورتان مستفیض بشوم. 2-3 روز بود که به این فکر بودم. اول که کسالت و بعد هم گرفتاری های روزمره مانع می شد. بالاخره الحمدلله که امروز سعادت یاری کرد. انشاءالله که بلا دوره. بفرمایید. دوام الوزاره پهلوی حاجی نشست و محسن خان هم پهلوی اتومبیل رفت و ایستاد. حاجی سینه‌اش را صاف کرد و گفت مراد، سماور رو به آتیش بندازن. مراد پیدایش نشد. دوام الوزاره گفت خیر لازم به زحمت نیست. سر شما قسم که صرف شده. خودتان میدانید که بنده اهل چای و دود نیستم. مراد سراسیمه از توی دالان آمد و رو کرد به حاجی و گفت قربان، شما رو پای تلفن میخوان. نپرسیدی کجاست؟ قربان، گفتن دربار. حاجی کمی متوحش شد. برخاست و به دوام الوزاره گفت الان از ساعه خدمت میرسم. اساسنان در دالان رفت و مراد هم دنبالش. دوام الوزاره روزنامه از جیبش در آورد و به حالت تفکر مشغول خواندن شد. 10 دقیقه بعد حاجی آمد سر جایش نشست. دوام الوزاره روزنامه را تا کرد و در جیبش گذاشت. حاجی گفت آقای دوام الوزاره ببخشیدا. اختیار دارید حاجی آقا، چه فرمایشاتی؟ حاجی به حالت تفکر گفت بله، بنده را احضار فرمودند. اگرچه از اسرار مملکتی است، خب خیلی پیشنهادها میکنن. منم با این حال علیل مجبورم شانه خالی بکنم. خیلی متاسفم که در چنین موقعی نمیتوانم به وسیله اشغال مشاغل و مقامات عالیه به میهنم خدمت بکنم. آقای دوام الوزاره جواب دادند حقیقتاً که جای تأسف دارد. حاجی آقا ادامه داد اما خب امروز لحن آقای فلاخن و دوله فرق کرده بود. مثل همیشه اظهار ملاطفت نفرمودن. خب البته شاید کارشان زیاد بوده، چون بنده‌زاده آقا کوچیک را از ارث محروم کردم و میانمان شکرابه و حالا در دربار شاغله. بله مشغوله. میترسم چیزی گفته باشه، اگرچه از اون بعید میدونم. اما آدم چه میدونه؟ کسی که از عمرش سند پا به مهر نگرفته. البته خواهند فهمید که مغرضانه بوده و میترسم برای خود او مضر باشه، چون امروزه با این امنیت و آزادی که از دولت سر قائد محترم مملکت برخورداریم مثل زمان شاه شهید که نیست. آن وقت هر کس را به دربار احضار می کردن اول وصیت‌نامه‌اش را می نوشت و بعد هم برای مهمان 1 فنجان قهوه می آوردن. از آن قهوه های کذایی. حاجی آقا انشاءالله که خیر است. آقای دوام الوزاره، انسان محل نسیانه. همه جور فکر تو کله آدم چرخ میزنه. خب اگر از طرف شخص اول مملکت چند بار تکلیف وزارت و وکالت به کسی شد و همه را رد کرد، البته صورت خوبی نداره. آقای دوام الوزاره گفت آقا شما وجودتان منشأ فیض و خیر است.
به هر شغلی که اشتغال داشته باشید یا نداشته باشید همه اهل مملکت از پرتو مراهم جناب عالی بهره مند میشوند. حاجی آقا با افتخار جواب داد: بله، صحبتش رو نکنیم. اتفاقا دیشب منزل آقای مهام خلوت بودم. ذکر خیر جناب عالی شد. یکی از مقامات مهم خارجی هم حضور داشت. صحبت از زندگی و سیاست و همه چیز به میان آمد. مخصوصا من به آقای منتخب دربار تذکر دادم. کدام منتخب دربار؟ قوچلی بک که حالا تو شهربانیه. دوام الوزاره سر خود را به علامت تصدیق تکان داد. حاجی گفت: بله، من مخصوصا توصیه کردم که اگر بخوان این زمزمه ها و اختشاش ها و بیعدالتی ها توی لرستان بخوابه، باید فلانی رو که سابقه ممتدی در این امور دارن به آنجا بفرستی. همانطور که در مازندران آن توطئه را بر ضد اعلیحضرت همایونی خوابان. چند نفر را باید کش، چند نفر را حبس کرد، هر که نطق کشید تو دهنی زد و دیگر خودتان بهتر میدانید. بالاخره گفتم که من از رگ گردنم التزام میدم که به انتصاب فلانی تمام این سر و صداها بخوابه. چون امروزه ما به اشخاص با تصمیم احتیاج داریم. ما مشت آهنین میخوایم. بروید از مازندران سرمشق بگیرید. من تصدیق میکنم که از روی کمال رضا و رغبت یک کف دست زمین که آنجا داشتم در طبق اخلاص گذاشتم و تقدیم خاک پای همایونی کردم. حالا هر کس از آن حوالی میاد میگه که مثل بهشت برین شده. اگه مال خودم بود سالی یک مشت برنج آیدی داشت که میبایست با منقاش از توی گلوی کت خدا و عمال دولت بیرون بکشم. همش حیف و میل میشد. خودم هم که شخصا نمیتونستم رسیدگی بکنم. اما حالا به دست آدم خبره‌ای افتاده. خب چه بهتر؟ مملکت آباد میشه. عیبش اینجاست که امروزه کسی حاضر نیست فداکاری بکنه. اگر بخوان که مملکت آباد بشه، باید اداره املاک به دست شخص اول مملکت پدر تاجدارمون باشه که در زیر سایه او ما این همه ترقیات روزافزون کرده ایم. میدونید من صراحت لهجه دارم. کسی را که حساب پاکه از محاسبه چه باکه. مخصوصا تذکر دادم که فلانی تخم سیاسته. چنان به وضعیت لرستان تمشیت میده که آب از آب تکان نخوره. خیلی حرف من تأثیر کرد و مخصوصا موافقت آقای ساعد همایون رو کاملا جلب کردم. لبخند خیرخانه‌ای صورتش را روشن کرد. دوام الوزاره با شعف گفت: حقیقتا نمیدانم از این حسن نظر و لطف مخصوصی که نسبت به بنده ابراز داشتید به چه زبانی تشکر بکنم. حال که صحبت از لرستان به میان آمد میخواستم استدعای عاجزانه از حضور مبارکتان بکنم. حاجی آقا که غافلگیر شده بود گفت: جانم، خواهش میکنم که بفرمایید. میان ما که از این حرفا نیست. دوام الوزاره نگاهی به اطراف انداخت و گفت: راستش راجع به سرهنگ بلند پرواز اخویزاده جناب عالی میخواستم خدمتتان توضیحاتی بدهم. حاجی آقا با تعجب پرسید: عجب، ایشان اخویزاده جناب عالی هستند؟ خدمتشان ارادت غایبانه دارم. آقا اصلا نمیشه انکار کرد که آدم با کفایتیه. بله درست میفرمایید. اما متاسفانه چندی است که سوء تفاهمی رخ داده. با این معنی که اشخاص مفتن و مغرض نسبت‌هایی از قبیل اختلاس و ارتشا و اعمال منافی عفت و قتل و خیلی چیزها به ایشان دادند. واقعاً به اخویزاده جناب عالی؟ البته ناگفته نماند که آقای سرهنگ بلند پرواز خیلی طرف توجهات ذات همایونی هستند و قبل از حرکتشان به لرستان کنفرانسی راجع به غرور ملی در باشگاه افسران دادند که به طبع رسیده و بسیار مورد پسند مقامات عالی واقع گردیده. از طرف دیگر به سر مبارکتان قسم که چون من با روحیات ایشان به خوبی مانوسم می توانم به جرأت به شما اطمینان بدهم که آدم شریف و دلرحمی است.
به طوری که حاضر نیست که یک مورچه را زیر پایش لگد بکند. اما قبل از همه چیز نظامی وظیفه شناسی است که تخلف از اوامر و مقررات نظام را جایز نمی‌داند و سر و جان را فدای میهنش می‌کند. یعنی از تارک سر تا ناخن‌های پایش چکیده میهن پرستی است. گیرم هر کس یک جور وطن خودش را میپرستد، ولیکن چیزی که هست اشخاص مفتنی که البته طبقات نامشروع و برخلاف مصالح عالی کشور داشتند و به تقاضاهای ایشان ترتیب اثر داده نشده از راه غرض و مرض راپورت هایی به مرکز فرستادند که آقای سرهنگ رؤسای ایلات را به قرآن قسم داده و همین که تسلیم شدن آنها را کشته و ایلات را تخت قاپو کرده و مال و حشم آنها را غصب کرده و یا اینکه مشارالعلیه به بهانه تعقیب اشرار عده‌ای از مردم بیگناه را کشته و اموال آنها را تصاحب کرده است. چنان که ملاحظه می‌فرمایید این برنامه دولت است و آنچه کرده در این صورت مطابق دستور و اوامر مافوق بوده. اما از قرار اطلاعی که بنده از وزارت داخله کسب کردم، اشراری که ایشان در لرستان قلع و قم کردند اشرار مورد نظر نبودند و حال همین اشرار از خوزستان سر درآورده و مشغول دست درازی به جان و مال و ناموس اهالی شدند. مقصود از طول کلام این است که جناب عالی را به جریان وقایع آشنا بکنم. در نتیجه این جریانات ذهن ذات اقدس ملوکانه هم نسبت به این جریانات مشوش شده و البته خودتان متوجه عواقب وخیم آن. در این وقت مراد دست به سینه آمد جلوی حاجی ایستاد. حاجی پرسید: آن چی میگی؟ قربان، اجازه میدید که پیاز برای اندرون بگیرم؟ اول ماه من 1.5 من پیاز خریدم. همه تمام شد. در دیزی وازه. حیای گربه کجاست؟ توی خورش که اثری از پیاز نیست. پس همه مال من تفریط میشه. خب قربان عرض بکنم. خب حالا برو 2-3 سیر پیاز از مشهدی معصوم بگیر تا بعد رسیدگی بکنم. اما نرخش رو بپرسا که توی حساب به من پا نزنه. چشم حاجی آقا. صبر کن. بگو پیاز شیرین خوب مال قوم باشه. مراد از در خارج شد. چشمهای مثل تاغار حاجی به دو افتاد. به طرف دوام الوزاره برگشت و صدایش را بلندتر کرد. بله، من همیشه گفتم که ایران قبل از همه چیز احتیاج به آدم با تصمیم داره. اینجا قحط الرجال آدمه. خوشبختانه امروز سرنوشت ملت به دست قائد عظیم الشأنی مثل شخص اعلی حضرت سپرده شده. اما حیف که 1 نفره. تمام اطرافیانش دزد و دغل و مغرض هستن. مثلا همین قلع و قم اشرار که حالا گزک به دست یک مشت دزد داده. برای آبادی و عمران مملکت لازمه، جز برنامه دولته. باید نسل همه ایلات و عشایر رو از میان برداشت تا بتوانیم نفس راحتی بکشیم. از شما میپرسم اینا به چه درد مملکت میخورن؟ همیشه باعث اختلال امنیت و موی دماغ حکومت مرکزی هستند و اموال تجار بیچاره را به غارت میبرند و مردم رو میکشند. باید همه آنها را قتل عام کرد. ما الان احتیاج به اشخاصی مثل تیمسار سرهنگ بلند پرواز داریم. میشنوید؟ تیمسار خدمت به میهنش کرده. باید دستش رو ماچ کرد. دوام الوزاره توف حاجی را از کنار لبش پاک کرد و آهسته گفت: بنده عقیده جناب عالی را تقدیس میکنم، اما بالاخره هر چیزی راهی دارد. حاجی آقا چشمکی زد و گفت: مطمئن باشید بنده در این قسمت هرچه از دستم بر بیاید کوتاهی نخواهم کرد. با مقامات مربوطه صحبت میکنم. البته خودتان بهتر میدانید که مردم متوقعن، آن هم در موضوع به این مهمی. باید دم سیبیل چند نفر را چرک کرد. من رک و پوسکنده حرف میزنم. دوام الوزاره گفت: البته ملتفتم، محتاج به تکرار نیست.
نمیدانم از مراتب لطف و مرحمت جناب عالی چطور تشکر بکنم. بنده را غرق خجالت فرمودید. ضمناً میخواستم خدمتتان عرض بکنم که در این محیط اگرچه از پیر و جوان به دیانت و امانت جناب عالی ایمان کامل دارند، اما خب مغرضان و دشمنانی هم هستن که پشت سر انتشاراتی میدهند. مقصود بنده نمامی و سخنچینی نیست و در این مورد سکوت بنده یک نوع خیانت به عوام دوستی و حاجی دست پاچه شد و پرسید: پشت سر من؟ مثلا چه کسی؟ دوام الوزاره خیلی شمرده توضیح داد. از ارادت قلبی که نسبت به شخص جناب عالی دارم، از سائر جریان را خدمتتان عرض میکنم. پریشب در کلوپ ایران بنده با آقای خضوری و آقای بنده درگاه پارتی بریجی داشتیم. در ضمن صحبت آقای خضوری گفتند راجع به فلان کار اگر بشود موافقت حاجی را جلب کرد خوب است، چون آدم با اطلاع و اسرارآمیزی است. شهرت دارد که عضو فراموشخانه است و با مقامات خارجی بستگی نزدیک دارد، اما نظرش صائب است و حرفش را در همه جا میشنوند. بنده جدا اعتراض کردم و مخصوصا تذکر دادم که یکی از اشخاص بی‌آلایش و دست و دل پاکی است که در تمام ایران لنگه ندارد و کسی پیدا نمی شود که در وطن پرستی ایشان تردید بکند. حاجی سرش را به حال جدی تکان داد و باد توی صدایش انداخت و گفت: آقا، من توی این شهر خیلی دشمن دارم. همه تازه به دوران رسیده ها، همه دزد ها و نوکیسه ها، همه این عرب ها و نصرانی های سوریه و عراق که به طور مرموزی در تمام مقامات حساس اقتصادی مملکت رخنه کردن، همه آنهایی که بابایشان را نمیشناسن به من حسد میبرن. من دانم و پین دوز در انبان چیست، چون من میدانم که از کجا آب میخورن. شما گمان میکنید که حضوری خود به خود آمده و همه کاره شده؟ روزی که وارد تهران شد یک شوفر بود که اگر یک من ارزن رویش میریختید یکیش پایین نمی آمد. حالا بروید دم و دستگاهش را تماشا کنید. حالا اگر یک شوفر عرب اطلاعاتش بیشتر از دکترهای اقتصاد ماست، پس بروید در مدرسه هایتان را ببندید. چرا بی خود شاگرد به فرنگستون میفرستید؟ منو 2 بار مهاراجه دکن برای پست وزارت خارجهش پیشنهاد کرد. دعوتش رو نپذیرفتم. گفتم نمیخوام غریب گور بشم. اگر از من کاری ساخته است بگذارید به درد میهنم بخورم. شاید گناهم اینه که ایرانیم، اینجا به دنیا آمدم و میخوام همینجا هم بمیرم و برق پول اجنبی منو نمیکشونه. اما این بی بابا ننه های امروزه همه میخوان اینجا رو بشاپند و برون خارجه پشتک بزنند و برقصند. آیا صلاحه که منم پام رو کنار بکشم؟ اصلاً من آدم مرموزی هستم یا آقای بنده درگاه که اگر باباش رو ندیده بود ادعای جل و نمد استرابادی میکرد؟ پشت سر زنش این همه حرف میزنن. دخترش رو به صراف دم بازار داده و عنوان اعیان و اشراف به خودش میبنده. چون صراحت لهجه دارم از من حساب میبرن. من عضو فراموشخانه هستم یا آنها که همه فراموش کردن تا دیروز چه کاره بودن؟ به قول جناب عالی 80 ساله که توی این آب و خاک استخوان خورد میکنم. کسی نتوانسته به من بگه که بالای چشمت ابروست. مرحوم ابوی از زمان شاه شهید به نام بود. یکی میگفتند و 1000 تا از دهانشان میریخت. آیا من احتیاجی به شهرت دارم؟ آن هم توی این عهد و زمانه؟ من از کسی خورده برده ندارم. اگر میخواستم مثل آنهای دیگر پشت خودم را ببندم برایم مثل آب خوردن بود. اما در همین زمان در باز شد. 2 نفر وارد شدند. حاجی سلام و تواضع کرد. آنها که نشستن مدتی با دوام الوزاره در گوشی گفتگو کرد. فقط جملاتی ماننده البته مذاکره خواهم کرد، مطمئن باشید کار درست شده، جست و گریخته شنیده میشد. بعد دوام الوزاره
بلند شد و به عجله رفت. حاجی پس از احوال پرسی رو کرد به جوانی که موهای تنک به سر داشت و به حال مضطرب اطرافش را نگاه می‌کرد. حاجی آقا اثر صادق هدایت. خوانش سودابه کامران. پخش فایل صوتی کتاب. انتشارات اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. قسمت سوم. خب آقای مزلفانی بفرمایید اینجا. او هم در حالی که روزنامه مطالعه‌ای در دست داشت رفت پهلوی حاجی نشست. حاجی گفت خب بفرمایید ببینم از دنیا چه خبر. راستش افق سیاست بین المللی سخت تیره و تاره. عواقب وخیم جنگ رو کسی نمیتونه پیش بینی بکنه. حاجی در حالی که تسبیح میانداخت از ترس تلفن دربار لازم دانست برای تبرئه خودش خطابه‌ای شبیه نطق‌هایی که در پرورش افکار میشد برای مخبر روزنامه دو اکبر ایراد بکند. آقا بی خود متوحش نباشی. اصلاً به ما چه؟ هر طرف که شود کشته سود اسلام است. هر کسی میان این معرکه باید کلاه خودش رو دو دستی نگه داره. ما باید یک نان بخوریم و 100 تا خیر بکنیم. چون خوشبختانه در چنین موقع باریکی سرنوشت مملکت در کف کفایت قائد عظیم و شأنمان سپرده شده. این را دیگر کسی نمیتواند منکر بشود که بالاترین و عالیترین نعمتهای موجود کنونی ذات مقدس شاهنشاهانه است که ایران جدید را در ظرف مدت کوتاهی از پرتگاه نیستی به شاهراه ترقی کشانده. امنیت به طوری در سرتاسر کشور حکم فرماست که اگر زنی یک تشت طلا بر سرش بگیرد و از ماکو تا بندر چابهار برود کسی معترضش نمی شود. بی خود نیست که میگن چه فرمان یزدان چه فرمان شاه. وضعیت دیگر مثل جنگ پیش نیست و هرج و مرج داخلی وجود نداره. به حمدالله زیر سایه پدر تاجدارمان به قدری در همه شؤونات و نوامیس اجتماعی ترقیات محیرالعقول کردیم که هیچ دولت خارجی جرأت نمی‌کنه به میهن ما چپ نگاه بکنه. امروز 2 میلیون سرنیزه پشت سرمون و با اون میتونیم از یک طرف قفقاز و از طرف دیگر ترکستان روسیه رو تسخیر بکنیم. باور بکنید که ما پشت دنیا رو به لرزه در آوردیم. اصلا یادتون هست که دوره احمدشاه به مردم عوض حقوق کاه و یونجه و آجر میدادن؟ اتفاقاً پس پریروز سلام بود به پابوس مقدسشون شرفیاب شدم. چقدر هم به بنده اظهار تفقد و بنده نوازی فرمودن. خدا سایه مبارکشان را از سر ملت کم نکنه. خب امنیت، آبادی، قشون، راهن، آسفالت، کوچه ها و بناهای حیرت آور، همه اینها رو کی به خواب دیده بود؟ مزلفانی بلافاصله گفت بله بنده تصدیق دارم که با داشتن نابغه‌ای مثل اعلیحضرت رضا شاه هیچ خطری ملت ایران را تهدید نمی کند و حقیقتاً باید خدا را شکرگزار باشیم که از این جنگ خانمانسوز که اساس و سازمان ممالک دنیا را متزلزل کرده دور و برکنار هستیم. اما خب قابل انکار هم نیست که این جنگ خواهی نخواهی تأثیر شدیدی در اقتصادیات و معنویات دنیا خواهد بخشید. ای بابا، چیزی که تا کنون مانع پیشرفت اقتصاد و تجارت دنیا شده همسایه شمالی ماست. خوشبختانه اعلیحضرت ما متوجه این نکته هستند. من خبر موثق دارم. کسی که مژده حمله آلمان را به شوروی به سمع مبارکشان رسانید می گفت که اعلیحضرت از ذوق توی پوستش نمی گنجید و فرمود به من میگی؟ برو به ملت ایران تبریک بگو. چه حرف بزرگی. کلام الملوک و ملوک الکلام.
به عقل افلاطون هم نمی رسید. بعد مثل اینکه پشیمان شده باشد چشمکی زد و گفت البته پیش خودمان بمانه، اسرار سیاسیه. به علاوه هیچ استبعادی نداره که اعلیحضرت این هوده شهر قفقاز که مدتیه به ملت وعده میده به ایران ملحق بکنه. دیشب توی رادیو برلن هیتلر نطق میکرد. چه صدای گیرنده‌ای داشت. هر کلمه که از دهنش بیرون میآمد نیم ساعت براش دست میزدن. آقا او هم نابغه است. میخواد دستگاه پوسیده سیاست را عوض بکنه و نظم جدید بیاره. تا 1-2 هفته دیگر کلک روسیه کنده است. بعد قهقه خندید. شاید همین الان که من دارم با شما صحبت میکنم از مسکو هم گذشته باشن. بعد هم نوبت انگلیس میرسه. آن که دیگر مثل آب خوردنه. به شما قول میدم تا 1-2 ماه دیگر آلمان ها توی تهران هستن. حاجی آب دهنش را فرو داد و به طرز علاقمندی حرفش را دنبال کرد. جای شما خالی. توی سفارت آلمان فیلم شکست فرانسه را نشان میدادن. من هم دعوت داشتم. سرباز آلمانی نگو، 1 پارچه آهن بگو. دیگر توی دنیا قشونی نیست که بتونه جلوی آنها را بگیره. یه چیزی میگم، یه چیزی میشنوی. بذارید هیتلر با نظم نوینش دنیا رو تمشیت بده. اقلن آقای ما عوض میشه. این خودش فرجه. همه علامات ظهور حضرت صاحب رو داریم به چشم میبینیم. آقا مرام اشتراکی یعنی چی؟ اگه خوب مال خودشون، اگه بده با دیگران چی کار دارن؟ پیش از این بلشویک بازی من سالی 10,000 تومن، اونم 1000 تومن اون وقت، پرتقال به روسیه صادر میکردم. حالا مردمش یه تیکه نون هم ندارن که بخورن، چه برسه به پرتقال. وانگهی توی دنیا یک فرماندهی گفتن، یک فرمانبرداری، پس بروند و با قضا و قدر جنگ بکنن. چرا من آقا شدم مراد نوکر من شده؟ چون که خدا خواسته. به من چه؟ از این گذشته من جان میکنم، کار میکنم، یک شایی رو سنار میکنم. دنیا نظم داره آقا. همه که نمیتونن وزیر بشن. یکی شاه میشه، یکی هم گدا میشه. من از کد یمینم عرق ریختم، 2 تا آجر روی هم گذاشتم، خونه ساختم، توش نشستم. حالا مفت و مسلمونو بدم به مشهدی حسن پهنپازن فقط چون که گردنش کلفته. پس دیگه کسی پی کار نمیره، آبادی نمیشه. پس مراد بشه حاجی و من بشم مشتی مراد. مزلفانی نگاهش کرد و گفت همینطور است که میفرمایید. در دنیا البته باید تغییراتی رخ بدهد و نظم نوینی برقرار بشود، اما نه اینکه سیر قهقرایی را طی بکنند. میگن هیتلر مسلمون شده و روی بازوش لا اله الا الله نوشته. مزلفانی جواب داد بله، جداً به ایران علاقه‌مند است. مگر خبرهای امروز را ملاحظه نفرمودید؟ نه خیر، امروز نه، اما مقاله همت عالی شما را کیومرث واسم خواند. راستی برای آن 10 بلیت اسب دوانی که به دارالمساکین تقدیم کرده بودم داد سخن داده بودید. هدیه ناقابلی بود و باعث خجالت من شد، اما از لحاظ سرمشق برای اینکه دیگران تبعیت بکنن مطالب قابل توجهی داشت. راستی آقای مزلفانی، به شما تبریک میگم. شما یکی از بزرگترین نویسندگان دنیا هستید. این الفاظ و عبارات به این قشنگی را از کجا پیدا کرده بودید؟ خب بنده وظیفه اخلاقی و اجتماعی خودم را انجام داده بودم، اما مقام ریاست معتقد بودند که قدری اغراق‌آمیز است. عجب. بله، به علاوه عقیده‌مند بودند که در صفحه 3 چاپ بشود، ولیکن به اصرار بنده بالاخره در صفحه اول چاپ شد. مخصوصاً ملاحظه فرمودید بنده تذکر دادم که حاجی به گردن همه ایرانیان حق دارد و یگانه فرزند انقلاب است و ما آزادی مشروطه خودمان را مدیون ایشان هستیم. به خصوص
این شخص نوپرور معارف پژوه که تمام عمرش را با شرافت و پاکدامنی و پرهیزگاری گذرانیده یکی از ذخایر ملی ایران است و ما به داشتن چنین عناصر سیاستمدار عالی مقدار تفاخر می‌کنیم. مراد با دستمال پیاز وارد شد. حاجی با چشم‌های ذوق زده به مزلفانی نگاه می‌کرد و می‌خواست چند جمله آبدار در تملق او بگوید. ناگهان صدای زنی از توی دالان شنیده شد که می‌گفت: حاجی آقا، حلیمه خاتون حالش به هم خورده. حاجی گوشش را تیز کرد و گفت: خفه شو ضعیفه، مگه 1000 بار نگفتم؟ مراد برو ببین باز دیگه چه خبره. دوباره صدای فریاد زن بلند شد: خاک به گورم، به حاجی بگو بفرمایید اندرون، حلیمه خاتون تموم کرد. صدای همهمه نامعلومی از دالان می آمد. حاجی رو کرد به مزلفانی و گفت: ببخشید آقای مزلفانی، گویا قضیه معلمه‌ای رخ داده. من توصیه شما را به آقای رئیس روزنامه دوبک برخواهم کرد. حالا اجازه می‌فرمایید؟ مزلفانی به همراهانش دست پاچه خدا نگهداری کردند و رفتند. حاجی آقا خیلی به تأنی عصایش را برداشت و کاغذهایی را که زیر دوشکچه بود به دقت تا کرد و در جیب گشاد جلزقش گذاشت. بعد رو کرد به مراد و گفت: من میرم اندرون، تو مواظب دوشکچه باش. برو زود حجت و شریعه رو خبر کن. بعد عصازنان داخل دالان شد. حاجی ابوتراب در ماه ذی‌حجه شب عید قربان حاجی و حاجی زاده به دنیا آمده بود. اگرچه 89 سال از عمرش می‌گذشت و یادگار زمان ناصرالدین شاه بود، اما نسبت به سنش هنوز شکسته نشده بود و خیلی جوانتر نمود می‌کرد. قیافه او با وقار و حق به جانب بود. کله مازوئی، گونه‌های چاق و پرخون، فرق تاس و موهای تنک رنگ و حنا بسته داشت و همیشه تحریش سفید و زبری مثل قالیچه خرسک به صورتش چسبیده بود. سیبیل کلفت صوفی منشانه زیر دماغ تک کشیده‌اش مثل چنگک آویزان بود و چشمهای مثل تغار که رگه‌های خون در آن دویده بود زیر ابروهای پرپشت او قل و قل می‌زد. وقتی که در خانه شب کلاه به سر می‌گذاشت، کله او شبیه گلابی می‌شد و قبقب کلانی زیر چانه‌اش موج می‌زد که سرش را بدون میانجگری گردن به تنش می‌چسبانید. بالای پرک‌های گوشش که همیشه زیر کلاه می‌گذاشت صاف و نازک شده بود و دندان‌های عاریه که هر وقت می‌خندید یک پارچه طلای چرک بیرون می‌افتاد قیافه او را تکمیل می‌کرد. بالاتنه حاجی بلند و پاهایش کوتاه بود. به همین جهت وقتی که نشسته بود میان قد و زمانی که راه می‌رفت کوتاه جلوه می‌کرد، اما از پشت سر کمی خمیده بود و قوز داشت. در تابستان لباس او منحصر به یک پیراهن یخ حسنی و یک زیر شلواری گشاد بود و در هشتی که جلوس می‌کرد همیشه یک جلزقه گشاد هم که جیب‌های فراخ داشت می‌پوشید و یک شب کلاه به سر می‌گذاشت و قبای نازکی هم به دوش می‌انداخت. با وجود این چون آستین پیراهنش هیچ وقت دگمه نداشت، دست‌های خپله و پشمالود او همیشه بیرون می‌افتاد و از درز یخه پیراهنش تا زیر قبقب او پشم زمخت خاکستری به ریشش پیوند می‌شد. در حال نشسته وقتی که تسبیح نمی‌انداخت عادت داشت که با 2 دست شکم گنده‌اش را نوازش بدهد. در زمستان سرداری برک قدیمی چرک که پشتش چین‌های ریز می‌خورد می‌پوشید و به قول خودش این سرداری تنپوش مبارک بود و حکایت می‌کرد که یک روز ناصرالدین شاه در شکارگاه ابوی محترمش را مخاطب قرار داده بود و گفته بود: مرحوم مقتدر خلوت، بیا پدر سوخته، این تنپوش مال تو. مثل اینکه قبل از مرگش او را مرحوم خطاب می‌کردند، اما در حقیقت این سرداری را از دست فروش خریده بود. در کوچه هم کت بلند خاکستری و شلوار سیاه می‌پوشید و کلاه گشاد به سرش می‌گذاشت. از وقتی که باد فتح گرفته بود یک عصای سرنقره هم دستش می‌گرفت و گشاد گشاد راه می‌رفت.
هرچند حاجی بیرونی و اندرونی و اتاقهای چیده با چیده داشت، اما تمام پذیرایی او در هشتی خانه‌اش انجام می گرفت. صبح زود در آنجا شبیخون می زد و اگر در خارج کاری نداشت تا سر شب در همانجا مشغول دید و بازدید و کارچاخ کنی و به قول خودش مشغول رتق و فتق امور بود تا وقتی که از اندرون خبر می کردند که شام حاضر است. حاجی با بیریایی از اعیان و اشراف و رئیس الوزراء گرفته تا ملای محل و بقال سرگذر و حتی زال محمد را هم در آنجا پذیرایی می کرد. در مقابل اعتراضی که درباره پذیرایی شخص اخیر به او شده بود جواب داده بود: این هم یک نفر آدم مثل همه اونای دیگه. لولو خورخوره که نیست. اتفاقاً نظمی که زال محمد به شهر نو داد تمام بلدیه شما با بودجه و متخصصینش نتونستن به شهر تهران بدن. خونه فاحشه ها رو طبقه بندی و منظم کرد و براشون سینما و تئاتر ساخت. اما بلدیه شما خواست یه تئاتر بسازه 50 مرتبه خراب کرد و از سر نو ساخت و از کنارش چند تا دزد میلیونر شدند و آخرش هم نیمه تمام ماند. وانگهی کاری که دیگران در خفا میکنن این بی تقیه و بی ریا میکنه. بعدش هم ما که ضامن بهشت و دوزخ کسی نیستیم، توی گور دیگران هم نمیگذارندمان. مگر همه کله گنده ها و زمامدارانتان باهاش دست به یکی نیستن؟ من صراحت لهجه دارم. بابا نه این که مگه یه نفر لازمه که شهر نو رو اداره بکنه، وگرنه مردم عیالوار نمیتونن زنانشون رو نگه دارن. اگه تو جامعه شاه و وزیر و وکیل هم لازم نباشه، زال محمد لازمه. من همه اعیان و اشراف و نجبای این شهر رو خوب میشناسم. توی معامله ساختمون سینما که به من مقاطع داد یک سر سوزن اختلاف حساب نداشتیم. حیف تو این مملکت قدردان نیست، وگرنه مجسمش رو توی شهر نو میگذاشتن. ولیکن از اونجا که هشتی حاجی 4 نشیمن بیشتر نداشت، مهمانهای او هیچ وقت از 3 نفر تجاوز نمی‌کرد. یعنی همین که شلوغ میشد حاضرین جیم میشدند و جای خودشان را به تازه واردین میدادند. مثل این بود که اگر روزی بخواهند تئاتر او را نمایش بدهند، از لحاظ صرفه‌جویی تزیین سن منحصر به یک هشتی باشد. پدر حاجی مشهدی فیض‌الله در بازارچه زعفران باجی دکان تنباکو فروشی داشت. سال قحطی کلی مال حلال و حرام را زیر رو کرد و پشت خودش را محکم بست. مخصوصا وقتی که میرزای شیرازی تنباکو را تحریم کرد، مش فیض‌الله یکی از حاشیه‌نشین‌های خانه یحیی خان مشیرالدوله بود و بعد از آنکه ملا عبدالله واعظ قلیان کشید و دوباره تنباکو حلال شد و به این وسیله عذر کمپانی رژی را خواستند، مش فیض‌الله در این میان لفت و لیس غریبی کرد. یعنی تنباکوی تحریم شده را که به قیمت ارزان خریده و انبار کرده بود به قیمت گران فروخت و میلیون ها زر زمین به قیمت 2 تا پول از میرزا عیسی وزیر خرید و واجب الحج شد. یک سفر به مکه رفت و پولش را حلال کرد و برگشت و تا آخر عمرش دم حجره نشست و موی را از ماست کشید. بالاخره هم سر 93 سالگی از شدت خست و لعامت مرد. به این معنی که بلند شد و حکیم باشی نسخه داد. او از دوای مالیدنی که در خانه بود خورد و مرد. تمام ارث حاجی فیض‌الله به پسر یک دانش حاجی ابوتراب رسید که حاجی به دنیا آمده بود. اما وانمود میکرد که به مکه رفته است و حکایت‌هایی که از پدرش راجع به سفر مکه شنیده بود به حساب خودش گذاشت و مانند پیشامدهای زندگی خود نقل میکرد. اما حاجی ابوتراب دکان تنبا فروشی را به هم زد و صاحب املاک و مستقلات شد. چون پدرش را کسی نمی شناخت، حاجی از این استفاده کرد و لقب حاج مقتدر خلوت را به پدرش داد و او را یکی از ملازمان رکاب و درباریان بسیار نزدیک ناصرالدین شاه قلمداد می کرد. همیشه هم ورد زبانش بود که ما اعیان درجه اول و ما نجبا. در خست و چشم تنگی از پدرش دست کمی نداشت.
هنوز حساب قران کهنه‌های زمان شاه شهید را فراموش نکرده بود و سر 10 شاهی علمشنگه به پا می‌کرد. همیشه میگفت منو چاپیدن. معقول اون وقت که زندگانی داشتیم. با وجود درآمد هنگفتی که از املاک و مستقلات و دکان و حمام و خانه اجاره و معاملات بازار و کارخانه کشبافی و پارچه بافی اصفهان و کارچاخ‌کنی‌های کلانی که داشت و حتی با سفرای ایران در خارج مربوط بود و اجناس قاچاق معامله می‌کرد، هر روز جیره قند خانه‌اش را می‌شمرد. هیزم را می‌کشید، بار و بندیل صیغه‌هایش را وارسی می‌کرد و در قدیم که اصطلاح مشروطه هنوز باب نشده بود، جلوی هشتی خانه رعیت‌ها و نوکرش را به چوب می‌بست. اما ظاهری فریبنده داشت و قیافه حق به جانب خود می‌گرفت، به طوری که همه پشت سرش می‌گفتند چه آدم حلیم و سلیمی است. همین ظاهر آراسته و اهن و طلب باعث شهرت او شده بود و معروف بود که آدم کار راه انداز و خیرخواه و خلیقی است. حاجی معتقد بود که 1000 تا دوست کم و 1 دشمن زیاده. به همین جهت با هر کس گرم می گرفت و دل همه را به دست می آورد و با محیط خودش سازش پیدا کرده بود. از این رو خیلی ها فدایی او بودند. در سیاست هم همیشه دخالت می کرد. وکیل و وزیر می تراشید و خودش هم کباده ریاست وزرا را می کشید و حلال مشکلات بود. همیشه می گفت ما می خواهیم 4 صبایی تو این ملک زندگی بکنیم و از نان خوردن نیفتیم و 1 قلوپ آب راحت از سوی گلویمان پایین بره. اما حاجی سواد درست و حسابی نداشت. زمان ناصرالدین شاه پیش معلم سرخانه گلستان و بوستان را خوانده و مشق خط و سیاق را یاد گرفته بود. ولیکن حافظه او قوی بود و حرفهای دیگران را از بر می کرد و به موقع یا بی موقع تکرار می کرد. هر وقت هم که اشتباه می نمود از رو نمی رفت. مثلا می گفت که مرحوم ابوی در دربار شاه شهیر بالای دست حاجی میرزای آقاسی می نشسته. یا در زمان کریم خان زند 3 من و 1 چارک چشم در آورده. یا مهاراجه دکن دعوتش کرده که پست وزارت خارجه اش را به او تفویض کند و از این قبیل چیزها. اگرچه با رجال درجه اول و زمامداران مملکت دمخور بود، اما سواد آنها هم به او نمی چربید و خیلی به حاجی و اظهار عقیده‌اش اطمینان داشتند. در صورتی که گاهی حاجی از دهنش در می رفت و می گفت بله دیگ، بله چغندر، تو این مردم و این ملک ما هم سیاست مدارش هستیم. از وقتی که وارد سیاست شده بود، مرتب روزنامه را به پسر کوچکش کیومرث که از مدرسه برمیگشت میداد و او هم با صدای دورگه تکلیف شدهش روزنامه را میخواند و حاجی به حالت پرمعنی سرش را میجنباند، مثل اینکه در میان خطها هم رموزی کشف میکرد که همه کس نمیتوانست بفهمد. حاجی به کتاب اخلاق و گلستان سعدی معتقد بود و از تاریخ هم بیان که اطلاعی داشته باشد بیخود تعریف میکرد. 2-3 بار لغت اشتباهی برای کیومرث معنی کرد و سبب شد که طفلک روز بعد در مدرسه کتک مفصلی نوش جان بکند و از این جهت دیگر اشتباهات خود را از پدرش نمیپرسید. حاجی شهرت داده بود که کتاب اخلاقی در دست تألیف دارد، اما کسی را سراغ نداشت که این کار را مفت و مسلم برای او انجام بدهد. به علاوه ادعای ادبی هم داشت و بزرگترین فیلسوف عالم به نظرش گوستاو لوبون بود که زیاد اسمش را شنیده بود و ترجمه غلط کتابش را مجانا به او تقدیم کرده بود. در انجمنهای ادبی هم هر وقت می رفت همیشه در صدر مجلس می نشست. جلوی هر کس سلام و تواضع می کرد و غر و غرقلیان می کشید و چای شیرین می خورد. هر قطع شعر که خوانده می شد آنقدر کف می زد که تا 2 روز دستش درد می گرفت و برای اینکه عقیده بکری اظهار کرده باشد همیشه در این انجمنها از شعر قاآنی تعریف می کرد. گرچه دیوان او را اصلا ندیده بود، اما 1-2 شعر وقیح او را در جوانی شنیده بود. به اضافه خیلی ها تعریف از انسجام شعر او می کردن. مجالس پرورش افکار و فرهنگستان هم
مرتب به قدوم حاجی مفتخر میشد که عضویت رسمی آنجا را داشت و در همه جا اشتباهات مضحک میکرد. فقط سر حساب و کتاب پول بود که موی را از ماست میکشید. هرچند حاجی همیشه از دست دنیا گله‌مند بود و خودش را به شغال مردگی میزد و ورد زبانش بود که عهد و زمانه برگشته و دوره آخر زمانه. چرا؟ چون همسایه خانه خودش را به قیمتی که حاجی مشتری بوده نفروخته، یا کوچه برای اتومبیل او تنگ است، یا اتومبیل سواری او سیستم سال آینده نیست، یا درخت نارنجش بار نداده، یا مردم بی‌تربیت شدن چون سر ختم شیخ عبدالغفور یک جوانک به او زلزل نگاه کرده و محلش نگذاشته و او متوقع بوده که همه مردم با این بدبختی های او همدردی بکنن. اما چند موضوع بود که در این اواخر فکر او را سخت به خود مشغول کرده بود. یکیش دل خونی که از دست سرتیپ علاوردی داشت به خاطر اینکه زمین‌های قنات آبادش را به قیمت نازل خریده بود. بعد هم پیری و دیگری باد فتح و از همه بدتر از طرف زنهایش سخت نگران بود. پیری که درد بی درمان بود و به همین مناسبت به کمک حجت الشریعه معجونهایی از روی کتابهای الفیه و شلفیه و ماء الحیات و راهنمای اشرت تهیه می‌کرد و به کار می‌برد و اغلب تجدید فراش می‌کرد. دیگری باد فتح بود که هر چند هنوز او را از پا در نیاورده بود، اما شنیده بود که عمل در سن او خطرناک است و به علاوه به حکیم فرنگی یا فرنگی معاب و دواهای آنها هیچ اعتقادی نداشت. مگر پدرش را دوای فرنگی نکشت؟ خب چرا تن خودش را زیر تیغ حکیم بیاندازد؟ تقدیر هر کس معین شده و روی پیشانیش نوشتند. چرا بیخود کمک به اجل بکند؟ در صورتی که فتح به اهمیت و اعتبار او در جامعه می‌افزاید. اما موضوع زنهایش جدی بود. بیلان زندگی زناشویی حاجی عبارت بود از 6 زن طلاق گرفته و 4 زن که سرشان را خورده بود و 7 زن دیگر که در قید حیات بودند و اهل بیت او را تشکیل می‌دادند. زن اولش اقلیم تریاک خورد و مرد. حاجی هم نامردی نکرد و همه داراییش را بالا کشید. یکی سر زار رفت و یکی از پشت بام پرت شد و آخری هم حلیمه بود که از دلدرد کهنه مرد. آنها هم که طلاق گرفتن مهر خودشان را حلال و جانشان را آزاد کردند. میان زنده ها این دو صیغه آخری، یعنی منیر و محترم که جوان و بچه سال بودند، افکار حاجی را سخت پریشان داشتند. منیر زیاد به خودش برمی رفت و خیلی چاخان و سرزباندار بود. حتی وقاحت را به جایی رسانیده بود که جلوی اهل خانه همیشه ادای حاجی را در می آورد و شعرهای بند تنبانی در هجو او می خواند. محترم هم یک بچه 2 ساله داشت. حالا هم باز شکمش بالا آمده بود. در صورتی که بعد از کیومرث 16 سال می گذشت که دیگر حاجی بچهش نشده بود. آن وقت این مردی که نکره 4 زلف ترنجی، گل و بلبل که به اسم پسرعمو می آمد از محترم دیدن می کرد و همه اندرونش را می دید، چه صیغه‌ای بود نمی دانست. چرا چشم ابروی سکینه شبیه این گل و بلبل بود؟ دختر تتقاری که آنقدر عزیز دردانه بود حالا به همین علت از چشمش افتاده بود. به علاوه رفتار این صیغه های جوان هم با آن چیزها که راجع به آنها می شنید مشکوک به نظر می آمد. مثلا آن روز که تلفن دروغ کرده بودند و حاجی را به محضر شماره 12 احضار کردند. وقتی که به خانه برگشت دید منیر حمام رفته و هنوز هم برنگشته، آن هم بدون اجازه او. خب گرچه منیر خدمتکارش بود و حاجی او را صیغه کرده بود که اگر آب روی دستش بریزد به او حلال باشد، اما خب بالاخره زن شرعی حاجی بود و با این سن و سال همین مانده بود که برایش حرف هم در بیاورند. اصلا چرا حمام رفتن زنهایش و صله ارحام به جا آوردنشان آنقدر طولانی بود؟ 1-2 بار هم تحقیقات کرد، اما نتیجه مشکوک به دست آمد. به همه کس بدگمان بود، حتی به مراد. تصور میکرد همه دست به یکی کرده بودند که کلاه سرش بگذارند. چیزی که به کارش گراته میانداخت این بود که حاجی دلش نمی آمد انعام بدهد. شاید زنهایش همه انعام میدادند، اما در این صورت پول از کجا در می آوردند؟
این پیشامدها تأثیر بدی در خلق و رفتار حاجی کرده بود. با خشونت هرچه تمامتر از اهل خانه زهر چشم می گرفت و خیلی زود عصبانی می شد. حتی زبیده که بی اجازه او ترشی پیاز برداشته بود، حاجی چنان با اعصاب مچ پایش زد که هنوز می لنگید. فلسفه انتخاب هشتی خانه از یک طرف به همین علت بود تا در هشتی کیشک زنهایش را بکشد. اشخاصی که وارد و یا خارج می شدن را وارسی می کرد. به علاوه گاهی هم سر کوچه چشم چرانی می کرد و به این ترتیب زمستان هم از گذاشتن کرسی جداگانه برای خودش صرفه جویی می شد و با منقلی که میان پایش می گذاشت و دستش را گرم می کرد از مخارج زیادی جلوگیری می کرد. پسر اولش آقا کوچک که سر پیری بعد از 8 دختر پیدا کرده بود، عرقخور و سفلیسی و قمارباز از آب درآمد. حاجی به استناد فرمایش حضرت امیر که بچه‌هایتان را متناسب با دوران بپرورانید، آقا کوچک را به فرنگستان فرستاد. اما آقا کوچک ذوق و استعداد زیادی در تحصیل نشان نداد و همین که به ایران برگشت، زلف‌هایش را براق می‌کرد، لباس‌های شیک می‌پوشید، اتومبیل لوکس آخرین سیستم حاجی را می‌راند و با سگ بغلی نژاد پکن در کافه رستوران‌های درجه اول شهر آمد و شد می‌کرد و طلبکارهای جفت و طاق خود را به سر پدرش حواله می‌داد. از قضا یک شب در عالم مستی اتومبیل را به درخت زد و شکست. پدرش پس از کشمکش مفصل او را از خانه راند و از ارث محروم کرد. ولیکن آقا کوچک هم مانند پدرش پیشانی داشت. به علت آراستگی سر و بز، مخصوصاً وجاهت، به عنوان شوفر دربار مفتخر گردید. هرچند طرف توجهات مخصوص مقامات عالیه و اندرون واقع شد و همه از او حساب می بردند و راه ترقی و آینده برایش باز بود، اما به رگ غیرت حاجی برخورد که چرا باید پسر بزرگش چون این شغلی را انتخاب بکند. بعد هم خیلی چیزها پشت سرش می گفتند. حاجی آقا به طلبکارهای پسرش جواب می داد: من استشهاد تمام کردم و توی روزنامه ها هم چاپ کردم که دیگر آقا کوچک پسر من نیست. فرنگ اخلاقش را خراب کرد. امان از رفیق بد. پسر نوح با بدان بنشست، خاندان نبوتش گم شد. معقول بچه‌ای بود. سری به راه، پایی به راه. زیر پایش نشستند و افتاد توی هرزگی و ولنگاری. او دیگر نمیتواند در خانه منو واز بکنه. از این جهت تمام امید و آرزوی حاجی به پسر دومش کیومرث بود و علاقه مخصوصی نسبت به او ابراز می داشت. حاجی آقا اثر صادق هدایت، خوانش سودابه کامران، پخش فایل صوتی کتاب، انتشارات اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. قسمت 4. حاجی آقا به همه حرفهایی که در روز میزد معتقد نبود و از وقتی که شک به سکینه، بچه سوگلی خود پیدا کرده بود که همیشه توی هشتی جلویش میپلکید، علاقه او به بچه و اینجور چیزها هم سوس شد. میگفت: حالا دیگه ماشالله بزرگ شدن. پسر اولم رو لوس بار آوردم، نتیجهش رو دیدم. وانگهی معنی نداره که بچه توی هشتی بیاد. اشخاص محترم پیش من میان. اما به چند چیز بود که از ته دل ایمان داشت. اول به خوردن، وقتی که صحبت از خوراکی به میان می آمد. چهرش می شکفت، آب دهنش را قورت می داد و حدقه چشمش گشاد می شد. مخصوصاً خوراکی های شیرین مانند خرما و حلوا و باقلوا و پلوهای چرب و شیرین را زیاد دوست می داشت. سر غذا بسم الله می گفت و آستینش را بالا می زد. با انگشت‌های توپلی که روی ناخن‌هایش حنا بسته بود لقمه می گرفت و همیشه دوست داشت که از لای انگشتانش روغن بچکد. هر غذایی که به نظرش مشکوک می آمد می گفت: و انذرتنی لخسمک علی ابن ابی طالب، و بعد می خورد. چشمهایش
در موقع خوراک لوچ می شد و شقیقه هایش به جنبش می افتاد و ملچ و ملوچ راه می انداخت. بعد آروغ می زد و می گفت الهی الحمدلله رب العالمین و با ناخن دندانهایش را خلال می کرد و تا مدتی بعد از غذا از سر جایش تکان نمی خورد. بعد هم حاجی آقا حمام و مشتمال را خیلی دوست می داشت. اما از وقتی که نرخ حمام بالا رفته بود حاجی دیر به دیر حمام می رفت. به همین جهت تابستان در صحن هشتی همیشه بوی عرق تند و ترشیده حاجی در هوا پراکنده بود. در حمام یک مشت از آب خزانه می خورد و دهنش را مسواک می کرد. بعد می خوابید و زیر مشتمال دلاک از روی کیف آه و ناله سر می داد و شکر خدا را می گذاشت. در مورد خواب هم حاجی بی طاقت بود و به آسانی خوابش می برد. به محض اینکه چشمش به هم می رفت خور و پف او تمام فضای خانه را پر می کرد. مثل اینکه 200 نهنگ لجن قرقره می کنند. اما حاجی در مقابل زن بی طاقت می شد. با وجودی که اندرونیش همیشه پر از سیغه و عقلی بود، هر وقت زنی را می دید که طرف توجه او واقع می شد و عموماً این زنها خال شلخته و چادر نمازی و مچپا کلفت و ابرو پاش بزی بودند، چشمهایش کلاپیسه می شد. نفسش به شماره می افتاد و آب توی دهنش جمع می شد. له له می زد و خون توی سرش می دوید. پارسال چیزی نمانده بود که عاشق خانم بالا زن یوزباش حسین سقط فروش دم 4 سو بشود و حتی چند سال پیش که هنوز باد فتح نگرفته بود با رفقای جان در یک قالب و همدندانهایش گاهی به شهر نو هم گریز بیزد و خانه ای را قرق می کرد. اما از همه مهمتر دلبستگی حاجی به پول بود. پول معشوق و درمان و مایه لذت و وحشت او بود و یگان مقصودش در زندگی به شمار می رفت. از اسم پول، صدای پول و شمارش پول دل حاجی قنج می زد و بیتاب می شد. او پول را برای پول بودنش دوست داشت و می پرستید و تمام وسایل را برای به دست آوردن آن جایز می دانست. مثل اینکه در عالم زر مقدر شده بود که وجود حاجی برای اندوختن و پرستش این وسیله قراردادی در جامعه مأموریت دارد و طبیعت تمام ابزار و وسایل به دست آوردن آن را بی‌دریغ در اختیار حاجی گذاشته و او را در محیطی مناسب به وجود آورده بود. از صبح زود که بلند می شد حتی در خواب تمام هوش و حواس حاجی متوجه جلب منفعت و دفع ضرر بود و به همین مناسبت در هر گونه معامله شرکت می‌کرد. حتی سر پیری در مقاطع راهسازی و درختکاری خیابان‌ها هم شرکت کرد و از این راه میلیون‌ها به چنگ آورد. اما از ترس زمامداران وقت و به خصوص شخص اول مملکت که دائم تملقش را می‌گفت، همیشه به خودش قیافه مفلس و بدبخت میداد و گدابازی در می آورد و معاملات بزرگ و خرید و فروش را به اسم پسر و یا زنهایش انجام میداد. بعد هم به نام نیک و شهرتی که در جامعه پیدا کرده بود خیلی دلبستگی داشت و از این راه استفاده کلان می برد. حاجی منافع را زود فراموش می کرد. اما اگر خدای نخواسته زیانی متوجه او می شد، البته چیزی که کمتر اتفاق می افتاد، در اخلاق و رفتارش تغییر کلی روی می داد. قیافه بیگناهش عوض می شد و آن روی سگش بالا می آمد و اغلب در خانه عصای سرنقره به کار می افتاد. یکی از خانه هایش را مردم نابابی اجاره کرده بودند و حاجی دست روی دستش می زد و می گفت آبروی 100 ساله‌ام به باد رفت. من توی این ملک استخوان خورد کردم، اما نمیتوانم خونم رو به مفت هم اجاره بدم. پس 7 سر عیال رو کی نون میده؟ برای روز مبادا حاجی به مذهب هم معتقد بود. اگرچه با خودش میگفت کی از آن دنیا برگشته اگر راست باشه، و مثل عقاید سیاسیش به آن دنیا هم اعتقاد محکمی نداشت. مگر با پول نمیشد حج و نماز و روزه را خرید. پس هر کس پول داشت 2 دنیا را هم داشت. اما مذهب را برای دیگران لازم می‌دانست و در جامعه تقیه می‌کرد
و به ظواهر امر می پرداخت. به همین علت در ماه محرم توی تکیه ها و حسینیه ها و مجالس روزخوانی در صدر مجلس جا می گرفت. نظر کیومرث را هم سقایی کرده بود که خرج زیادی نداشته باشد و در دهه عاشورا او را با لباس سیاهی که برایش کوتاه شده بود و کشکول و پیشبند سفید توی جماعت می‌فرستاد که به رایگان آب به لب‌های تشنه بدهد. هر وقت هم گذارش به مسجد می‌افتاد، دست وضویی می‌گرفت و یک نماز محض رضای خدا می‌گذاشت. سالی یک بار هم پول خمس و زکات خودش را به دقت حساب می‌کرد. یک چک چند صد تومانی می‌نوشت و داخل پیت خرما که از املاک جنوبش می‌فرستادن می‌گذاشت. آن وقت حجت الشریعه را احضار می‌کرد و این چک و خرما را از بابت خمس و زکات به او می‌داد تا بفروشد و یا عین خرما را به فقرا بدهد. بعد در همان مجلس بهانه می‌آورد که من عیالوارم، بچه‌ها دیدن دلشان خواسته، توی خانه باشه بهتره، و خرما را فی المجلس به نرخ روز حساب می‌کرد و پولش را که عموماً از 10 تومن زیادتر نمی‌شد به حجت الشریعه می‌پرداخت و بعد چک را در می‌آورد و باطل می‌کرد. حاجی دلش خوش بود که به این وسیله خمس و زکات خودش را داده. معتقد بود عوض اینکه خرما در بازار خرید و فروش بشود و چک به دست ناشناسی بیفتد، خودش آن را خریده و در ضمن ادای فرضیه را هم کرده است. به شراب هم خیلی علاقه‌مند بود و در مجالس مهمانی بیریا می نوشید. هر وقت هم برایش سوغات می فرستادن به عنوان دوا آن را توی قوری می ریخت و می خورد. اما حاضر نبود که پول به پایش بدهد. قمار هم می زد، یعنی پاسور و تخت نرد. آن هم وقتی که مطمئن بود که از حریف خواهد برد. ماه رمضان به بهانه کسالت روزه را می خورد، اما جلوی مردم تسبیح می انداخت و استغفار می فرستاد و در مناقب روزه سخنرانی می کرد. هر وقت هم که خواب بود و یا با زنهایش کشمکش داشت، احیانا اگر کسی به دیدنش می آمد، مراد عادت کرده بود که بگوید آقا سر نمازه یا آقا به مسجد رفته. از جاه طلبی که حاجی داشت برای خودنمایی در سیاست و کارهای لوچ دخالت می کرد. از جاسوسی هم رو برگردان نبود و به این وسیله محرم بسیاری از اسرار مگو شده بود. برای اینکه در همه جا نفوذ داشته باشد و بتواند منافع خود را بهتر نگه دارد، البته باید اقرار کرد که از این راه منافع هنگفتی عاید او شده بود. حاجی سیاست را یک جور معامله تلقی می کرد و خودش را بزرگترین سیاستمدار دوران می دانست. از بس که در همه جا جایش بود و همیشه جلو می افتاد و حالت بزرگمنشی به خود می گرفت و توی حرف دیگران می دوید، یک نوع جسارت جبلی پیدا کرده بود. حرفش که تمام می شد توی چشم طرف مقابل تأثیر حرف خود را جستجو می کرد. برای این کار استعداد خدادادی هم داشت، زیرا حراف، سرزباندار، پررو و نخود هر آش بود و به زبان هر کس می توانست صحبت بکند. به حرف دیگران به دقت گوش می داد و صورت حق به جانب می گرفت. اظهار همدردی می کرد و وعده کمک و توصیه می داد. اما عملاً کاری انجام نمی داد مگر اینکه سودی در آن داشته باشد و یا با این ترتیب برای روز مبادا دلی را به دست بیاورد. همه جا با سلام و صلوات وارد می شد. در مطب دکتر، در اتاق وزیر، سر حمام و حتی در شهر نو و در همه جاهایی که بسیاری از مردم در انتظار بودند، حاجی با عزت و احترام و بدون کمترین مانع وارد می شد و کار خود را انجام می داد. حتی گاهی در صحبت با اشخاص مهم کلفت هم بارشان می کرد و حرفهای گنده گنده برخلاف مسائل عالیه کشور از دهنش می پرید. ولیکن از احترامی که برایش قائل بودند و اطمینانی که به او داشتند نشنیده می گرفتند و بالاخره همه از او حساب می بردند. اغلب حاجی آقا خنده گستاخانه از ته دل می کرد که در این اواخر باد در بیضه‌اش می انداخت و درد می گرفت. هرچند حاجی آقا ورد زبانش بود که من از کسی خورده برده‌ای ندارم، اما شهرت داشت که جاسوس شهربانی است
و تاکنون چندین نفر بیگناه را به جرم جعل اکاذیب به زندان انداخته بود. حتی رئیس شهربانی از او حساب می برد، چون بو برده بود که با مقامات مهم خارجی دست به یکی است. چیزی که غریب بود، حاجی همیشه اعضای کابینه جدید را قبلا می دانست و در بازار پیشگویی و حتی شرط بندی هم می کرد و همیشه به طور معجزه‌آسایی حدس او درست در می آمد. حاجی آقا همانقدر از بلشویسم بی اطلاع بود که از فاشیسم، اما گمان می کرد که اگر روزی پای روس‌ها به تهران برسد، بیدرنگ املاک و دارایی او را غصب می کنند و زن و بچهش را به 4 میخ می کشند و کله او و امثالش را گل دار خواهند برد. پیش خودش حدس می زد که شاید جنگ بین المللی برای این برپا شده بود که روس‌ها طمع به دارایی او کرده بودند، در صورتی که آلمانی ها به کمک او برخاسته بودند و برای پیشرفت افکار و مقاصد و نقشه های او می جنگیدند. هر شب برنامه فارسی رادیو برلن را به دقت گوش می داد و از خبر پیشرفت های آلمان قند توی دلش آب می شد و کلمات گوینده آن را وحی منزل می دانست. بعد هم موسیقی عربی را می گرفت و به نعره هایی که مثل صدای شتر فحل از توی رادیو در می آمد با لذت گوش می داد و در عالم خلسه می افتاد. ظاهراً به همه رنگ در می آمد و حرفهای ضد و نقیض می زد برای اینکه به قول خودش از نان خوردن نیفتد، چون حاجی معتقد بود که زندگی یعنی تقلب، دروغ، تزویر، پشت هم اندازی و کلاهبرداری. زیرا جامعه او روی این اصول درست شده بود و هر کس بهتر می توانست کلاه بگذارد و سنبلکاری بکند، بهتر گلیم خود را از آب بیرون می کشید. وجود خودش را مثل وجود دیگران گناهکار تصور می کرد و برای تبرئه خود از هیچ دسیسه و سالوس و حقه‌بازی روگردان نبود. می اندیشید که زبان یک تکه گوشت است که می شود به هر سو گردانید و از این رو کارچاخ‌کنی، پشت هم اندازی، جاسوسی، چاپلوسی و عوام‌فریبی جزء غریزه او شده بود. زمانه این را میپسندید و او هم از مردمان برجسته زمان خود بود و نمیخواست در این بازار کلاهبرداری دنیا کلاه سرش رفته باشد. از وقتی که از پسر اولش سرخورده شده بود، پند و اندرس هایی که در دوره زندگی به محک آزمایش زده بود و شاید عصاره‌ای از کتاب موهوم اخلاقی بود که وعده تالیفش را میداد و تمام فلسفه حاجی در آن خلاصه میشد را به خورد کیومرث میداد و میگفت: توی دنیا 2 طبقه مردم هستند، به چاپ و چاپیده. اگر نمیخواهی جز چاپیده ها باشی، سعی کن که دیگران را بچاپی. سواد زیادی لازم نیست، آدم را دیوانه میکنه و از زندگی عقب میندازه. فقط سر درس حساب و سیاق دقت بکن. 4 عمل اصلی را که یاد گرفتی کافی است تا بتوانی حساب پول را نگه داری و کلاه سرت نره. فهمیدی؟ حساب مهمه. باید هر چی زودتر وارد زندگی شد. همینقدر روزنامه را که تونستی بخونی بسه. باید کاسبی یاد بگیری، با مردم طرف بشی. از من میشنوی؟ برو بنده کفش توی سینی بذار و بفروش. خیلی بهتره تا بری کتاب جامع عباسی رو یاد بگیری. سعی کن پر رو باشی، نذار فراموش بشی تا میتونی عرض اندام بکن. حق خودت رو بگیر و از فحش و تحقیر وردم نترس. حرف توی هوا پخش میشه. هر وقت از این در بیرونت انداختن، از در دیگه با لبخند وارد بشو. فهمیدی؟ پر رو، وقیح، بی سواد. چون گاهی هم باید تظاهر به حماقت کرد تا کار بهتر درست بشه. مملکت ما امروز محتاج به این جور آدم هست. باید مرد روز شد. اعتقاد و مذهب و اخلاق و این حرفا هم دکانداری است، اما باید تقیه کرد، چون در نظر عوام مهمه. برای مردم اعتقاد لازمه، باید به اونها پوزه بند زد، وگرنه اجتماع یک لانه افعی است. هر کجا دست بگذاری میگزن. باید مردم مطیع و معتقد به قضا و قدر باشن تا با اطمینان بشه از گرده آنها کار کشید.
چیزی که مهمه طرز غذا خوردن، سلام و تعارف و معاشرت، لاس زدن با زن مردم، رقصیدن، خنده های تو دلبرو و مخصوصاً پررویی رو یاد بگیر. در دوره ما اینجور چیزا باب نبود. نون رو به نرخ روز باید خورد. سعی کن با مقامات عالی مربوط بشی. با هر کس و هر عقیده موافق باش تا بهتر بتونی قاپشون رو بدزدی. من میخوام تو مرد زندگی بار بیای. محتاج خلق نشی. کتاب و درس و اینها 2 پولم نمیارزه. خیال کن تو سر گردنه داری زندگی میکنی. اگه غفلت کردی تو رو میشاپن. فقط چند تا اصطلاح خارجی و چند تا کلمه قلمبه سلمبه یاد بگیر. همین بسه. آسوده باش. من همه این وزرا و وکلا رو درس میدم. چیزی که مهمه باید نشان داد که دزد زبردستی هستی که به آسونی مچت واز نمیشه. باید بفهمن که جز جرگه اونهایی و سازش میکنی. باید اطمینان اونها رو جلب کرد تا تو رو از خودشون بدونن. ما توی سر گردنه داریم زندگی میکنیم. اما عمده مطلب پوله. اگر توی دنیا پول داشته باشی افتخار، اعتبار، شرف، ناموس همه چیز داری. عزیز بی جهت میشی. میهم پرست و باهوش هستی. تملقت رو میکنند و همه کار هم برات میکنن. پول ستارالعیوبه. اگر پول دزدی بود میتونی حلالش بکنی و از شیر مادر حلالتر میشه. برای اون دنیا هم نماز و روزه و حج رو میشه خرید. این دنیا اون دنیا رو هم داری. حتی پولت که زیاد شد اون وقت اجازه داری که بری خونه خدا رو هم زیارت بکنی. همه جا جات و همه ازت حساب میبرند و سر سیبیل شاه هم ناقاره میزنی. کسی که پول داشت همه اینا رو داره. کسی هم که پول نداشت هیچ کدوم رو نداره. گوشت رو باز کن. پول پیدا کردن آسونه اما پول نگه داشتن سخته. باید راه پول جمع کردن رو یاد بگیری. من موهام رو توی آسیاب سفید نکردم. پیدا کردن پول به هر وسیله که باشه جایزه. حسن آدم حساب میشه. این رو از من داشته باش. اون وقت مهندس تحصیل کرده افتخار میکنه که ماشین کارخونه تو رو به کار بندازه. معمار مجیزت رو میگه که خونت رو بسازه. شاعر میاد موسموس میکنه و مدحت رو میگه. نقاشی که همه عمرش گشنگی خورده تصویرت رو میکشه. روزنامه نویس، وکیل، وزیر همه‌شون نوکر تو هستن. مورخ شرح حال تو رو مینویسه و اخلاق نویس از مکارم اخلاقی تو مثل میاره. همه این گردن شکسته ها نوکر پول هستن. اصلا میدونی علم و سواد چرا به درد زندگی نمیخوره؟ بر اینکه باز نوکر پولدارها بشی. اون وقت زندگیت هم نفله شده. تو هنوز نمیدونی زندگی یعنی چی. تو گمان میکنی من از صبح تا شام بی خود وراجی میکنم و چونم رو خسته میکنم و با مردم به جبال میرم. همه اینا برای اینه که پولم رو بهتر نگه دارم. پسر جون، پول میاره. از در و دیوار میباره. مثلا صبح 10 عدل پنبه میخرم که ندیدم و اصلا نمیدونم کجاست. از که میفروشم پولش 2 برابر تو دستم میاد. این نصایح را خود حاجی از روی خلوص نیت به کار میبست. مثلا با جوانان اینطور حرف میزد: من پیرم اما فکرم جوونه. آقا تا میتونید خوش باشید و کیف کنید. منم جوان بودم شکار میرفتم، قمار میزدم، مشروب میخوردم، اما حالا دیگه توبه کردم چون قوه و بنیم هم به تحلیل رفته. هر سنی تقاضای یک چیز رو میکنه. با وجود این من از همه تحصیل کرده ها متجددتر و مترقی ترم. اول کسی که کلاه پهلوی سرش گذاشت من بودم. اول کسی که شاپو سرش گذاشت من بودم. منو تکفیر کردن. آقا کلاه که عقیده مردم رو عوض نمیکنه. خب اینجوری ساخته شده که کیف بکنی. تفریح هم در زندگی لازمه. از من بشنفید. کیف بکنی تا سر پیری پشیمون نشید. با بهایی که می نشست می گفت: من خودم مسلمونم اما متعصب نیستم.
میدونم که هر زمان اقتضای یک چیزی رو میکنه. هیچ مذهبی نیومده که بگه زنا بکنید، دزدی بکنید، آدم بکشید. خب اینا پایه همه دین هاست. اون وقت هر کدوم یه پیرایه هایی متناسب با عهد و زمانه به خودشون بستن که فرق میکنه. من خودم همش با آخوندا کشمکش دارم. میگن که اره به دست آخوند بیفته دندونش رو حلال میکنه و قورت میده. این همه جرم، فحشا، قتل و غارت که به اسم مذهب توی دنیا شده هنوز هم باز دستاویز سیاسته. من آدم‌هایی رو سراغ دارم، البته از مطلب پرت نشیم، مثلا امروز کسی که دزدی کرد دیگه دستش رو نمیبرن، یا برده فروشی دیگه ور افتاده. اینا مال زمانهای قدیم بوده. حالا نسبت به مقتضیات روز باید قانونی بیارن. مثلا یه وقت اولاد دختر رو زنده به گور میکردن، امروز دیگه کسی به این فکر نمیفته. حالا دیگه زنها هم چادر نمیخوان سرشون بکنن. اما من با این سن و سال نباید پیش قدم بشم. من زنها رو خوب میشناسم. حالا که توی چادرن، پناه بر خدا. با طرفداران مشروطه میگفت من خودم قراول آزادی بودم. این رو دیگه کسی نمیتونه انکار بکنه. یادتون هست وقتی مجلس رو به توپ بستن؟ من خودم یکی از سرجنبان‌های انقلاب بودم. همون شب آصف جمال مرحوم که نور از قبرش بباره منو شبونه توی خونه خودش پناه داد. قزاق‌ها ریختن خونش رو چاپیدن. من شبونه با چادر سیاه از خونه همسایه گریختم. توی راه یه سیلاخوری جلوم رو گرفت به خیالش که من زنم. یه وشگونی از بازوم گرفت که اگه فریاد زده بودم گیر می افتادم. تا حالا هم که حتما 7 کفم پوسونده بودم. بعد قهقه می خندید. آره، خلاصه به 1000 خون جگر خودم رو به سرحد رسوندم و داخل مهاجرین شدم. روزنامه چاپ کردم و کارها رو صورت دادم. بله، هر کاری اول فداکاری لازم داره. ما دیگه پیر شدیم، حالا دیگه نوبت شما جوون هاست. وقتی با مستبد می نشست بی اختیار روده درازی می کرد و می گفت قربان همان دوره شاه شهید، قربان همان دوره خودمان. مشروطه بر پدر این مشروطه لعنت. از وقتی که مشروطه شدیم به این روز افتادیم. اون دوره ها مردم پر و پایشون قرص بود، بابا ننه‌دار بودن. حالا همه دزدی ها و دغلی ها و پدر سوختگی ها به اسم مشروطه میشه. ما که این مشروطه رو نگرفتیم، این حقه بازی ها رو اجنبی ها به ما زور چپون کردن. خواستن دین و ایمونمون رو از دستمون بگیرن. حالا همه چیز رو به باد دادیم. نه دین داریم، نه آیین. نه کسی از کسی حساب میبره، نه کوچیکتر به بزرگتر احترام میذاره. خب یک پلیس مخفی هم لازمه، وگرنه مردم همدیگر رو میخورن. میدونین اصلا باید یک پنجه آهنین قوی همیشه تو سر مردم بزنه. البته که اساس و پایه مملکت دین و مذهبه، اما همه کارها رو که مذهب نمیتونه بکنه. اگه میتونست چرا نظمیه و امنیه و عدلیه درست میشد؟ پس باید یک نفر هوای مردم رو داشته باشه که همدیگر رو نخورن. آزادی شده که هر کس هر چی دلش خواست بگه و بکنه. خدا خر رو شناخت که شاخش نداد. بابا جون، مردم چوب و فلک میخوان. با این آزادی کار مملکت نمیگذره. من خودم یه وقت تو همین جلوخان مردم رو به چوب میبستم. حالا باید به عدلیه و نظمیه شکایت کرد. باید پول تمبر داد و 6 سال دوندگی کرد. آخرش هم ماسمالی میشه. همانطور که باستان شناس در مقابل آثار کهن به نظر احترام مینگرد، مردم هم به ریخت و هیکل و افکار حاجی که مظهر دوره ارزانی و قلدری بود احترام میگذاشتند. همه او را متنفذ میدانستند و از او حساب میبردند و به جانش قسم میخوردند. اغلب وصیت‌نامه و یا حتی در موقع مسافرت زن و بچه خود را به دست او میسپردند. حاجی به نظرشان مردی درستکار و متدین و آبرومند بود و اغلب پشت سرش شنیده میشد که حاجی آقا نگو، فرشته بگو. فقط اهل خانه و به خصوص زنهایش عقیده کاملا مخالف عموم و دل پرخونی از دست حاجی داشتند و دائما زمزمه هایی مانند
به اسرائیل جون نمیده، از آب هم روغن میگیره. مگس روی تنش بشینه تا پلتپورت همراهش میره. الهی الهی پایین تنش روی تخته مرد شورخونه بیفته. لعنتی شهوت کلب داره، آتیش به ریشه عمرش بگیره و غیره پشت سرش شنیده میشد. حتی مراد هم در این صحبت ها شرکت میکرد و در خانه لقب پیر کفدار به او داده بودند. قضایای سوم شهریور که پیش آمد لطمه شدیدی به حاجی زد، به طوری که شبانه دست پاچه از ترس جان با منیر که از همه زنهایش مشکوکتر بود به اصفهان گریخت، چون مطمئن بود که او را خواهند کشت. اما همین که آبها از آسیاب ریخت و همه دوستها و خائنها و جاسوسها و جانیها و همکاران حاجی که با او همسفر بودند پیروزمندانه به تهران برگشتند، حاجی هم بعد از آنکه با صاحبان کارخانه های آنجا به قول خودش گاب بندی کرد و به حساب سوخته هایش رسیدگی کرد، در سیاست خود تجدید نظر نمود. اگرچه ضرر فاحشی به او خورد و گلگیر اتومبیلش در راه صدمه دید و 12 کیلو از پیه شکمش آب شد، اما همان راه را در پیش گرفت که همکارانش در پیش گرفته بودند. حاجی آقا اثر صادق هدایت، خوانش سودابه کامران، پخش فایل صوتی کتاب، انتشارات اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. قسمت 5. پس از مراجعت از اصفهان، حاجی آقا مدت 1 ماه در خانه اتراق کرد و کمتر در حشری خانه‌اش آفتابی میشد. بیشتر به ملاقات‌های مشکوک و یا دنبال سوداگری میرفت. از راه‌های پول درار تازه‌ای که پیدا شده بود، حاجی اظهار خرسندی میکرد و میگفت: بر پدرشان لعنت که بی خود ما را از دموکراسی میترساندن. اگر دموکراسی اینه که من همه عمرم دموکرات بودم. اما روی هم رفته وضع و قیافه او تغییراتی کرده بود. صورت گرفته و جدی داشت و در چشمانش تشویش و اضطراب درونی خوانده میشد. دیگر از ته دل خنده سر نمیداد و ظاهراً عصبانی به نظر می آمد و با حرمش بدرفتاری بیشتری می کرد. یکی به علت تغییر ناگهانی اوضاع و فرار مرتب همکارانش به خارجه و تحولات جنگ بود که نمی توانست نتیجه اش را پیش بینی بکند و دیگری به مناسبت ناخوشی تازه‌ای بود که گریبانگیر حاجی شده بود. اغلب مردم متفرقه که به دیدن حاجی می آمدن مراد آنها را جواب می کرد، مگر اینکه موضوع معامله و یا امر مهمی در پیش بود. آن وقت حاجی به زحمت می آمد و سر جای معمولی خودش می نشست و پس از رتق و فتق امور دوباره به اندرون می رفت و بیشتر معاملات خود را به وسیله تلفن انجام می داد. ولیکن اگر اشخاصی مانند حجت و شریعه می آمدن، آن وقت در اتاق اندرون با آنها خلوت می کرد. پس از یک رشته دوا و درمان خودمانی، حاجی بالاخره ناگزیر شد که به دکتر مراجعه بکند و دکتر توضیح داد که این مرضی است به نام فیسور یا شقا که با بواسیر و نواسیر فرق دارد. اگرچه بسیار دردناک است، اما معالجه آن بسیار سهل و ساده می باشد، با این معنی که عمل بی خطر کوچکی لازم دارد. ولیکن از آنجا که حاجی از عمل و حکیم فرنگی مآب و اتاق جراحی ترس مبهمی داشت، حرف دکتر را باور نکرد و پیوسته درد عجیبی می‌کشید، به طوری که صدای آه و ناله‌اش صحن خانه را پر کرده بود و مدام به زنهایش می‌پیچید و از آنها ایراد بنی اسرائیلی می‌گرفت. حلیمه خاتون که در خانه او دقمرگ شد، بعد از مرگش پیش حاجی عزیز شده بود و سرکوفت او را بر سر زنهای دیگرش می‌زد. اما ناخوشی از فعالیت حاجی چیزی نکاست، فقط دنبال هر چند جمله آخ و وایی می‌افزود و صورتش از شدت درد به هم می‌کشید. مخصوصا بعد از پیش آمد شهریور، حاجی آقا طرفدار جدی دموکراسی و یکی از آزادیخواهان دو آتشه و مخالف دیکتاتوری رضاخانی شده بود.
در سفارتخانه‌های متفقین و انجمن‌های فرهنگی آنها عرض اندام می‌کرد و در مجالس شبنشینی با فراق گشاد راه می‌افتاد و به سلامتی پیروزی متفقین مشروب می‌نوشید و دستگاه سابق را به رایگان زیر فوش و دشنام می‌گرفت و می‌گفت: ببینید چه خری بود که وزارت معارف حق تألیف کتاب اخلاق رو به من داد، اما یک بار از من نپرسیدن پس کتابت کو؟ این دستگاه محکوم به زوال بود. از نیش زدن دریغ نداشت و با قیافه حق به جانب مکارش لبخند میزد و میگفت: تو اون دوره مردم به جون و مال خودشون اطمینان نداشتن. املاک منو توی مازندران به 1 قران مصالحه کردند و مجبورم کردند که قباله‌اش رو ببرم و تقدیم خاک پای رضاخان بکنم. کسی جرأت نمی‌کرد که جیک بزنه. و یا میگفت: من جلوی خیلی از گندکاری ها رو گرفتم. من سیاست بازی می‌کردم. یک روز ملت میفهمه و مجسمه طلای منو به جای مجسمه رضاخان سر گذرها میذاره. گناه همین بود که رکگو بودم. چرا تو این مدت من هیچ کاره بودم و نمیخواستم داخل کار اونا بشم؟ برای اینکه وجدانم اجازه نمیداد. راستش از شما چه پنهون؟ به من پیشنهاد وزارت و وکالتم کردن، اما چون من نمیخواستم نوکر خصوصی و دست نشونده بشم رد کردم. گفتم سنم اجازه نمیده. خب برای این بود که از نون خوردنم نیفتم. تقیه جایزه، چی میشه کرد؟ از طرف دیگر به فعالیت تجاری حاجی افزوده شده بود. سجل مرده می‌خرید، کوپن تقلبی قند و شکر درست می‌کرد و زمین‌ها و محصول خودش رو 100 برابر می‌فروخت. حتی هنوز با شهربانی رابطه داشت و از درآمد جواز عبور و مرور شب و حکومت نظامی سهمی به عنوان باج سیبیل می‌گرفت. اما در عین حال برای فقرا دلسوزی می‌نمود و برای زنان باردار اعانه جمع می‌کرد. در اثر تزلزل اوضاع ابتدا حاجی به فکر فرار به آمریکا افتاد و مقداری از سرمایه‌اش را به آنجا انتقال داد. ولیکن بعد که دید رفقایش هم از فرار چشم پوشیدند و تمام کارهای حساس را دوباره به دست گرفتند و فهمید که به هیچ وجه تغییری در اوضاع پیدا نشده و فقط لغت دموکراسی جانشین لغت دیکتاتوری شده است، از تصمیم خود منصرف شد. همکاران حاجی مطابق دستور به وسیله آخوندبازی و شیوع خرافات و پخش اسلحه میان ایلات و تولید جنگ حیدری و نعمتی و رجال بازی و هوچیگری در صدد چاره برآمدند. حالا تمام همه آنها برای به دست آوردن اکثریت مجلس صرف می شد تا بتوانند نقشه اربابان خود را عملی کنند. اما صحبت از جماهیر شوروی که به میان می آمد مثل اینکه بچه مول ننه حاجی آقاست. آن وقت بود که آتش کینش زبانه می کشید و با هر موزیگری جبلی که داشت جعل اخبار و زهرپاشی می کرد و می گفت: مصالح عالیه کشور اینطور اقتضا می کنه. گمان می کرد اگر قشون شاهنشاهی پل کرج را خراب کرده بود، قشون شوروی همانجا متوقف می شد و با تمام گذشتی که حاجی در خود سراغ داشت، این خطای قشون ظفرنمون برایش پوزش ناپذیر بود. نزدیک انتخابات دوره 14 به فعالیت سیاسی و اقتصادی حاجی افزوده شد و غریب این که کسی که کباده ریاست وزرایی می کشید حال سودای وکالت به سرش زده بود. از صبح تا شام مشغول تبانی و دستور و ملاقات با روزنامه‌چی و کاسبکار و بازاری و آخوندهای قدیمی و آخوندهای نوظهور دموکراسی و گاوبندی شده بود. حتی صقر سن گرفته بود و با پشت هم اندازی موفق شده بود از مجرای قانونی سنش را پایین بیاورد تا ممنوع الوکاله نباشد و تکرار می‌کرد: چه می‌شود کرد؟ مصالح عالیه کشور در خطره. از این رو دوباره مجالس هستی دایر شد.
و با وجود درد و بیتابی و ناخوشی تازه که تا اندازه‌ای حاجی آقا به آن خو گرفته بود، با کلاه پوستی بلندی شبیه خاخام‌های یهودی در هشتی جلوس می‌کرد و مشغول رتق و فتق امور می‌شد. اما مرض حاجی آقا رو به شدت گذاشت و با وجود ترس از دوای فرنگی مجبور شد که برای تسکین درد انژکسیون بزند و بالاخره راضی شد که به بیمارستان برود و این عمل مختصر را روی او بکنند. اما به قدری کار او زیاد شده بود که حتی روز قبل از عمل، بعد از آنکه وصیت‌نامه خود را به کمک حجت الشریعه نوشت و مهر و موم کرد و در گاو صندوق جزء اسهام و اوراق بهادار گذاشت، صبح زود مراد زیر بغلش را گرفت و در حالی که یک سر بند شلوار از پشتش آویزان بود آمد و در هشتی سر جایش روی دوشکچه نشست. چون حاجی از مالندیشی که داشت همیشه قبلاً بند شلوار را زیر جلزقش می‌گذاشت تا در صورت لزوم لباس پوشیدنش به سرعت انجام بگیرد. حاجی با رنگ پریده مایل به خاکستری به عصایش تکیه کرده بود و فاصله به فاصله عرق روی پیشانیش را خشک می‌کرد. حاجی تسبیح می‌انداخت و سرش را تکان می‌داد و می‌گفت: اوی اوی وای وای. مراد جلوی او دست به سینه ایستاده بود. قربان، چیزی نیست، ایشالله خوب میشه. این ناخوشی منو تراشاند، آب کرد. امروز توی آینه که نگاه کردم اصلا خودمو نشناختم. خب آقا، آدمی آه و دمه، ناخوشی بد چیزیه، آدمو میتراشونه. مراد، چند وقته که همش به فکر اون دنیا میافتم. چه میدونم، آدم پیر میشه، بنیش تحلیل میره. آخ آخ مراد، من نمیخوام به این زودی بمیرم. بچه هام یتیم و بیکس میشن. هنوز وجودم برای مملکت لازمه. دور از جون آقا، این حرفا رو نزنین. ماشالله 4 ستون بدنتون درسته. آخ مراد، نمیدونی چه دردی داره. اگه گناهام به اندازه بلگ درخت بود دیگه آمرزیده شدم. هرچی فکر میکنم من هیچ کار بدی تو عمرم نکردم. نه عرق خور بودم نه قمارباز. خوب اگه یه وقتی شیطون زیر جلدم رفته برای تفریح بوده، برای اینکه میون سر و همسر بدقلقی نکرده باشم. پس چرا میگن خدا رحیمه و همه چیز رو میبخشه؟ من همش کار مردم رو راه انداختم. هرچی از دستم برمی اومده کردم. چرا من باید به این درد مبتلا بشم؟ اوف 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 اوف. خب تو هم اگر هر بدی هر چیزی از ما دیدی حلالمون بکن. آخ که مردم از این درد. اختیار دارید حاجی آقا، من گوشت و پوستم هم از شماست. وقتی که فکرشو میکنم که فردا یکی از این دکترای خدا نشناس روپوش سفید پوشیده کارت دستش گرفته و منو روی تخت خوابونده، موهای تنم سیخ میشه. مراد، تو نمیتونی تصورش رو بکنی. مرحوم ابوی رو همین دکترا کشتن. آخ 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 آخ. نگران نباشید آقا، ایشالله که خیره. نه بابا، اونجا دیگه شوخی نیست. کارد و گوشت که با هم سازش ندارن. اون وقت به من سوزن میزنن، بیهوش میشم. خب کارد رو میذارن. آخ آخ آخ. نمیدونم اصلا فرصت آخ گفتن رو دارم یا نه. اون وقت بعد یهو چطور میشه؟ مثلا من دیگه با جسمم کاری ندارم. تنم اونجا بی‌حس و حرکت افتاده و من اونو نمیشناسم، اما روحم همه چیز رو میبینه و میفهمه. ای بای، اوف اوف. اما من همه یادگارهام، همه زندگیهام با همین جسمه. وقتی جسمم رو نشناسم دیگه چی برام میمونه؟ چه چیزی میتونه برام ارزشی داشته باشه؟ فقط حسرت. استغفرالله. نه، نمیخوام بعد از خودم
این همه زنای خوشگل، این همه غذاهای خوب رو توی دنیا با حسرت تماشا کنم. پس فایده این همه زحمت چی بود؟ میفهمی مراد؟ میفهمی؟ نه، نه، من نمیخوام بمیرم. آقا خدا نکنه، چرا نفوس بد میزنید؟ حاجی با دستمال چارخانه بزرگی دماغش را گرفت و گفت آخ آخ، وای دیشب که اصلا هیچ خوابم نبرد. دکتر که سوزنم زد و رفت، برای 2 دقیقه چشمم رو هم رفت. راستی میدونی چی تو خواب دیدم؟ خدا بیامرزه، حلیمه خاتون تو خونه من خیلی زجر کشید. 3 مرتبه خواست بره امامزاده داوود، نظر و نیاز داشت. من اجازش ندادم. یادت میاد اون روز که پیرهن سمنگر نوش رو به تنش پاره کردم؟ یه جانماز ترمه داشت. ای وای، وای وای، بیچاره شدم. خدایا، همینطور که از سر تقصیر همه بنده هات میگذری، از سر تقصیرات منم بگذر. خدا از سر تقصیر همه بنده هاش بگذره. این دفعه 3 که خوابش رو میبینم. ایشالله که خیر حاجی آقا. خواب که دروغ نمیشه مراد. خدا بیامرزدش. چه زن نازنینی بود. این همه سیغه و عقدی که سرش آوردم، این زن خم به ابروش نیومد. یه تو به من نگفت. همش تقصیر حجت و شریعه بود که منو وسوسه میکرد. انسان محل نسیانه. دلم میخواست تو هم یک نظر میدیدیش. توی یک باغ درندشت سبز بود. نمیدونی مراد، خوشگل مثل ماه شب 14 شده بود. منو که دید اومد دستم رو ماچ کرد و گفت حاجی آقا خوش اومدی، صفا آوردی. من اگه همان موقع در باز شد. جوان ترگل برگل و شیک پوشی با قیافه شاداب، گردن کلفت و چشمهای درشت و موهای سیاه براق، کلاه به دست وارد هشتی گردید و به حاجی آقا سلام کرد. حاجی بعد از سلام و تعارف او را پهلوی خودش دعوت کرد. همین که درست دقت کرد دید گل و بلبل پسرعموی محترم است، اما تغییر فاحشی در لباس و سربز او دیده میشد. زیرا همین شخص که تا 1 سال پیش با یخه باز و موی شوریده و ریش نتراشیده و شلوار اتو نزده و گیوه چرک در اندرون حاجی آمد و شد میکرد، حالا به کلی عوض شده بود و به ریخت و اطفار آقا کوچک در آمده بود و روی هم رفته با او بی‌شباهت هم نبود. با کمال نزاکت آمد و پهلوی حاجی نشست. مراد رفت در دالان. حاجی به سخن در آمد. یا الله، آقای گل و بلبل، پارسال دوست، امسال آشنا، مدتی که خدمتتون نمیرسیم. چنان تغییر ماهیت دادید که اول شما رو به جا نیاوردم. توی آسمون میگشتم، روی زمین شما رو پیدا کردم. آخ آخ آخ. بله حاجی آقا، حق دارید. چندین بار شرفیاب شدم، متاسفانه تشریف نداشتید. آخ امان از این درد. ولی من ترسیدم کدورتی حاصل شده باشه. نزدیک 1 سال میشه که شما رو ندیده بودم. محترمم از شما هیچ خبری نداشت. تصور کردم خدای نکرده نقاهتی عارض شده باشه. منو که ملاحظه میکنید. آخ. خدا بد نده حاجی آقا، چی شده؟ بله، کارم به مریض خونه کشید. چه میشه کرد؟ ای وای، آخ. خودتون بهتر میدونین. این مرتیکه لور پاپتی، مقصودم مراده، حرف روزانش را هم بلد نیست بزنه. منم ترسیدم که اون چیزی گفته باشه و رنجش و کدورتی پیش اومده باشه، چون شنیدم اندرون شکایت کرده بودن که دست و پلشان باز بوده و شما بیخبر وارد می شدید. خودتون میدونید اینا امول قدیمی هستن، عادت ندارن. اگرچه شما جای پسر خودم هستید، اما ممکنه پشت سر من گوشه‌ای کنایه‌ای زده باشن یا مراد چیزی گفته باشه که رنجش تولید شده باشه. نه حاجی آقا، هرگز. این چه حرفی است؟ بنده
قریب 1 سال زیر سایه آقازاده حضرت عالی آقا کوچیک در دربار متصدی کارهای مکانیکی هستم. به قدری گرفتار بودم که نتوانستم بیش از اینها خدمت برسم و امروز به اولین فرصت عجب، من هیچ نمیدونستم که شما از مکانیک هم سررشته دارید. بله، در قسمت اتومبیل. به به، چه از این بهتر. پس شما هم اونجا مشغول هستی. من هیچی نمیدونستم. البته که به شما تبریک میگم. حتما آتیه درخشانی خواهید داشت. آخ آخ آخ، من دیگه اصلا نمیخوام اسم آقا کوچیک رو به زبون بیارم. همین سلامت که باشه برام کافیه. دیروز بود یکی از طلبکاراش اومد در خونه من و رسوایی به بار آورد. من الان ناخوشم، رو به مرگم. فردا میرم مریض خونه. وظیفه من که نیست برم از اون دیدن بکنم. آخ آخ، امان از این درد لعنتی. بنده خیلی متاسفم، اما به شما قول میدم که آقا کوچیک روحش هم اطلاع نداره که حضرت عالی کسالت دارید، وگرنه حتما به پابوستون می اومدن. حالا کارش خیلی زیاده. 1 سفر با پاسپورت سیاسی رفته به مصر و برگشت. میدونید که خیلی طرف اطمینان مقامات عالیه شده. بنده هم بی اندازه گرفتارم. فقط 3 روز مرخصی گرفتم که به کارهام رسیدگی بکنم. چون دلم براتون بی نهایت تنگ شده بود، این بود که به اولین فرصت خدمتتون رسیدم. ضمناً استدعای کوچکی خدمتتان داشتم. البته اگه اجازه بفرمایید. حاجی با قیافه جدی گوشهایش را تیز کرد و گفت: خواهش میکنم بفرمایید. گل و بلبل با خضوع و خشوع ادامه داد: بنده احتیاج مبرمی به 500 تومان برای مدت 2 ماه پیدا کردم. به یکی از رفقا رجوع کردم، اما متاسفانه به مسافرت رفته بود. بنابراین خواستم از حضرت عالی خواهش بکنم، البته اگر ممکن است. بنده تا عمر دارم مدیون و ممنون شما خواهم شد. حاجی به فکر فرو رفت و گفت: آخ آی، خدا به سر شاهده که اجالتاً آه در بساطم نیست. کمیتم سخت لنگه. فردا باید برم مریض خونه و نمیدونم پول حکیم و دوا رو از کجا تهیه بکنم. ای وای، آخ، اگر تا پس فردا صبر کنید شاید ممکن باشه. باشه حاجی آقا، مانعی نداره. بله، میان خودمون باشه. من الان خیلی محتاج پولم. افلاس نامه که نمیتونم بدم. راستش کسی از عمرش سند پا به مهر که نگرفته. من میترسم زیر عمل. خب کسی چه میدونه؟ عجل که بیکار ننشسته. باری خودم خیال داشتم از یک تاجر نوکیسه‌ای که از ولایات آمده اما پولش به جونش بسته 1000 تومان قرض بکنم که به زخم خودم بزنم. حالا که شما هم احتیاج دارید، اگه زنده موندم 1500 تومان از اون میگیرم، اما به یه شرط. خواهش میکنم حاج آقا، بفرمایید. گفتم که جناب آقای گل و بلبل، این تاجر بدگمان و دودل و گند دماغه. جرأت نمیکنه بدون بسیقه قرض بده. بدشانسی اینجاست که منم زمینگیر شدم، وگرنه خب کسایی هستن که حالا تا پس فردا کی مرده کی زنده. به هر حال اگه جون سالم از اسرائیل به در بردم، چون این تاجر منو نمیشناسه، وگرنه خودتون بهتر میدونین که مردم پول زن و بچه‌هاشون رو میارن به دست من میسپارن. اما حالا ممکنه پس فردا ساعت 10 که این تاجر پیش منه اتفاقا کسی نیاد که به من امانتی بسپاره. فقط برای اطمینان اونه. سر ساعت 10 شما میاید دم در. مراد مقداری پول و جواهر که مال بچه یتیمه و پیش من امانت گذاشتن به شما میده. همین که از در وارد شدید جلوی اون این بسته رو به من میدید و بیان که پول رو بشمارید میگید حاجی آقا تمام دارایی خودم رو پیش شما امانت میگذارم. هر وقت از سفر برگشتم به پابوستان خواهم آمد.
حالا میرم که بچه ها رو راه بندازم. بعد اون وقت من هرچی اصرار میکنم که بشمارید و یا شما منتظر رسید بشید میگید لازم نیست، تنتون سلامت باشه. جناب گل و بلبل، اگه شما این کار رو با مهارت انجام بدید من مطمئنم که معامله سر میگیره و همون روز از 500 تومن رو بندگی خواهم کرد. آخ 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 آخ، عجب دردی. گل و بلبل که تا حدی حاجی را میشناخت تعجب کرد که کار او تا این اندازه کساد شده است، اما چون خیال رد کردن پول را نداشت پیشنهاد حاجی را پذیرفت. در این وقت در باز شد. مرد دراز کوسه‌ای شبیه جغد با عرقچین و قبای سه‌چاک دراز همراه جوانی قوزی و ریشو و تیپ بازاری وارد شدند و تعظیم کردند. حاجی بعد از سلام و تعارف اولیه گل و بلبل را جواب کرد و به او گفت پس فردا ساعت 10 منتظرم. بعد رویش را کرد به مرد کوسه دراز و گفت آقای میخچیان بفرمایید اینجا. جای گل و بلبل را به او نشان داد. آقای زامقسه‌ای خواهش میکنم شما هم بفرمایید. آخ آخ آخ. گل و بلبل تعظیمی کرد و خارج شد. میخچیان پهلوی حاجی نشست و با قیافه وحشت زده پرسید خدا بد نده حاجی آقا رنگتون پریده. ای آقای میخچیان، این ناخوشی بی کتاب نمیدونم آکله است، آتیشکه یا چه کوفتیه. بدتر از همه خود دکترام نمیدونن که چیه. میخوان با سر کچل ما استاد بشن. خدا هیچ تنابنده خودش رو به این روز نندازه. من توی عمرم به یاد ندارم که اینطور درد کشیده باشم. پدرم در اومد. مراد برو اون 2 قوطی دوا رو از سر تاخچه با یه چیک آب بیار. قلیون هم یادت نره. مراد که جلوی در دالان ظاهر شده بود عقب گرد کرد. بعد حاجی رویش را کرد به میخچیان و گفت آقا هیچ فایده نداره. وقتی فقط سوزن میزنم یه خورده بی‌حس میشم، کرخت میشم. بعد باز همون آش و همون کاسه. آقای میخچیان با تعجب جواب داد ای بابا حاجی آقا کسالتتون هنوز خوب نشده؟ من یک عطار توی بازار کنار خندق سراغ دارم که دوایی میده مثل موم و ملهم. میدونم غنبرعلی رو میگید. دوای همشون رو استعمال کردم، هیچ کدوم فایده نمیده. این یه مرض تازه در اومده. فردا میرم مریض خونه عمل میکنم. دیگه جونم به لبم رسیده. هرچی باد آباد. خب دنیای دیگه. اگه بدی خطایی از ما سر زده حلالمون بکنی. اختیار دارید حاجی آقا. این حرفا چیه؟ خدا اون روزو نیاره. در باز شد و آدم شکسته شوریده‌ای با لباس فرسوده و کلاه پاره و چشمهای کنجکاو وارد شد. کلاهش را برداشت و سلام کرد. پیشانی تاس و موهای جوگندمی ژولیده و چهره افسرده داشت. حاجی آقا اثر صادق هدایت. خوانش سودابه کامران. پخش فایل صوتی کتاب. انتشارات اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. قسمت 6. حاجی آقا به محض دیدن تازه وارد گفت سلام علیکم آقای منادی الحق، بفرمایید. بعد به سکوی دیگر اشاره کرد و رو به آقای میخچیان گفت آقای میخچیان، شما آقای منادی الحق از شعرای حساس و جوان معاصر رو نمیشناسید؟ میخچیان تعارفی کرد، مثل اینکه میخواست از سر خود باز کند. منادی الحق پس از اندکی تردید رفت و روی سکو نشست. میخچیان نگاهی دور حشری انداخت و گفت من خیلی متاسفم. اگر مزاحم شدیم زحمت رو کم بکنیم. نه بابا، برعکس، مشغول که باشم درد رو کمتر احساس میکنم. وانگهی
برام فرقی نمیکنه. من به ذات استراحت ندارم. به هر حالی که باشم درد هست. بعد هم وظیفه اجتماعی مقدسه. من تمام عمرم وظیفه شناس بودم. میخوام تا آخرین نفس هم وظیفه خودم رو انجام بدم. خب وضعیت بازار چطوره؟ بد نیست. اجناس رو به ترقیه. آسوده باشید آقای میخچیان. دیگه چیزی پایین نمیاد. من شنیدم از آمریکا بخچه نخ جوراب از ما میخرن. شما گمان میکنید که دیگه نخ جوراب پایین بیاد؟ میخچیان جواب داد: اما جوراب فلسطینی و آمریکایی وارد میشه به قیمت ارزون. چون جوراب اینجا گرونه، اونام گرونتر میفروشن. حاجی دستمال را از پهلویش برداشت و دماغ محکمی گرفت. اینا همه برای رقابته. میخوان اجناس بازار رو زمین بزنن. از شوروی هم جوراب وارد کردن. اما 1 کامیون 2 کامیون کجا جواب مصرف مملکت رو میده؟ 2 روز دیگه 50,000 لهستانی وارد میشن. من خبر موثق دارم. اینا نون و آب میخوان. میخچیان گفت: جوراب که سر جمع معامله حساب نمیشه. امروزه حلقه لاستیک از همه بهتره. حاجی با دست پاچگی و در حالی که چشمک میزد گفت: اگه وسیله تازه‌ای پیدا شده ما مستیم ما. یه چیزی براتون بگم بخندی. دیروز توی عدلیه بودم. برخوردم به آقای کرچکلو. یه کاغذ مهر امضا شده به اسم خودش تصدیق از اداره متوفیات داشت. حاجی خواست بخنده اما نتونست. گفت: در این صورت دفعه 8 که آقای کرچکلو تصدیق مرگ خودش رو گرفته. پس شما این رو میشناسید؟ اختیار دارید. من به ایشون ارادت دارم. آقا من کمتر کسی به این زرنگی و باهوشی در عمرم دیدم. هر دفعه که دوسیه قاچاق لاستیک به جای نازک میکشه و باید روش اقدام بکنن، میره پول مختصری مایه میذاره و اغلب با 100 تومن تصدیق مرگ خودش رو از اداره متوفیات میگیره. پس تا حالا 8 تا دوسیه به اسم خودش توی عدلیه داره. اون وقت فردا باز زنده میشه و شروع به اقدام میکنه. تمام اسباب صورت مثل جغد میخچیان کشیده شد و با صدای بریده خنده ناتمامی کرد. در صورتی که زامسقی با قیافه جدی این موضوع را تلقی نمود. میخچیان توف حاجی را از روی صورتش پاک کرد و گفت: این که مزاحم شدیم راجع به 18 صندوق میخی بودش که توسط تلفن نرخش رو خدمتتون عرض کردم. اگه به همان مظنه مایل باشید کار رو تمام کنیم. آقای میخچیان بی لطفی میفرمایید. وضعیت من رو که میبینید. اما خب چون قول داده بودم سر قولم میستم. به سر شما قسم که تا حالا 10 تا مشتری رو رد کردم. از آن ارادتی که خدمتتان داشتم نخواستم وعده خلافی کرده باشم. بعد هم 7 تا صندوق سولفات 2 سود هم موجود داریم. از همون 12 تا صندوق که با تلفن خبر دادید. آخ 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 آخ، امان از این درد لعنتی. زامسقی که آن طرف نشسته بود گفت: پریروز که با تلفن جواب منفی دادید بنده اون 12 تا صندوق رو به حساب خودم گذاشتم و میدونید که اگه به نرخ امروز بخوام بفروشم 8 تا نفت داره. امروز سرای حاجی کاظم 6 تا صندوق سرم دیفتری رو که کار کارخونه بایر آلمانی حراج میکنه. یکی از اونا آب دیده اما باقیش سالمه. اگه مایل باشید معامله رو براتون تموم بکنم. حاجی با حالت عجز و انکسار گفت: آقای زامسقی عزیز، خیلی نظر لطف و مرحمت دارین، اما خب میدونید که این پول مال بچه صغیره. نمیتونم مشغول ذمه مرده بشم که. ولیکن با آن مظنه‌ای که فرمودین به همان سنگ سیاهی که دورش طواف کردم مغبون میشم. به جان خودتان حاجی، من از آن ارادتی که به شخص جنابالی دارم سعی میکنم که به نفع شما تموم بشه. دیروز مخصوصا با آقای بیات و تجار صحبت کردم. ایشون هم موافقن. حاجی گفت: متشکرم.
بعد رو کرد به میخچیان. 2 هفته پیش به اصرار شاطر حسین روبند شدم. اوف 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 اوف. 2 صندوق نور معامله کردم. چون پولش متعلق به مرحوم حلیم خاتون بود نمیخوام زیر دین مرده برم. اینه که میخواستم بدونم ترقی کرده یا نه. تازه اونم توی یک همچین موقعی که میگن مرض تیفوس اومده و مردم احتیاج به ازاله مو دارن. البته دولت باید اقدامات مجدانه بکنه. بنده با کمال افتخار تحقیق میکنم و خبرش رو به شما میدم. مراد با قلیان و لیوان و آب وارد شد. حاجی یک حب از توی شیشه در آورد و بلعید و صورتش را به هم کشید و شیشه دوا را به مراد پس داد. بعد قلیان را به میخچیان تعارف کرد. او هم گرفت. قلیان را چاق کرد و مشغول کشیدن شد. حاجی دوباره شروع کرد. آقای میخچیان، در باب 7 صندوق سولفات 2 سود باید اول میرزا تقی رو ببینم. بعد با تلفن خبر میدم. مظنه دلار چیه؟ آخ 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 آخ، امان امان امان، این درد منو بیچاره کرده. راستش حاجی آقا، از دیروز تا حالا دلار 5 شایه 2 تا پول تنزل کرده، اما موقتیه. به شما خریدش رو توصیه میکنم، چون سربازای خارجی تا حالا خوب دلار خرج میکردن اما یهو جلوش رو گرفتن. من شنیدم حالا به اونها اسکناس اینجا رو میدن. اما لیره اصلا هواش پسه. به شما توصیه نمی کنم، چون با این جنگ معلوم نیست که چی از آب در بیاد. حاجی جا به جا شد و سرش را تکان داد و در حالی که از درد آخ و واخ می کرد گفت: آی آقای میخچیان، من از منابع موثق خبر دارم که پول ما لنگش به هواست. توی بانک ماستمالی میشه و به زور سیلی روی خودشون رو سرخ نگه میدارن. یکی نیست بره خزانه کشور رو وارسی بکنه. شرب الیهود میشه. همینطور بسته های اسکناسه که بی حساب و کتاب با هواپیما وارد میشه و پخش میکنن. انقریب متفقین سماورشون رو هم با اسکناس آتیش میندازن. آقای میخچیان با صدایی که اطمینان در آن موج میزد گفت: برای ما چه فرقی میکنه حاجی آقا؟ ما که اسکناس نگه نمیداریم. وانگهی زمان رضا شاه هم بیلان بانک 4 مرتبه عوض میشد. این قائد عظیم و شن که همه هستی مملکت رو بالا کشید، جواهرات سلطنتی رو دزدید و عتیقه ها رو با خودش برد، حالا یک مشت عکس رنگین خودش رو توی دست مردم به یادگار گذاشته که به لعنت شیطونم نمیارزه. یکی نبود ازش بپرسه مرتی که پول ملت رو کجا میبری؟ برای اینکه همه اونایی که موندن شریک دزد و رفیق قافله هستن. اما خب حاجی آقا، اقلن ظاهر رو حفظ میکردن و ازش حساب میبردن. ای بابا آقای میخچیان، مگه مسئول وضعیت کنونی ننه حسنه؟ نتیجه مستقیم کار اونه که ما رو به این روز نشونده. اشتباه نکنید. اگه رضاخان بود از اونای دیگه بدتر میکرد. مگه همینا که حالا سر کارن پادوی اون نبودن؟ اصلا چرا راه دور میری؟ استادای او اینجا هستن. خودش هم آلت بود، مسخره بود. یک مرتی که حمال بود که خودش رو فروخته بود. بار خودش رو تا آخرین دقیقه بست. شام 30 شبش رو هم کنار گذاشت و به ریش ملت خندید و با اون رسوایی دک شد. حالا هر کدوم از تخم و ترکش هم میتونن تا 100 پشت دیگه با پول این ملت گداگشنه توی 7 اقلیم ملق بارو بزنن. اون وقت اونجور اختزا میکرد. اگه خود رضا شاه هم اینجا بود حالا از طرفداران 7 خط دموکراسی میشد و به بدبختی ملت سیل خون گریه میکرد. او بود که راه دزدی رو به مردم یاد داد. آخ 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 آخ، مردم از این درد. درسته حاجی آقا، اما آخر نمیشه منکر شد که آبادانی هایی هم کرد، قشونی درست کرد. من که گمان میکنم اینم سیاست خارجی بوده که خواستن آبروی همه کارهای ناقصی هم که از دست ما برمی اومد رو به باد بدن.
شما گمان میکنید که هر اقدامی میشد برای رفاه حال مردم یا آبادی مملکت بود؟ نه بابا، فقط راه دزدی تازه‌ای به نظر مقامات عالیه میرسید که اجراش میکردن. باقیش رو هم از اربابش دستور میگرفت. خودش نمیدونست چی کار میکنه. اگرم میخواست نمیتونست. حالا هم دیر نشده. بذارید قشون متفقین پاش رو از دروازه های تهران بیرون بذاره. اون وقت هر کدوم از این نظامی های سوم شهریوری خودشون برای خودشون یه پا رضاخانن. فقط امثال سرتیپ علاوردی خان باید برای اون دوره زبون بگیرن. آدمایی مثل این مرتیکه که برای یک پیاز سر میبره چطور میتونن جوانای ما رو تربیت بکنن؟ برید ببینید چه دستگاهی به هم زده. پولش از پارو بالا میره. تا دیروز شپش توی جیبش چارقاب میزد. یک مشت دزد بی سر و پا زبان بندان کردند و کار ما رو به اینجا کشوندن. خب متفقین محترم باز خدا پدرشون رو بیامرزه با ما خوش رفتاری میکنن. مردم چی میخوان؟ نون و آب میخوان. بعد دستمالش رو برداشت و دماغ محکمی گرفت. میخجان از همین فرصت استفاده کرد و گفت بعد میخواستم از لحاظ منافع میهن بگم. حاجی که چانش گرم شده بود حرفش رو برید و گفت آقا من رگو هستم. برای همینه که توی زندگیم همیشه عقب افتادم. وطن برای شما سنگ و کلوخه، اما باید اول آدماش رو نجات داد. من تو همون دوره هم میگفتم از کسی هم واهمه نداشتم. کت خدای شهر که مرغابی باشه توی اون شهر چه رسوایی باشه. یک نفر قلتشن رو آوردن، هستی و نیستی خودشون رو به دستش سپردند و یک دست رجاله هم دورش هی خوش رقصی کردند و سینه زدند و دومش رو توی بشقاب گذاشتند. بعد ما رو به این روز نشوندن. کیومرثم بمیره چند بار رضاخان احضارم کرد و تکلیف کرد که شغل وزارت رو قبول بکنم. من شونه خالی کردم چون نتیجهش رو میدونستم. آخه خب منم سرم توی حساب بوده. درسته که خاک توی چشم مردم پاشید و خونه‌های مردم رو خراب کرد، املاک منو توی مازندران غصب کرد، اما مگه راهن رو برای من و شما کشید؟ با پول مردم کشید، اما دستورش رو از اربابش گرفته بود. مگه نتیجهش رو نمیبینی؟ آخه من وارد سیاستم، میدونم از کجا آب میخوره. آخ که مردم از این درد لعنتی. مردم دین و ناموس و دارایی خودشون رو از دست دادن. مگه نباید بچه‌هامون بعد از ما تو این آب و خاک زندگی بکنن؟ آیدی سرشار نفت دوره شاه شهید خدا بیامرز نبود، اما مردم بهتر زندگی میکردن. این نابغه همش توی مرغدونی شکار میکرد. ایلاتی که خلص اله شده بود توی شکمشون مسلسل میبست. اما چرا آرارات را مشعشعانه از دست داد؟ چرا توی اختلافات سرحدی افغان به ریشش خندیدند و در باب کشتیرانی فرات تو دهنی خورد؟ چرا جزیره بحرین رو نتونست پس بگیره؟ اون رو توپوزی خورد چون امر به خودش مشتبه شده بود. اما برای تمدید قرارداد نفت که تا حالا یک ماده‌ش هم اجرا نشده جشن گرفت و مردم رو رقصوند. ما نظام نداشتیم، ادای قشون رو در آورده بودیم. تازه با اون همه اهن و طلب که مانور میدادن، افسراش سه شب گشنگی میخوردن. اون وقت توی شلوغی جنگ میخواست آذوقه به افراد برسونه. آقا خودم سوم شهریور تانکی دولت رو بیرون دروازه شابدالعظیم دیدم که از مخزن تانک به اتومبیل فراری بنزین میفروخت. اون وقت اینا میخواستن از جان و مال و حیثیت ما دفاع بکنن. نظامی ما تا سرباز توسری میخوره. همین که درجه گرفت توسری میزنه و میدوزه و دیگه شمرم جلودارش نیست. این معنی قشونه؟ بعد با اون وکلای پست و خائن و جاسوس میخوان نماینده بنده و شما باشن. راستی حاجی آقا شنیدم کاندید وکالت هم هستی؟ بله آقا، اما به اصرار ملت، به اصرار مردم. 5,000 تا رأی. ملتفت باشید، نمیگم 50,000 تا، اما پیش من 5,000 تا رأی داری.
حقیقتا اگه شما قبول وکالت بکنید که باعث افتخار ماست، به نفع ملته. بالاخره ما هم نماینده‌ای توی مجلس لازم داریم. خدا به شما توفیق بده. یک دنیا سپاسگزارم. از مراهم رفقای مهربان که شامل خالم میشه سر تا پا خجلم. نمیدونم به چه زبانی تشکر بکنم. آخ از این حالم. البته الان بهتر شده. راستی توی بازار از جنگ چی میگن؟ میخچیان به حالت تأثر گفت: شنیدم که روس‌ها جلوی آلمان‌ها رو گرفتن. حاجی خواست بخنده اما نتونست. من توی فیلم دیدم قشون آلمان مثل آهن و فولاد رو این تنه. مگه کسی میتونه جلوشو بگیره آقا؟ با خدا دادگان ستیزه مکن که خدا داده را خدا داده. برعکس آلمانیا اونقدر از روس‌ها کشتن که خودشون رحمشون گرفته. البته که همش تقصیر استالینه. مسلسل برداشته و همه اهالی مملکتش رو مثل گله گوسفند جلو کرده میفرسته جلوی توپ. دیگه توی روسیه آدمی نمونده. همه کشته شدن. خب آلمانیا مسلمونن، دلرحیمن، با خودشون میگن چرا اینقدر این بیچاره ها رو بکشیم؟ خدا رو خوش نمیاد. بعد آب دهانش را فرو داد و ادامه داد: دیروز یک مسافر از سلماس اومده بود. نقل میکرد که 2 هفته پیش هواپیماهای آلمانی اومده بودن روی شهر. بعد مردم دیدن از توی هواپیما قوطی‌های بالدار میاد به طرف خونه هاشون. اول ترسیدن که مبادا بمب باشه. همین که درش رو باز کردن فکرش رو بکنین مثلا چی توش بوده. قوطی‌های سیرابی و جگرک بسیار ممتاز که توی دهن آب می شده. نه فکر کنین از این سیرابیای اینجا مثل مال ما. همه شسته و تمیز. روی قوطی نوشته بود: پاینده باد ایران. چو ایران نباشد تن من مباد. این هدیه ناقابل رو به ایرانیان عزیز تقدیم می کنم. امضا هیتلر. من قوطیش رو دیدم. خب هیتلر از اون علاقه‌ای که به ایران داره میخواد دشمنای ما رو بیرون بکنه. روس‌ها جلوی هدیه آلمانی ها رو گرفتن. اما به شما قول میدم تا 1-2 هفته دیگه 1 نفر روسی برای نمونه زنده نیست. اینم نتیجه رژیم بولشویک. آخ دارم از درد میمیرم. اما قصه نخورید، من از منابع موثق خبر دارم. همین روزها آلمان‌های خودمون وارد تهران میشن. من یه گاو دادم پروار بکنن که جلوی پای هیتلر قربونی بکنم. خب اجالتا باید کجدار رو مریض کرد. ای وای دیگه دارم میمیرم. مراد سراسیمه از دالان آمد. بله قربان. امروز نهار چی داریم؟ قربان آش اماج داریم. پس بگو توی اندرون نهارشون رو بخورند و منتظر منم نباشن. خودت هم میری دم سقاخونه پیش کلت زلفلی بهش میگی 3 تا، نه 5 تا سیخ جگرک ممتاز خوب واسه من کنار بذاره. اون وقت سر ظهر خبرت میکنم که بری اونا رو با نعنا و ترخون بگیری و بیاری. فهمیدی؟ بله قربان. مراد که رفت حاجی سینه‌اش را صاف کرد و میخچیان قلیان را به حاجی تعارف کرد. او هم گرفت و مشغول کشیدن شد. در این وقت آدم نوکرمابی با لباس شیک از در وارد شد و به حاجی سلام کرد. به سلام علیکم محسن خان. مدتیه که خدمت آقای مقام الوزاره ببخشید آقای دوام الوزاره نرسیدم. احوالشون چطوره؟ اگه اجازه بدید الان شرفیاب میشن. به روی چشم، خواهش میکنم. محسن خان بیرون رفت و پشت سرش دوام الوزاره وارد هشتی شد. حاجی نیمخیز بلند شد و سلام آبداری کرد. به خیلی مشرف فرمودید. میخچیان و زامسقی بلند شدند، اما منادی الحق سر جایش نشسته بود. حاجی جای میخچیان را
به دوام الوزار تعارف کرد. بعد از خداحافظی به میخچیان وعده داد که به وسیله تلفن معامله را قطع خواهد کرد. آنها که رفتن رو کرد به دوام الوزار و گفت بنده را سرافراز فرمودید. مدت هاست که خدمتتان نرسیدم. حالتان چطوره؟ میدانید که از آن موضوع که درست کردم اگر خدمتتان نرسیدم به علت کسالت بود. فردا میخوام برم مریض خونه. دوام الوزار متوحش پرسید بنده در شب نشینی سفارت چین متوجه شدم. فرمودید کسالت جزئی است. تصور کردم که تا حالا رفع شده. آیا اونقدر مهم بود که کار به مریض خانه کشید؟ بله آقا، اینا هم از بدبختیه. درد بی دواست. بیان خودمون باشه. این حکیم فرنگی معاب هم چیزی سرشون نمیشه. راستش من اعتقادی بهشون ندارم. پارسال اول بهار غفلت شد. یادم رفت که به عادت هر سال حجامت بکنم و آب شاهتره و کاسنی بخورم. اینه که پیش خودم میگم شاید از گرمی باشه. از مسافرت اصفهان که برگشتم خیلی تکیده شدم. هرچی تقویت کردم دیگه رو نیومدم. حول و تکان و بدی راه و خلاصه بالاخره یک روز صبح از خواب پا شدم. گلاب به روتون. اول تصور کردم که بواسیر یا نواسیره. خب خیلی ها به این مرض ها دوچارند و از پا در نمیان. اما نمیدونی چه درد و عذابی داره. خدا نصیب کافرها هم نکنه. هر چی دوا و درمون کردم، خنکی خوردم، اما انگار نه انگار. دیگه به اصرار رفقا خدا به آقای جبار سلطان توفیق بده. منو بردن پیش جالینوس الحکما. منو توی مریض خونه خوابوندند و معاینه کردند و همش به بنده قوت قلب داد که چیزی نیست و کار نیم ساعته. خونه که برگشتم استخاره کردم بعد اومد. اینه که چندین ماه این مسئله طول کشیده، اما حالا دیگه تصمیم گرفتم هر چی باد آباد. دوام الوزراء در جواب گفت بنده با آقای جالینوس الحکما دوست قدیمی هستم. مخصوصا سفارش خواهم کرد. از آقای رئیس الوزراء هم توصیه میگیرم. بفرمایید اگه مزاحم شدم مرخص بشم. حاجی دستمال را برداشت و فین محکمی کرد. گفت به سر خودتان قسم. خیر خیر. برعکس با جنابالی که گفتگو میکنم اگه تمام غمهای دنیا رو داشته باشم فراموش میکنم. البته که حاجی آقا شما لطف و مرحمت داری. بعد دوام الوزراء نگاه کنجکاوانه‌ای به منادی الحق کرد و گفت این که بنده مزاحم شدم مقصودم اول احوال پرسی و بعدم تشکر از اقدامات اخیر جنابالی راجع به سرهنگ بلند پرواز بود. اجمالا خدمتان عرض میکنم که اینکه بعد از قضایای شهریور آقای سرهنگ بلند پرواز به طرز بسیار آبرومندی با نهایت خونسردی و متانت سربازان وظیفه را در لرستان خلسلا و تسلیم قوای متفقین کردند و به این وسیله از خونریزی بیهوده جلوگیری شد. البته که در چنین مواقع به طوری شیرازه امور از هم گسیخته است که فرصت تحویل منظم اسلحه به مرکز میسر نمیشه و گویا مهمات به دست اکراد و الوار افتاده. گرچه در مقابل صندوق‌های اسلحه و مهماتی که شبانه مرتب میان صحرا می‌گذارند تا به دست بویر احمدی و قشقایی بیفته، البته این چند قبض تفنگ در تضمین استقلال آینده ما تأثیری نخواهد داشت. دلیل واضحش هم این که 1 ماه بعد سرهنگ بلند پرواز به مقام سرتیپی ارتقا یافت و به اخذ مدال درجه اول نظام مفتخر شد. همچنین تقدیرنامه‌هایی برایش صادر گردید. رفتار ایشان به قدری مورد پسند مقامات عالیه ایران و متفقین واقع شد که میجر جوالوسنگه با انتقال ایشان به مرکز مخالفت ورزید و آن موضوع تهمت اختلاس و قلقم اشرار که البته خاطر محترمتان مسبوق است به کلی منتفی شد. آقا دموکراسی خوب چیزیست. حیف که ما قدرش را نمیدانستیم. در آن دوره قدر و منزلت خادم و خائن به میهن را تمیز نمیدادند. حاجی با سر تصدیق کرد و گفت من که همیشه همین را گفتم. دوام الوزراء ادامه داد بله
به هر جهت در ازای لطف بیپایانی که درباره سرتیپ مبذول فرموده بودید، حالا بنده از طرف مشارالالی مأمورم هدیه ناقابلی که برایتان فرستادند فردا به توسط گماشته تقدیم بدارم. حاجی نگاه تندی به منادی الحق انداخت و گفت: بنده را غرق دریای خجالت فرمودید آقا. هر چند تا کنون زیر بار چنین تکلیف شاقی نرفتم و چیزی از کسی نپذیرفتم، ولی از آنجایی که عدم قبول بنده ممکنه باعث رنجش بشه و گمان بد بکنن، ولیکن بنده فردا در مریضخانه خواهم بود. آخ امان از این درد لعنتی. دوام الوزراء گفت: بله، به طوری که توضیح فرمودید عمل مختصری است که قابل بحث نمی باشد. بنده همانجا شرفیاب خواهم شد و در خدمتتان به منزل برمیگردیم. مراد از در وارد شد و در دالان رفت. حاجی آقا قیافش شکفت و گفت: خدا از دهنتان بشنوه. من هر وقت به فکرش میافتم چندشم میشه. فکرش را بکنید که با این سن و سال نمیدانم امشب خوابم ببره یا نه، اما امروز میخوام تا ممکنه خودم رو مشغول بکنم که یادم بره. شاید هم که در اثر ناخوشیه. آیا هر کس ناخوش میشه اینطور فکر میکنه؟ راستش امروز به همه کس حسرت میبرم. حتی یک مگس را هم که میبینم وقتی که فکر حول و هراس فردا رو میکنم آرزو میکنم که کاشکی جای اون بودم. زندگی چیز عجیبیه آقا، مثل یک سلعه به ما چسبیده، ولکن هم نیست. چرا؟ نمیدونم. این جانورها روز به روز زندگی میکنند و به فکر فردا نیستند. چیزی رو هم احتکار نمیکنند و توقعی هم ندارن، اما زندگی به اونها هم چسبیده. یادم بچه که بودم جلوی خونمون یک بچه گربه رفت زیر گاری و کمرش شکست. ازش خون میچکید و ونگ میزد. با پنجه هاش توی گل کوچه خودش رو میکشون. معلوم نبود به کی التماس میکرد، اما حسابی درد میکشید. پیدا بود که میخواست از خودش، از جسمش که به اون چسبیده بود بگریزه و سرنوشتش رو عوض بکنه، اما میخواست زنده هم بمونه. نمیدونست که زندگی چیه، اما تنشون رو ول نمیکرد. دردش به دنبالش میومد، نمیخواست که بمیره. آخ آخ امان از این درد. بله حاجی آقا، صحیحه، اما بشر اونقدری که از نیستی میترسه از مرگ نمیترسه و برای بقای وجود خودشه که متوجه عوالم معنوی و شؤونات اجتماعی شده. کسانی هستن که به امید زندگی ابدی با رضا و رغبت مرگ رو استقبال میکنن. حاجی دماغش را گرفت و دستش را که آلوده شده بود با دامن عبایش پاک کرد. گفت: من هیچ وقت به این فکرها نیفتادم. ناخوشی افکار آدم را عوض میکنه. مثل شراب مستی مخصوصی داره و همین بده. چیزهای معمولی که هر روز میدیدم حالا جور دیگه‌ای به نظرم میاد. امروز آقای میخچیان که پهلوم نشسته بود از نگاهاش یه چیزایی دستگیرم میشد. میدونین چیه؟ فرق آدم با حیوان اینه که آدم قبل از اینکه کمرش زیر گاری بشکنه التماس میکنه و از زندگی گدایی میکنه. قبل از اینکه زخم برداره زخم رو حس میکنه و مثل گربه ناله میکشه. بلش کن، صحبتش رو نکنی. ای آقا، چیزی نیست که. من تا به حال 3 عمل جراحی کردم و یک کلیم را در آوردن. میدانم فکرش آدم را اذیت میکند، آن هم دفعه اول، ولی باور بفرمایید عمل شما از ختنه هم آسان تر است. آن هم شخصی مثل آقای جالیلوس الحکما که در واقع اعجاز میکنن. این عمل برایشان مثل آب خوردن است. بله میدانم، صحبتش را نکنیم. خب از دنیا چه خبر داری؟ مطلب قابل عرض که هیچ. همین وضع مخشوشی که ملاحظه میفرمایید. افسارگسیختگی عمومی و تشتت افکار. معروف است که دوره ظهور حضرت همه شؤونات مادی و معنوی رو به انحطاط و اضمحلال می رود. حال همین را به رأی العین مشاهده می کنیم. فساد اخلاقی و اجتماعی در زندگی ما ریشه دوانیده. آقا من اعتقادم از این جوانان فرنگ رفتم سلب شد. پریروز به دیدن پسر عم خودم
آقازاده آقای سیمین دوات که تازه از اروپا وارد شده بود رفته بودم. چیزهایی میگفت و عقایدی اظهار می‌داشت که در حقیقت بنده بسیار متأثر شدم. حاجی شتاب زده پرسید: از جنگ چی تعریف میکرد؟ در حقیقت بنده به قدری عصبانی شدم که سوالی راجع به جنگ نکردم. این جوانان چشم و گوش بسته میروند به خارجه و فقط ظواهر آنجا اینها را میفریبد. وقتی که به آب و خاک آبا و اجدادی خودشان برمیگردند یک نفر بیگانه هستند. حکایت زاغی است که خواست روش کبک را بیاموزد و راه رفتن خودش را هم فراموش کرد. حاجی با دل پر سرش را تکان داد و گفت: مثل آقا کوچیک خودمان. من میفهمم که جناب عالی چی میگی. خب معقول پیش از این که فرنگ بره جوانی بود، سری به راه و پایی به راه. حالا یک البات قمارباز از آب در آمده، قباحت هم سرش نمیشه. جلوی من سوت میزد، سیگار میکشید و از صبح تا شام جلوی آینه خودش رو بزک میکرد و یک سگ توله هم دنبالش مینداخت و میرفت توی رقاصخونه ها. خب وظیفه پدریه. منم برای اینکه تنبیه بشه از ارث محرومش کردم. اما منکر مهر پدر و فرزندی که نمیشه شد. دلم میخواست پیش از این که برم مریض خونه ببینمش. اما روی هم رفته فرنگ بد چیزیه. دوام الوزاره تصدیق کرد و گفت: بله، فایدهش چیه؟ روی هم رفته افکار انقلابی، وطن پرستی کاذب و عادت نکوهیده با خودشون به سوغات میارن. خدا رحم کنه. آقا همین جوان که راجع بهش صحبت میکردم قبل از حرکت به فرنگ بسیار محجوب و پایبند آداب و سنن میهنش بود. حالا شده یک آدم بخو بریده وقیح که به تمام شعائر و مقدسات ملی ما توهین میکنه. مثلا میگفت این سرزمین روی نقشه جغرافیا لکه حیز است. هوایش سوزان و غبارآلود و زمینش نجاستبار، آبش نجاست، مایه و موجوداتش فاسد و ناقص الخلق است. مردمش همه وافوری، تراخمی، از خود راضی، قضا و قدری، مرد پرست، مافنگی، مزور، متملق و جاسوس و شاخ حسینی و بلا نسبت شما بواسیری هستند. حاجی به حالت عصبانی گفت: آقا این جوان کافر شده، باید از آن بغل گوشش بخوانند و توبه بکنه. عقیده آقای سیمین دوات چیه؟ آقا درد همین جاست. هیچ مرد بیحالی است. این که چیزی نیست. حرفایی میزد که مو به تن آدم سیخ میشد. میگفت فساد نژاد ما از بچه و پیر و جوانش پیداست. همه من ادای زندگی را درآورده ایم. کاش که ادا بود. به زندگی دهنکجی کرده ایم. اگرچه به قدر الاغ چیزی سرمان نمی شود و همیشه کلاه سرمان می رود، اما خودمان را با هوشترین مخلوق تصور می کنیم. همیشه منتظر یک قلدریم که به طور معجزه‌آسا ظهور بکند و پیزی ما را جا بگذارد. 20 سال دلقک های رضاخان توی سرمان زدند. حالا هم صدایمان در نمی آید و همان گربه های مردنی را جلوی ما می رقصانند. این هوش ما در هیچ یک از شؤون فرهنگی یا علمی و اجتماعی بروز نکرده است. هنرمان لوله‌هنگ، سازمان وزوز جگرخراش، فلسفه‌مان مباحثه در شکیات و سهویات و خوراکمان جگرک است. نه ذوق، نه هنر، نه شادی، همش دزدی، کلاهبرداری و روزخوانی. ما در حال تعفن و تجزیه هستیم. از صوفی و درویش و پیر و جوان و کاسبکار و گدا همه منتر پول و مقام هستند. آن هم به طرز بیشرمانه و وقیحی. مردم هر جای دنیا ممکن است به یک چیز و یا حقیقتی پایبند باشند، مگر اینجا که مسابقه پستی و رذالت را میدهند. اصلا دوره ما دوره تحقیر و اخوتوف است. راستش حاجی آقا خیلی چیزای دیگه هم میگفت. مثلا اینکه اینجا وطن دزدها و قاچاقها و زندان مردمانش است. هرچه این مادر مرده میهن را بزک بکنند و سرخاب سفیداب بمالند و توی بغل یک آلکاپون بندازند دیگر فایده ندارد، چون علائم تعفن و تجزیه از سر و رویش میبارد. زمامداران امروز ما دوره شاه سلطان حسین را روسفید کردند.
در تاریخ ننگ این دوره را به آب زمزم و کوثر هم نمی شود شست. ما در چاهک دنیا داریم زندگی می کنیم و مثل کرم در فقر و ناخوشی و کثافت می لولیم و به ننگین ترین طرزی در قید حیاتیم و مضحک آنجاست که تصور می کنیم بهترین زندگی را داریم. حالا حاجی آقا ملاحظه می کنید که مبانی اخلاقی و معنوی تا چه اندازه متزلزل شده؟ شاید حق به جانب رضا شاه بود که اغلب جوانان فرنگ رفته را از دم سرحد می گرفت و در زندان می انداخت. این حرفها بوی خون، بوی انقلاب می دهد. عاقبت خوبی ندارد. آوای بوف یک گروه مردم نهاد است که توسط عده‌ای علاقه‌مند به کتاب با دغدغه ارتقاء فرهنگ کتاب و کتابخوانی و استحکام خرد اجتماعی تشکیل شده و تاکنون تولید هزاران کتاب ممنوعه را در کارنامه خود دارد. با توجه به اینکه این گروه وابسته به هیچ سازمان و ارگانی نیست و تمام فعالیت‌ها به صورت رایگان انجام می‌شود، لطفاً اگر در این رابطه احساس مسئولیت دارید در معرفی ما به دیگران سهیم باشید. avayaboof.com حاجی آقا اثر صادق هدایت، خوانش سودابه کامران، پخش فایل صوتی کتاب، انتشارات اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com قسمت 7. حاجی آقا عطسه کرد. دوام الوزاره گفت عافیت باشد. بله، مقصودم این بود که در اخلاق آنها سختگیری نشده. همه جوانان ما بدبین هستند جز چند نفر که الحمدلله فرنگ در آنها سوء اثر نبخشیده و هنوز آداب آبا و اجدادی خود را فراموش نکردند و سرشان توی حساب است. بقیه همه بی‌اعتقادند. احترام کوچک به بزرگ ور افتاده. ایمان به زعمای قوم سست شده. من گمان می‌کنم که جامعه ما سیر قهقرایی می‌کنند و اگر اقدام فوری مخصوصاً از لحاظ معنوی و اخلاقی نشود به طرف پرتگاه نیستی خواهیم رفت. عقیده شما را کاملاً تقدیس می‌کنم. بله، من هم اینها را از قدیم حس کرده بودم. ما محتاج به اقدام فوری و تقویت روحی و اخلاقی هستیم. به همین مناسبت عده کثیری بنده را نامزد وکالت کردند. اگرچه آخ امان از این درد. اگرچه خودم هم هنوز تصمیم نگرفتم. خودتان تصدیق می‌فرمایید که این شغل برازنده مقام بنده نیست، اما بنده فکر کردم که حالا که مصالح عالیه کشور در خطره باید با تمام قوا مجهز شد. بعد هم وظیفه وجدانی و اخلاقی هر فرد میهن پرسته. به علاوه چشم امید مردم به امثال ماست. دوام الوزاره توف حاجی را از روی صورتش پاک کرد و گفت من که از صمیم قلب این فکر را به شما تبریک میگویم. رفقایم شاهدند. من همیشه گفتم که حاجی شخص جسور و با تصمیمی است. حیف که از دخالت در امور دولت خودداری میکند. حقیقتاً باعث افتخار ملت است که در چنین موقع هرج و مرج اشخاصی مانند جناب عالی چنین وظیفه خطیری را به عهده بگیرید. بعد در حالی که صدایش را پایین می آورد کنار گوش حاجی آقا گفت آیا حاضرید با آقای سلسله جنبان کنار بیایید؟ بنده که ارادت غایبانه خدمت ایشان دارم. از جان و دل حاضرم، ولیکن چیزی که هست بنده 135,000 رأی دارم. میشنوید؟ 135,000 رأی ثابت و مسلم. حالا ایشان تا چه حدی میتوانند، یعنی استطاعت دارند؟ آخ.
دوام الوزاره در جواب گفت: بنده امروز با ایشان مذاکره خواهم کرد و نتیجهش را عرض می کنم. راستی تقاضای کوچکی از حضرت عالی داشتم. آقای ذوالفضایل از اشخاص با نفوذ هستند و نظر خاصی به جناب عالی دارند. مایلن نایب التولیه آستان قدس بشوند. البته تا حدی زمینه را حاضر کردن، ولی از لحاظ تسریع میخواستم استدعا کنم در صورتی که... حاجی به دقت گوش داد و با لحن مطمئنی گفت: آقا دیگر تمام شد. از قول من به ایشان سلام برسانید و بگویید که چمدانهای سفرشان را هم ببندند. دیگر حرفش را هم نزنید. با مقامات مربوط صحبت خواهم کرد. دوام الوزاره با خوشحالی گفت: البته حاضر است که در حدود 12,000 تا تقدیم بکند. ای بابا، اختیار دارید. تصدیق بفرمایید که بی‌انصافی است. این مبلغ نصف درآمد خالص و مشروع 1 ماهه آنجاست. اما با اشکالات فنی که در پیشه، خودتان بهتر می‌دانید بنده از سهم خودم چشم می‌پوشم و چون شما پادرمیانی کردید با 38 تا تمام می‌کنم. دوام الوزاره با لحنی که در آن استیصال موج می‌زد گفت: گمان می‌کنم که مقدور نباشد. شاید تا 20 حاضر بشود. خودتان می‌دانید که آقای تاج المتکلمین که نامزد این شغل هستند حاضرن خیلی بیش از اینها بپردازن. من محض خاطر جناب عالی با 25 تا تمام میکنم، اما به شرط اینکه این دفعه همش اسکناس 100 تومانی باشه، چون شمردنش آسان تره. حقیقتا بنده نمیدانم به شکرانه این مرحمت با چه زبانی تشکرات خودم را... در همان زمان در باز شد و مزلفانی که از سمت مخبر به سردبیری روزنامه دوبه اکبر ارتقا یافته بود با جوان چاق و کوتاهی وارد شدند. مزلفانی تعظیم قرایی به حاجی و دوام الوزاره کرد. حاجی گفت: به به، چه عجب! آقای مزلفانی 1/2 ساعت پیش ذکر خیر سرکار بود. مدتی است که خدمتتان نرسیدیم. آقای دوام الوزاره را میشناسید؟ بله، افتخار آشنایی ایشان را دارم. گویا همینجا در محضر حضرت عالی به این فیض عظما نایل شدم. منم دوست صمیمی خودم آقای خیزرانژاد را معرفی میکنم. بعد از سلام و تعارف حاجی قلیان را برداشت و پک زد و مراد را صدا کرد و قلیان را که از حال رفته بود فرستاد در اندرون تازه کند. مزلفانی ادامه داد: با آقای خیزرانژاد از این نزدیکی میگذشتم و پیش خودم فکر کردم خدمت شما برسیم. اجازه بدهید ایشان را خدمتتان معرفی بکنم. پسر مرحوم شوکت الواعظین و یکی از جوانان بی آلایش پرشور و آزادی خواه است. در دوره رضاشاه به جرم جعل اکاذیب زندانی بود. بله، در خدمتشان بودم. دیدم حیف است که ایشان از درک فیض حضورتان بهره مند نشوند. این بود که بر مقام جسارت برآمدم. حاجی حرفش را برید و گفت: اختیار دارید آقای مزلفانی، مشرف فرمودید. آخ امان از این درد بی درمان. مزلفانی با قیافه متأثر گفت: خدا بد ندهد، هنوز کسالتتان رفت نشده؟ بله، آن هم چه مرضی. خب بفرمایید از دست بنده چی ساخته است؟ خیلی متشکرم. فردا میرم مریض خونه. دوام الوزاره برخاست و گفت: از زیارت جناب عالی سیر نمیشوم. با آقای سلسله جنبان راجع به آن موضوع مذاکره خواهم کرد و فردا خدمتتان خواهم رسید. سایه عالی مستدام. حاجی جا به جا شد و گفت: مرحمت عالی زیاد. بعد حاجی مزلفانی را آورد کنار خودش نشاند و جا برای رفیقش خیزرانژاد باز شد و گفت: خب آقای مزلفانی، از دنیا چه خبر؟ من از منابع موثقه شنیدم که روس‌ها جلوی آلمانی ها را گرفتند. مزلفانی جواب داد:
البته اینها پروپاگان سیاسی است. نمی شود بدون قید و شرط باور کرد. اگرچه دیشب پای رادیو بودم، به قول محافل نیمه صلاحیت دار تقریبا همه جبهه ها متوقف است. شاید هم از حقه های جنگی آلمانه. آن قشونی که من توی فیلم دیدم، لشکر سلم و تور هم نمیتونه جلوش رو بگیره. اون وقت روس و انگلیس میخوان جلوی اونها رو بگیرن. خواست بخندد که نتوانست. میگن توی جهنم مارهایی است که آدم پناه به اژدها میبره. خب باز هم انگلیس، اما این شمالی ها چی میگن؟ مگر بدون تاجر و سرمایه هم چرخ دنیا میچرخه؟ از قدیم گفتند که دنیا به بازرگان آباده. اگر تجارت نباشه و داد و ستد بخوابه، بنیه اقتصادی کشور از میان میره. آقا این هم رژیم شد که از صبح تا شام مردم را بی خود و بی جهت بکشند و به کشتن بدن. مگر با سرنوشت هم میشه جنگی؟ هرچه نصیب است نه کم میدهند و نه ستانی به ستم میدهند. از اول دنیا هم همینطور بوده که یکی از گشنگی بمیره و یکی از سیری بترکه. این همه پیغمبر و حکیم آمدن، همه همین را تصدیق کردن. اگر جلوی مرگ را میشه گرفت، قوانین جامعه را هم میشه عوض کرد. آخ آخ آخ. خب آلمان برای یک منظور و حقیقت عالی می جنگه، اما یکی نیست بپرسه اینا برای چی می جنگن؟ همش میگن کارگر و این بیچاره ها رو به کشتن میدن. من اصلا دستم نمک نداره آقا. برید از رعیتام بپرسید. اونقدر که من با اونها خوش سلوکی میکنم، به طوری که من رو میپرستن، استالین با کارگراش نمیکنه. بعد با دست سقف هشتی را نشان داد. 40 ساله که این تارنکبود رو بالای سرم میبینم. یک مرتبه به مراد نگفتم که مرتی که قرمساق اینو پاکش کن. حالا شما بگید من بلشویکم یا اونایی که دم از منافع رنجبر میزنن؟ حاجی فین محکمی میان دستمال گرفت و ادامه داد. آخ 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 آخ. میدانید چرا قیمت اجناس بالا رفته؟ تقصیر تجار بیچاره چیه؟ 10 میلیون زن و بچه روسی از ترس آلمان ها گریختند و اومدن توی آذربایجان تقاضا کردند که تبعیه ایران بشن. اما به عقیده من دولت نباید به تقاضای آنها ترتیب اثر بده. فردا که آلمان ها آمدن چی جوابشون رو بدیم؟ آیمان از درد بی درمان. قصه نخورید. در هر صورت تا چند روز دیگر آلمان ها توی تهرانن. بالاخره یک عوالمی که دروغ نمیشه. پس پریشب در انجمن ارواحیون ایران بودم. روح حاضر میکردن. روح مرحوم حاجی میرزای آقاسی حاضر شد. اون که دروغ نمیگه. پرسیدم جنگ رو کی میبره؟ اون هم جواب داد باد به بیدق هیتلر میوزد. ببینید چه جمله قشنگی. خب اون هم سیاستمدار و هم ادیب بزرگی بوده. اما من میترسم زیر عمل برم و آلمانهای خودمان را توی تهران نبینم. مزلفانی گفت انشالله با هم گل نثار قدوم هیتلر خواهیم کرد. حاجی نگاه تحسین آمیزی به مزلفانی انداخت و ادامه داد. شما گمان میکنید که قشون آلمان سوار مورچه سواریه یا مثل قشون شتریزه شاهنشاهیه که نتونست پل کرج رو خراب بکنه و جلوی بلشویکا رو بگیره؟ آخ آخ امان از این درد. خب آقای مزلفانی، از اوضاع سیاست داخلی و بازار چه خبر داری؟ دیروز بعضی از این روزنامه‌های معلوم الحال به محتکرین دارو حمله کرده بودند. آقا اینا پول از مقامات خارجی گرفتن.
میخوان اقتصادیات مملکت رو متزلزل بکنن. میخوان ما رو به طرف ورشکستگی بکشونن. آقا، از من به شما نصیحت، از شمالی ها برحذر باشید. همه روزنامه‌چی هایی که با وجدان نیستن. حالا از خودتون میپرسم، گناه تاجر چیه؟ اگر یک آلوی کرمویی توی خیک دولت نیست، چرا خودش داروها رو حراج میکنه؟ اون وقت گناه رو به گردن خریدار میندازه. دولت خودش دزده و ملت رو میچاپه. اون وقت 2 قرت و نیمش هم باقیه. یک مشت عاجز گداگشنه را اسمشو گذاشتن ملت. کو دلسوز؟ چرا فقط از تجار توقع دارن؟ آیا قشون ما قشونه؟ مالیه ما مالیه است؟ معارفانمون معارفه و یا عدلیه و چیزهای دیگرمون مثل جاهای دیگره؟ به شتر گفتن چرا شاشت از پسه؟ گفت چه چیزم مثل همه کسه. اون وقت ادعاشون آدم رو میکشه. این مردمی که به این آسونی سالهاست همون گولها رو مرتب میخورن. موسیق اینجاست که خودشون رو با هوشترین مردم دنیا میدونن. این هم یک جور تبلیغ سیاسیه برای اینکه ما رو به همین حال نگه دارن. کدوم شاهکاری داشتیم؟ نابغش اعلیحضرت پهلوی بود. آقا، یه دگمه، یه سوزن رو نمیتونیم بسازیم، اما همه مشروبات فرنگی رو سر 3 روز درست کردیم. هی سرکه شیره رو رنگ زدیم و توی شیشه چپاندیم و به به گفتیم. ما تقلب و دزدی و سنبلکاری رو با هوش اشتباه میکنیم. کدوم صنعت، کدوم علم؟ این همه دکتر داریم، باز کسی سرش درد بگیره اگر علاقه به زندگی داشته باشه باید بره فرنگستون. همین ناخوشی من. اگه دکتر حسابی داشتیم با یک دوا، بخور یا یک چیزی چاق میکرد. من که این همه سوزن زدم، فردا باید برم مریض خونه جونم رو زیر کارد دکتر بندازم. دعوای نفت که پیش اومد، با وجود این همه دکتر حقوق مستشار فرنگی گرفتیم. همیشه این ملت چشم به راه یک قلتشنه که ار رو تیز بکنه و توی سرش بزنه. اصلا آقا، چند بار کنار کوچه ها درخت کاشتیم و کندیم. چند بار ادای فرنگی ها رو در آوردیم و نشد. از زمان شاه شهید خدا بیامرز شاگرد به فرنگستون فرستادیم و این هم حال و روزمونه. اما ژاپن که خیلی بعد از ما به این صرافت افتاد، حالا کسی نیست بهش بگی بالای چشت ابروه. آخ که از این درد مردم. بعد دستمال رو برداشت و فین محکمی کرد و ادامه داد. اصلاً خاک مرده تو این مملکت پاشیدن. همه منتظر بودن که بعد از دموکراسی روزنامه ها از مزار فساد اخلاق و دیکتاتوری و تشویق به صلح و سلم و دین و آیین بنویسن. حالا همش با دعوت به هرج و مرج توطئه اجنبی ورق پاره های خودشون رو پر میکنن. البته حقیقت تلخه، اما باید اذعان داشته باشیم که نژادمون فاسد شده. نه علم، نه هنر. از ملتی که لذیذترین خوراکش جگره چی میشه توقع داشت؟ هوا و زمین و آبمون پر از کثافت و مکروباته. باور کنید که ما داریم توی چاهک دنیا زندگی میکنیم. مثل کرم هم تو هم میلولیم. زمامدارانمون هم همه دزد و دغل و رشوه خورن. بله دیگه، منتظر چی هستید؟ آخ که این درد امانمو بریده. قدیم اعیان بابا ننه داشتن، علاقه به آب و خاکشون داشتن. اما حالا هر دبوری، هر دیزی پز میخواد وکیل بشه تا بهتر مردم رو بشاپه و بعد بره خارج زندگی بکنه. در این هنگام خیزران نژاد وارد صحبت شد. حاجی آقا، تصدیق بفرمایید که همه اینها تقصیر خودمانه که میدانیم و هیچ اقدامی نمی کنیم. همین بیعلاقگی و ندونمکاری جلوی هر اقدام سودمندی رو گرفته. هر کس میگه به من چه؟
هر کس میخواد در میان این هرج و مرج و بخور و بچاپ به بهانه این که از نان خوردن نیفتم گلیم خودش رو از آب بیرون بکشه و دست به اصلاحات اساسی نمیزنیم. آخه تعادل و توازنی گفتن. هیچ جای دنیا مثل اینجا شتر گاو پلنگ نیست. از یک طرف دسته انگشت شماری قصرهای آسمان خراش با آخرین وسایل آسایش دارند و حتی کاغذ استنجای خودشون رو از نیویورک وارد میکنن. از طرف دیگه اکثریت مردم بیچیز و ناخوش و گرسنند و با شرایط ماقبل تاریخی کار میکنند و میخزند. مگه ممالک اروپا از روز اول آباد بوده یا مردمش همونن که از 1000 سال پیش بودن؟ یا در تمام دوره تاریخ ایران یه نفر آدم حسابی نداشتیم؟ پس نتیجه میگیریم اروپاییان زمامداران با علاقه داشتند و دلسوزی کردند و کار رو از پیش بردن، در صورتی که صدها سال است که ما همش دل و دزدی و جاسوزی و دغلی کردیم و حرف صد تا یقاز زدیم و ملت رو توی فقر و فشار نگه داشتیم و هنوزم مشغولیم. باید دید آیا تمام این خرابی‌ها تقصیر ملته؟ هر ملت مربی لازم داره، راهنما لازم داره. همین ایران که زمان اشرف افغان مردم روحیه خودشون رو باخته بودند و 100 نفر از جلوی تیغ دشمن میگذشتند و صدا از کسی در نمی اومد، چطور شد که شخصی مثل نادر پیدا شد و با همون مردم هندوستان رو فتح کرد؟ مقصود منم قلدر و نکره پرستی نیست. هر دوره یک چیز رو اقتضا میکنه، نه شخصی مثل رضا شاه که آلت دست سیاست خارجی بود. اما آقا عیب کار اینجاست که مربیان ملت فاسدن. سیاست خارجی رو با دست خودمون توی سر خودمون میزنن. وقتی که رئیس مملکت دزدید، وکیل و وزیر و معاون اداره و رئیس شهربانی هم دزدیدن. اون وقت چه توقعی بیجاییه که از مشهدی حسن بقال داشته باشیم و تعجب بکنیم که میوه‌ش رو میگندونه و دور میریزه اما حاضر نیست که به قیمت ارزون بفروشه. همه اینا مثل زنجیر به هم بستگی داره. یا باید اصلاح اساسی بشه یا قصه خوری برای مادران باردار و جمع کردن اعانه برای یتیمان و فقرا فقط خودنمایی بیشرمانه است. آقا صحبت کار ما رو به جایی نمیکشونه. یا باید تغییرات اساسی داد مثل همه جای دنیا که کردند و نتیجهش رو دیدن، یا باید به ننگین ترین طرزی نابود شد. من به جز انقلاب چاره دیگه ای سراغ ندارم. حاجی با حمله شدید خیزران نژاد سینه‌اش را صاف کرد و عرق روی پیشانیش را پاک کرد و حرفش را پس گرفت. بله البته منم اغراق کردم، اما شخصا من با رولوسیون مخالفم. غلطه. خونریزیه. ما میخوایم به وسیله اِوولوسیون پیشرفت بکنیم. خیزران نژاد جواب داد: از این حرفا زیاد میزنن که ما در دوره ترانزیسیون واقع شدیم و بعد اِوولوسیون خواهیم کرد. این چه دوره است که برای ما تمامی نداره. 1000 سال است که ما در دوره ترانزیسیون گیر کرده ایم. بروید ممالک دیگر را ببینید و مقایسه بکنید که از خیلی جهات از ما عقب بودن، چه در زمینه اقتصاد و چه در سابقه فرهنگی. اما امروزه باید به ما درس بدن. با الفاظ و اصطلاحات برای ما لالایی درست کردن. سال هاست که امتحان خودمون رو داده ایم. هم استبداد داشتیم، هم مشروطه، هم آزادی و دیکتاتوری و نتیجهش هم اینیه که میبینیم. بدون رو درواسی حاجی آقا، شخص لایق هم نداریم. همه امتحان خودشون رو دادن. برعکس من معتقدم که باید خونریزی بشه. به درک که تر و خشک با هم بسوزن. صدها سال است که در اینجا جنگ یا انقلاب ملی به تمام معنی نشده. مردم همیشه زیر چکمه استبداد و دیکتاتوری مرعوب خفه شدند و رمقشون رفته. از این جهت به خون خودشون زیادی اهمیت میدند و از رنگ خون میترسن، در صورتی که در روز هزاران هزار از اونها رو با پنبه سر میبرن. حالا که ملت محکوم به مرگ بطعی است، اقلا باید اجازه تکان را به او داد. شاید بتوان یوغ اربابهایش را تکان بدهد و سرنوشت خودش را تعیین بکند. از قدیم هم گفتند تا پریشان نشود کار به سامان نرسد. حاجی سگرمه هایش را در هم کشید و گفت: انقلابی که به کمک و پشتیبانی خارجی انجام بگیره چه نتیجه‌ای داره؟ خیزران نژاد جواب داد:
همه انقلاب‌های دنیا متکی به خودش نبوده. مردم گدا و گرسنه چه وسیله‌ای برای دفاع دارن؟ تمام زور و پول به دست طبقه حاکم است که از مردم توقع انقیاد و اطاعت محض داره تا بی دردسر اون چه رو که میخوره هضم کنه. ملت هم ناچار موقعیت رو بسنجه و سود و زیان خودش رو در نظر بگیره و کمکی جستجو بکنه. آمریکا در جنگ استقلال خودش کمک از فرانسه میگرفت و فرانسه از انگلیس و قس علی هذا. این هیئت حاکمه همه جور امتحان خودش رو داده. نه شخصیتی داریم نه وسیله‌ای. اگه مردم اینجا دزد و حمال و چاقوکش هستن در اثر تربیت زمامدارانشون به این مرحله رسیدن. همینه که هست. اونا باید بدونن رجاله هایی که به اونا حکومت میکنن هیچ برتری به اون ندارن. یا حالا باید تکون بخورن یا هیچ وقت. حاجی با قیافه گرفته‌ای جواب داد: آقای خیزران نژاد خیلی تون نرید. این از اون علاقه است که به شما دارم. شما جوان و پرحرارت هستید. من هم روزی از این حرفا می زدم. من خودم فرزند انقلابم. دوره مشروطه من یکی از سرجنبان‌ها بودم. ستارخان و باقرخان رو کی به تهران آورد؟ من خودم تخم آزادی خواهی و دموکراسیم. اما امروز عقیدم عوض شده. در هر کاری احتیاط لازمه. روسیه هم انقلاب کرد. چه نتیجه‌ای گرفت؟ همه مردمش از بین رفتن. هیتلر هم تمام خاکش رو اشغال کرد و رفت پی کارش. دوره رضاشاه هم یک جور انقلاب بود. انقلاب که شاخ و دم نداره آقا. اما آیا به نفع ملت ایران تمام شد؟ آخ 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 امان از این درد. حاجی حرفش رو عوض کرد: راستی ببخشید، این ناخوشی بی پیر نسیان میاره. آقای منادی الحق از شعرای حساس و جوان معاصر رو خدمتتون معرفی میکنم. بعد به طرف منادی الحق اشاره کرد: آقای مزلفانی سردبیر روزنامه کثیرالانتشار دب اکبر و آقای خیزران نژاد را که افتخار آشنایی ایشان را پیدا کردم. منادی الحق چرتش پاره شد. مزلفانی پا شد و تعظیمی به طرف منادی الحق کرد و گفت: ذکر خیر ایشان را شنیده بودم. به قدر ایشان محجوب و گوشه‌نشین هستند که مثل سیمرغ و کیمیا اسمشان همه جا هست و خودشان را کسی نمی بیند. نمیدانم حاجی آقا با چه افسونی توانسته ایشان را تسخیر بکند. خوشبختانه به درک حضورشان مفتخر شدم. حالا آقای منادی الحق، اثر تازه چه در دست دارید؟ آیا روزنامه ما را موشه نمی‌فرمایید؟ منادی الحق جواب داد: چیز قابلی ندارم. حاجی آقا گفت: امروز بنده مخصوصاً برای امر مهمی احضارشان کرده بودم. متاسفانه تا حالا فرصت نشد. منادی الحق در کمال خضوع و احترام جواب داد: بنده از فرمایشات آقایان استفاده می کنم. آقای مزلفانی، به شما توصیه می کنم آخ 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 از اشعار آقا غافل نباشید و در روزنامه خودتان درج کنید. یک نقاش زبردست هم می شناسم، آقای زرین چنگال، که عیناً اخلاق منادی الحق را دارند و کمتر در جامعه عرض اندام می کنند. آقا تابلویی از روی من ساخته که با خودم مو نمیزنه. میتونید از کارهای ایشان هم استفاده بکنید. مزلفانی پیروزمندانه دستش را بلند کرد و گفت: چه عالی! بنده پیشنهاد میکنم که عکس حضرت عالی، مقصود کلیشه همین تابلوست، در روزنامه دب اکبر چاپ بشود و شرح حالی هم از شما به مناسبت انتخابات زیر عنوان پدر دموکراسی در صفحه اول روزنامه درج کنیم. آقای مزلفانی، ما را خجالت میدهی. اختیار دارید آقا. بنده از صمیم قلب عرض میکنم. باید ملت نوابغ خود را بشناسند. بنده فقط برای کسب اجازه آمدم. به علاوه اعلانی که دستور داده بودید رونویسش را تهیه کردم. از سایه از لحاظتان میگذرانم.
اگر مناسب است به همین شکل چاپ شود. بعد کاغذی از جیب خود درآورد و خواند: آقای حاج ابوتراب از خانواده‌های اصیل ایرانی که در دامن زهد و تقوا پرورش یافته و مبارزات اجتماعی و فداکاری‌های آزادیخواهانه ایشان بر هیچ کس پوشیده نیست، بنا به خواهش گروه بیشماری از میهن پرستان و آزادیخواهان نامزد وکالت میباشند و ضمناً متعهد میشوند که در اولین فرصت جاده 14 معصوم را برای رفاه حال هموطنان عزیز آسفالت بکنند. انتخاب ایشان را به تمام روشنفکران و آزادیخواهان توصیه می کنم. لذا از عموم علاقمندان تمنا می شود وجوهی که به منظور آسفالت جاده 14 معصوم جمع آوری می شود به حساب شماره بانک ملی بپردازند. حاجی متأثر جواب داد: زبان بنده که از تشکر مراهم سرکار الکنه، اما قدرت قلم هم در این جور جاها معلوم میشه. عیناً مثل منشأت قائم مقام گروسی رفیق مرحوم ابوی است. مزلفانی از فرصت استفاده کرد و گفت: بنده از ساحت مقدستان تقاضایی داشتم. حاجی مشکوک جواب داد: اختیار دارید، خواهش میکنم بفرمایید. حال که خلوص نیت و مقام ارادت چاکر را درک فرموده اید، ممکن است استدعای عاجزانه‌ای بکنم که با وزیر محترم خارجه راجع به بنده مذاکره بفرمایید تا در صورت امکان بنده را در سفارت ایران مقیم واشنگتن. بعد از ترس اینکه حاجی نفهمد تصحیح کرد: یعنی ینگه دنیا به عنوان وابسته ویژه نامزد بکنن. البته سعی خواهم کرد که رضایت خاطر مقامات عالیه را به خود جلب بکنم. حاجی که بدگمان بود و تصور تقاضای مالی میکرد راحت شد و گفت: اختیار دارید، شما بیش از اینها حق به گردن مخلص دارید. وابسته ویژه، نکنه که از لغتهای تخمی فرهنگستان باشه. اگرچه خودم عضو فرهنگستانم، اما زبانم بر نمیگرده که این لغتها رو بگم و معنیش رو هم نمیدونم. ما بودیم و یک زبان، آن را هم سیاست خراب کرد. به هر حال من درست نمیفهمم. یعنی وزیر مختار ینگه امام. آخ آخ آخ. خیر قربان، شغل بسیار ناچیزی در سفارت ایران مقیم واشنگتن در آمریکاست که هیچ مسئولیتی ندارد. حاجی دماغ پرسر و صدایی گرفت و گفت: اما آقای مزلفانی، من صلاح نمیدانم. شما اقلن با این سابقه روزنامه نگاری و معلومات باید وزیر فرهنگ و یا وزیر مختار بشوید تا مسئولیتتان به صفر برسد. مسئولیت کدامه؟ مگه شما فرد این جامعه نیستی؟ مگه شما گمان میکنید وزیر مختار ایران غیر از این که هارت و پورت و خنده ساختگی و کرنش بکنه، زبان چرب و نرم داشته باشه، به شب نشینی ها و مهمانی ها بره، همیشه از کار زیاد و بدی آب و هوا بناله، با مقامات خارجی گاب بندی بکنه و به کار ایرانی های مقیم خارجه گراته بندازه، پاسپورت و ورقه تابعیت بفروشه و اجناس قاچاق خرید و فروش بکنه، مسئولیت دیگه‌ای هم داره. راستش رو میخواین بنده جاه طلب نیستم و چون از راه قلم سرمایه ناچیزی در آمریکا اندوختم، خیال دارم زیر سایه جنابعالی تجارتخانه قالی ایرانی در آن را تأسیس بکنم که ضمناً تبلیغی هم برای صنایع میهنی در آمریکا شده باشد. اجالتا در کلاس اکابر مشغول خواندن زبان انگلیسی هستم. بله، به هر حال منظورم این است که به این وسیله خرج سفر نپردازم و مجبور نشوم که این سنار سه‌شایی رو به این و آن رشوه بدهم. مقصود عنوان رسمی و گذرنامه سیاسی است. حاجی با قیافه متأثر گفت: فکر شما را از ته دل تقدیس می کنم. حالا فهمیدم که حقیقتاً مرد کار و عمل هستید. مطمئن باشید که هر چه از دستم بر بیاید کوتاهی نخواهم کرد. اما اگر می‌خواهید به آمریکا بروید، چرا زبان انگلیسی می‌خوانید؟
ممکن است که در راه احتیاج پیدا کنم وگرنه زبان آمریکایی را به خوبی می‌دانم. باریکلا، باریکلا، به شما تبریک میگم که معنی زندگی را خوب فهمیدید. به نسل جوان امیدوار شدم. دیگر کارتان نباشد. فقط اسم شهر را روی کاغذ بنویسید و به من بدید که فراموش نکنم. فردا اگر از زیر دست دکتر زنده جستم سعی خواهم کرد که اشکالات را برطرف بکنم. بالاخره منم برای این ورم فتح مجبورم سفری به آمریکا برم. بی خود عمرمان به بتالت گذشت. دیگه صحبتش را نکنیم. این مملکت کارش چیزی نمیشه. آینه و حلواش رو جلو جلو بردن. برای تشییع جنازه‌اش هم آنهای دیگر هستند. همین شعر و منقل و بافور و خیال بافی، مقاله نویسی، افکار انقلابی و های و هوی کار ما رو به اینجا کشون. امروزه مرد کار میخوایم. هر ایرانی رو جلوش رو بگیری یک بیاضشه شعر نظر بوقلی شاه توی جیبشه. آقا از من بشنوید کار ما تمامه. من هم اگر سن شما رو داشتم تا حالا رفته بودم. آلودگی های زندگی منو پایبند کرده. اینجا قبرستون هوش و استعداده. اقلن برید دنیا رو ببینید. خودش غنیمته. حاجی این جمله را با لحن اندوهناکی گفت. بعد دست کرد و ساعت طلای بزرگی از جیب جلزقش در آورد و نگاه کرد و گفت: مراد کجایی؟ مراد از توی دالان در آمد و پاسخ داد: بله قربان. الان میری دنبال حجت و شریعه. من کار واجبی باهاش دارم. هر جا بود پیداش کن و بیارش. چشم قربان. مراد به عجله از در بیرون رفت. مزلفانی کاغذی به دست حاجی داد و با خیزران نژاد بلند شدند. اجازه مرخصی می‌فرمایید؟ قربان محبت سرکار. راجع به این موضوع کار تمام شد. دیگر فکرش را نکنید. نمره حساب بانک را به شما تلفن می‌کنم. سایه عالی مستدام. باز هم خدمت خواهم رسید. آنها از در بیرون رفتند و حاجی نیمخیز بلند شد و نشست. در حالتی که خسته و عصبانی به نظر می آمد رو کرد به منادی الحق و گفت: آقا خیلی ببخشید. خودتان که ملاحظه کردید. این همه درد سر با این همه درد. آخ آخ آخ. اگر اجازه میدید با شما مشورتی بکنم. شنیدم که شما قصیده های عالی می سازید. منادی الحق جواب داد: بنده در تمام عمرم قصیده نگفتم. خب مقصود شعر، قصیده یا تصنیف فرقی نمی‌کنه. می‌دانید که من عضو تمام محافل ادبی هستم. بیشتر عمرم صرف علم و ادب شده. پیش آخوند ملا کاظم جامعه عباسی و علم جعفر خواندم. به عقیده من از قاآنی شاعر بزرگتری در دنیا نیامده. اگر فرصت داشتم 10 تا دیوان شعر می گفتم. اما امروز روز اینجور تفریحات به درد مردم نمیخوره. حالا با داشتن این همه گرفتاری و بعد هم این ناخوشی. آخ آخ. گمان میکنم که فرصت نداشته باشم شعری بگم. از طرف دیگر چون قول دادم که در یکی از مجالس ادبی قصیده‌ای راجع به دموکراسی بخوانم، اینه که از شما خواهشمندم اگر ممکنه شعری چیزی راجع به دموکراسی بگی. البته این خدمت را فراموش نخواهم کرد و شما را آنطور که باید به مجامع ادبی معرفی خواهم کرد. میدانید حالا دموکراسی مد شده. یک وقت بود شاعرها مداحی شاه و اعیان و بزرگان را می‌کردند. برای من هم خیلی ها شعر گفتن. لابد شما هم طبع خودتان را در این زمینه آزمودید. حالا دیگر مد عوض شده. البته که شعر هم یک جور اظهار لهی است، اما میخوام بگم امروز عوض شاعر
ما محتاج به مرد کار هستیم که 7 در را به 1 دیگ محتاج بکنم. اما خب برای فرمالیته بد نیست، مخصوصا که دوره انتخابات تأثیر داره. اینه که خواستم با شما خلوت بکنم، البته که اجرتان پامال نمیشه. منادی الحق با لحنی که ناراحتی در آن کاملا مشخص بود گفت: گمان می کنم که سوء تفاهمی رخ داده. با آن معنی که شما شعر می خواهید از عهده بنده خارج است. اختیار دارید، شکست نفسی می فرمایید، برای شما کاری نداره. من خیلی از شعرای معاصر را می شناسم. اگر لب تر کرده بودم حالا سر و دست می شکستن. اما از تعریف هایی که از مقام ادبی شما شنیدم و می دانستم آدم گوش نشین و محتاج به معرفی و پشتیبانی هستید، این بود که شما را در نظر گرفتم. منادی الحق پاسخ داد: شما اشتباه می کنید. من احتیاجی به معرفی و عرض اندام ندارم. از کسی هم تا حالا صدقه نخواستم. برای شما شعر بی‌معنی بلکه مضر است و شاعر گداست. فقط دوستها و سردمداران و گردنگیرها و قاچاقها عاقل و باهوشند و کار آنها در جامعه ارزش دارد. حاجی آقا اثر صادق هدایت. خوانش سودابه کامران. پخش فایل صوتی کتاب. انتشارات اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. قسمت 8. حاجی که منتظر این جواب نبود از جا در رفت و زبانش به لکنت افتاد. شما هم عضو همین جامعه هستید؟ گیرم دزد، بی ارزه. منادی الحق حرفش را برید و گفت: بله آقا، حق با شماست. در این محیط پست احمق نواز سفله پرور و رجال پسند که شما رجال برجسته آن هستید و زندگی را مطابق حرص و طمع و پستی ها و حماقت خودتان درست کردید و از آن حمایت می کنید، من در این جامعه که به فراخور زندگی امثال شما درست شده نمی توانم منشأ اثر باشم. وجودم عاطل و باطل است، چون شاعرهای شما هم باید مثل خودتان باشند. اما افتخار می کنم در این چاهک خلا که به قول خودتان درست کرده اید و همه چیز با سنگ دوستها و طرارها و جاسوسها سنجیده می شود و لغات مفهوم و معانی خود را گم کرده، در این چاهک هیچ کارم. توی این چاهک فقط شماها حق دارید که بخورید و کلفت بشوید. این چاهک به شما ارزانی، اما من محکومم که از گند شماها خفه بشوم. حالا شما بگویید، آیا شاعر گدا و متبلغ است یا شماها که دائما دنبال جامعه موسموس می کنید و کلاه مردم را بر می دارید و به وسیله عوام فریبی از آنها گدایی می کنید؟ حاجی از روی بی‌حوصلگی جواب داد: به اوه، کفری به کنبوزه نشده که. شعر که برای مردم نون و آب نمیشه، قابلی نداره از صبح تا شام مته همین دزدها رو میگید و با گردن کج پشت در اتاقشان انتظار میکشید که شعرتان را بخوانند و صله بگیرید. بعد انگار که حاجی از حرف خود پشیمان شده باشد گفت: اجازه بدید مقصودم. منادی الحق وسط حرف حاجی پرید و گفت: مقصودتان شعرای گدای پست مثل خودتان است، اما قضاوت شعر و شاعر به تو نیامده. شما و امثالتان
موجودات احمقی هستید که میخورید و آروغ میزنید و میدزدید و میخوابید و بچه پس میاندازید. بعد هم میمیرید و فراموش میشوید. حالا هم از ترس مرگ و نیستی مقامی برای خودت قائل شدی. هزاران نسل بشر باید بیاید و برود تا یکی دو نفر برای تبرئه این قافله گمنام که خوردند و خوابیدند و دزدیدند و جما کردند و فقط قاذورات از خودشان به یادگار گذاشتند به زندگی آنها معنی بدهد، به آنها حق موجودیت بدهد. آنچه که بشر جستجو می کند دزد و گردنگیر و کلاش نیست، چون بشر برای زندگی خودش معنی لازم دارد. یک فردوسی کافی است که وجود میلیون ها از امثال شما را تبرئه بکند و شما خواهی نخواهی معنی زندگی خودتان را از او میگیرید و به او افتخار میکنید. اما حال که علم و هنر و فرهنگ از این سرزمین رخت بربسته، معلوم می شود فقط دزدی و جاسوسی و پستی به این زندگی معنی و ارزش می دهد. همای گو مفکن سایه شرف هرگز، بر آن دیار که طوطی کم از زغن باشد. حق با شماست آقا که به این ملت فوش می دهید، تحقیرش می کنید و مخصوصاً لختش می کنید. اگر ملت غیرت داشت امثال شما را سر به نیست کرده بود. ملتی که سرنوشتش به دست اراذل و حاجی وحشت زده خودش را جمع کرد و گفت حرف دهنت رو بفهم. به من جسارت می کنی؟ از دهن سگ دریا نجس نمیشه. من 70 ساله که توی این محل به نامم. مردم امانتشون رو پیش من میذارن، زناشون رو به من میسپارن. تا حالا کسی؟ منادی الحق بار دیگر وسط حرف حاجی پرید و گفت 70 سال است که مردم را گول زدی، چاپیدی، به ریششان خندیدی. آن وقت پولهای دزدی را برده ای و کلاه شرعی سرش بگذاری، دور سنگ سیاه لیلی کردی، 7 ریگ انداختی و گوسفند کشتی. این نمایش تمام فداکاری توست. اما چرا مردم پولشان را به تو می سپارند؟ برای این است که پول را می کشد. از صبح زود مثل عنکبوت تار میتنی، دزدها و گردنگیرها و قاچاقها را به سوی خودت میکشی. کارت کلاهبرداری و شیادی است. گمان میکنی که پشت در پشت به این ننگ ادامه خواهی داد؟ بعد از روی عصبانیت خنده کرد. اشتباه است. اگر تا یک نسل دیگر سرنوشت این مردم به دست شماها باشد نابود خواهند شد. اگر دور خودتان دیوار چین هم بکشید دنیا به سرعت عوض می شود. شماها ککبوار سر خودتان را زیر برف قایم کردید. برفرض که ما نشان ندهیم که حق حیات داریم، دیگران به آسانی جای ما را خواهند گرفت. آن وقت خدا حافظ حاجی و بساطش. اما آسوده باش، آن وقت هم تخم و ترکت توی همین گوری که برای همه میکنی به درک واصل خواهند شد. اگر با پولت به خارجه هم فرار بکنی، حالا محض مصلحت روزگار تو رویت لبخند میزنند. اما فردا به جز اخ و تف و اردنگ چیزی عایدت نمی شود و همه جا مجبوری مثل گربه کمر شکسته این ننگ را به دنبال خودت و نسلت بکشانی. حاجی فریاد زد خجالت بکش، خفه شو. وقتی که آدم سر چاهک ساخت حاجی آقاها نشسته از مگس‌های آنجا خجالت نمی کشد آقا. موجوداتی قابل احترام هستند که کارشان به اینجا نکشیده باشد. رنگ حاجی آقا مثل شاهتوت شده بود. به تربت مرحوم ابوی قسم، اگر زمان شاه شهید، آخ آخ. پدرت هم مثل خودت دزد بوده. آدمی زاد
لخت و عور به دنیا می آید و همانطور هم می رود. هر کس پول جمع کرده یا خودش دزد است و یا وارث دزد، اما تو دو ضرب می زنی. چشمهای حاجی مثل کاسه خون شد. برای آنکه خود را از تک و تا نیندازد گفت: حالا دارم به مزار دموکراسی پی میبرم. میفهمم که توی دوره رضاخان معقول تأمین جانی و مالی داشتیم. پسر یه بی حیا، پاشو گم شو. آخ آخ. صدای منادی الحق میلرزید. گفت: برو همبونه کثافت. تو داری نفس از ما تحت میکشی. همه ی حواست توی مستراح و آشپزخانه و رخت خواب است. آن وقت میخواهی وکیل این ملت هم بشوی تا بهتر بتوانی به خاک سیاه بنشانیشان. دست پاچه آینده تولید مثلهایت هستی تا ریخت منحوست بر مردمان آتی هم تحمیل بشود. میخواهی بعد از خودت در این هشتی باز بماند و باز هم یک نفر با شهوت و تقلب و بیشرمی خودت اینجا بنشیند و گوش مردمان آینده را ببرد. تو وجودت دشنام به بشریت است. نباید هم که معنی شعر را بدانی. اگر میدانستی غریب بود. تو هیچ وقت در زندگی زیبایی نداشتی و ندیدی. اگر هم دیدی سرت نشده. یک چشمانداز زیبا هرگز تو را نگرفته. یک صورت قشنگ یا موسیقی دلنواز تو را تکان نداده و کلام موزون و فکر عالی هرگز به قلبت اثر نکرده. تو تنها اسیر شکم و زیر شکمت هستی. حرص میزنی که این زندگی ننگین که داری در زمان و مکان طولانی تر بکنی. از کرم، از خوک هم پستری. تو پستی را با شیر مادرت مکیدی. کدام خوک جان و مال همجنس خودش را به بازیچه گرفته یا پول آنها را اندوخته و یا خوراک و دوای آنها را احتکار کرده؟ تو خون هزاران بیگناه را از صبح تا شام مثل زالو میمکی و کیف میکنی و اسم خودت را سیاستمدار و امانتدار گذاشتی. این محیط پست ننگین هم امثال تو را میپسندد و از تو تقویت میکند. قوانین جهنمی این اجتماع فقط برای دفاع از منافع خوکهای جهنمی افسار گسیخته مثل تو درست شده. میدان اسب تازی را به شما داده. توف به محیطی که تو را پرورش کرده. البته اگر لیاقت اخ و توف را داشته باشد. به قدر یک خوک، به قدر یک میکروب طاعون در دنیا زندگی تو معنا ندارد. هر روزی که 3-4 هزار تومان بیشتر دزدیدی آن روز را جشن میگیری. با وجودی که رو به مرگی و از درد پیش و تاب میخوری باز هم دست بردار نیستی. طرفداری از دموکراسی میکنی برای اینکه دوا و غذای مردم را احتکار بکنی. حتی از احتکار واجبی هم رو برگردان نیستی. میدانی توبه گرگ مرگ است. آسوده باش. من دیگر حرفه شاعری را طلاق دادم. بزرگترین و عالیترین شعر در زندگی من از بین بردن تو و امثال توست که صدها هزار نفر را محکوم به مرگ و بدبختی میکنید و رجز میخوانید. گورکنهای بیشرف. حاجی رنگش کبود شده بود و ماتش زده بود، به طوری که درد ناخوشی خود را حس نمی‌کرد. منادی الحق بلند شد و در کوچه را به هم زد و رفت. حاجی با صدای خفه‌ای گفت: آهای مراد به دادم برس. مثل این بود که انعکاس صدای خودش را شنید. همه جا ساکت بود. وحشت کرد و دوباره صدا زد: کیه اینجا؟ این مردی که سوء قصد داره. بعد خاموش شد. دستمالش را برداشت و دماغش را گرفت. چند دقیقه گذشت. در باز شد و مراد و حجت و شریعه با ریش رنگ و حنا بسته، چشمهای وردریده، عمامه سرمه‌ای و عبای شتری کهنه وارد شد و سلام غلیظی کرد: صبحکم الله بخیر. حاجی تکیه به عصایش کرد و بلند شد و نفس بزرگی کشید. علیک السلام. آخ آخ آخ، آقای حجت دیر آمدید. از خطر بزرگی جستم. این مرتیکه شاعر، این بلشویک، اگر زمان شاه شهید بود میدادم گوش و دماغش را میبریدند و دور بازار میگرداندند تا عبرت دیگران بشه.
آزادی شده آقا، دموکراسی شده برای اینکه این مردیکه پدر سوخته بی سر و پا به مرحوم ابوی اسایه ادب بکنه. تا حالا به یاد ندارم که این طور به من جسارت کرده باشد. آقا فکرش را بکنید، به من میگه این مملکت مثل چاهک خلاست و آدمهایش هم مثل مگس آنجا هستند. مراد گوشت را واز کن. این دفعه اگه منادی الحق همین مرتیکه شرنده که آنجا نشسته بود و من پیش خودم جایش ندادم، اگر این آمد جوابش بکن، بگو آقا کمیسیون داره، اینها را باید کشت، نابود کرد، چون انگل جامعه هستند. خب مرتیکه، شعر تو که شعر قاآنی نیست، چند تا قافیه میدزدی و سرهم میکنی، وسیله گدایی خودت قرار میدی. بعد صدایش رو پایین آورد و آهسته گفت هیست مراد، برو ببین نکنه که پشت در گوش وایساده باشه. مراد رفت نگاهی در جلوی خانه انداخت و برگشت و گفت نه خیر قربان. حجت الشریعه به زبان آمد و گفت استغفر الله، توی این عهد و زمانه مردم نمک نشناس شده اند، همه چیز از میان رفته، احترام، عرض، شرف، ناموس. حاجی به میان حرفش دوید و گفت آقا این مرتیکه جاسوس خطرناکیه، حتما بلشویکه، سرش بوی قرمه سبزی میده. آقا وقتی که آدم از مال بس و از جان آسیه، خطرناکه، باید سرش رو زیر آب کرد. بگذارید از مریض خونه که در آمدم این منادی الحق رو میندازمش توی هلفتونی تا قدر عافیت رو بدونه. تقصیر خودمه که به اینها رو میدم. به سردبیر روزنامه محترم دوبه اکبر معرفیش میکنم. پدر سوخته بیشرف، بی ناموس تو روی من پرخاش میکنه، مثل اینکه ارث باباش رو از من میخواد. این دفعه قلم پاش رو میشکنم که بخواد از دم این در رد بشه. حجت الشریعه گفت در حدیث معتبر آمده که زمان ظهور حضرت مطرب و شاعر و دلقک زیاد می شود. شعر و نقاشی و موسیقی و مجسمه سازی فعل شیطان است. حاجی بلافاصله مراد را صدا کرد و گفت مراد، این مرد که معلوم نیست کجاها سرک میکشه، ممکنه با خودش میکروبات ناخوشی بیاره، سر جاش رو خوب جارو بزن و آهک بریز که بچه ها واگیر نکنن. به چشم حاجی آقا. حاجی ساعتش را در آورد و نگاه کرد و به حجت الشریعه گفت ببخشید اگر مزاحم شدم، کار لازمی با شما داشتم، فرصت سرخاراندن ندارم، نمیگذارن که نمدی آفتاب بکنم. از بس که با این و آن جوال رفتم کلافه شدم. آخ که این درد هم دست از سرم بر نمیداره. میترسم باز بیاین سرخر بشود. بفرمایید اندرون. حجت الشریعه گفت میل مبارک است آقا، برای استماع فرمایشات حضرت عالی حاضرم. دالان دراز و تاریکی را پیمودند، در حالی که یک سربند شلوار از پشت حاجی به زمین می‌کشید. جلوی در اندرون صدای های هوی بچه شنیده می‌شد. حاجی سینه‌اش را صاف کرد و حجت الشریعه یالله بلندی گفت و پرده مدخال کثیفی که وصله خورده بود عقب زدند. کیومرث با دختری که سرش را تراشیده و زفت انداخته بود دنبال موشی می‌دویدند که آتش گرفته بود. حاجی به صدای بلندی گفت خفه شید، لال شین. اگه من تو هشتی خفه بکنن یا ترور بکنن، توی این خونه کسی نیست که به فریادم برسه. خفه شین، ذلیل شده ها، جوون مرگ شده ها، با نفت به این گرونی تفریح میکنین. اگه موش میرفت توی زیر زمین خونم آتیش میگرفت. صبر کنین، بهتون خواهم فهموند. موش آتش گرفته که زق و زق صدا میکرد رفت توی سوراخ رعاب و بچه ها پراکنده شدند. زنی که بچه کوچکی را لب چاهک سر پا میگرفت و دیگری که رخت میشست با گوشه چادر نماز روی خودشان را گرفتند. همه خاموش شدند. حجت الشریعه باز سرفه کرد. حاجی آقا به طرف چپ پیچید و از 2 پله بالا رفت.
در اتاقی را باز کرد که تا سقف آن قالی روی هم چیده بودند و بوی نفتالین تند در هوا موج می‌زد. یک دستگاه تلفن دم در به دیوار بود. سر بخاری کارت پستال زنهای لخت و باسمه عیسی و مریم دیده میشد و یک دعای 5 تن هم آن بالا به دیوار بود. طرف دیگر تصدیق ابتدایی کیومرث را قاب گرفته بودند و در درگاه آویزان کرده بودند. در محوطه تنگی که میان 2 گاو صندوق احداث شده بود، حاجی آقا ایستاد و حجت الشریعه هم دست به سینه جلوی او منتظر فرمان بود. قیافه حاجی خسته به نظر می آمد. مثل اینکه با خودش حرف می زد و می گفت این مرتی که منادی الحق فکرم رو خراب کرد. آخ امان از این درد. تا حالا کسی به من اینجور پرخاش نکرده بود. بیایید روی خوش به مردم نشان بدهید و پیزیشان را هم جا بگذارید. آن وقت 2 قرت و نیمشان هم باقی است. بعد روی 4 پایی که در آن نزدیکی بود نشست. حجت الشریعه هم روی یکی از گاو صندوق‌ها نشست و تکیه به بازویش کرد. حاجی صدا کرد مراد از توی حیاط وارد شد و گفت بله قربان. هر کسی اومد منو خواست بگو آقا منزل نیستن. اگه چای حاضره 2 تا پیاله برامون بیار. حجت الشریعه دستور داد البته استکانش نقره نباشه. مراد که رفت حاجی گفت شما همونقدر از طلا و نقره بدتون میاد که من. امروز حرفهای جدی تری داریم. میخواستم راجع به مطلب بسیار مهمی با شما صحبت بکنم. همینقدر سربسته میگم که موقعیت بسیار وخیمه و باید دست به اقداماتی زد. تا حالا از این 2 مسافرت که به شمال رفتید و شهرت‌هایی به نفع ما دادید استفاده های زیادی بردیم. البته خدمات شما منظور خواهد شد. خودتان بهتر میدانید که ایران بوی نفت میده. 1 جرقه کافیه که آتش بگیره. برای جلوگیری از این پیش آمد ما محتاج به ملت احمق و مطیع و منقاد هستیم. اما تشکیل این احزاب و دسته هایی که راه افتاده و دم از آزادی و منافع کارگر میزنند و زمزمه هایی که شنیده میشه خطرناکه. خطر مرگ داره. نباید گذاشت که پشت مردم باد بخوره و یوغ اسارت را از گردنشون بردارند و تکانی بخورند. باید دستگاه قدیم را تقویت کرد. حتی باید به مجسمه های شاه سابق احترام گذاشت. حجت الشریعه به میان حرف حاجی آمد و گفت بله بنده کاملا تصدیق می کنم. اما در طی مسافرت اخیر مرتکب چند فعل حرام شدم که پیش وجدان خودم خجلم. خدمتتان عرض بکنم که 3 نفر دهاتی را نزدیک اردبیل به دستور مالک تکفیر کردم. 1 نفر از آنها را آنقدر زدند که دنده‌اش شکست. یکی دیگر را هم که جرمش بر من واضح نبود تبعید کردم. آن وقت اگر بدانید زن و بچه فقیر آنها هر روز می آمدند و دامن عبایم رو می بوسیدند و تضرع می کردند و تقاضای عفو. حاجی حرفش را برید و گفت خب باقیش را خواندم. قصه خوری بیجا. 1 نفر 10 نفر 1000 نفر به درک که مردن. من از کلیات حرف میزنم آقا. فردا که قدرت افتاد دست همان دهاتی بیچاره که برایش دلسوزی میکنید، آن وقت زن و بچه من و شما باید بره به دست و پای همان دهاتی بیفته و استغاثه بکنه. بله، یعنی اگه قرار باشه که مردم افسار سر خود بشن، مثل منادی الحق یا رفیق مزلفانی کی بود؟ یادم آمد، خیزرانی. دیگر جای من و شما نیست. تا موقعی که مردم سر به گریبان وحشت آن دنیا و شکیات و سهویات نباشند، در این دنیا مطیع و منقاد نخواهند ماند. آن وقت ما نمیتوانیم به زندگی خودمان برسیم. تا ترس و زجر و عقوبت دنیوی و اخروی در میان نباشه، گمان میکنید میآیند برای من و سر کار میکنند. این پنبه را از گوشتان در بیاورید. واضح‌تر بگم،
اگر ما مردم را از عقوبت آن دنیا نترسانیم و در این دنیا از سرنیزه و مشت و توسری نترسانیم، فردا کلاه ما پس معرکه است. اگه پسر من که تازه تکلیف شده زن نداره و من جلوی اون جفت و تاق سیغه میگیرم، عقیدش سست بشه، دیگه دنبال موش آتش زده نمیدوه، نظم و قانون رو به هم میزنه. اگه عمل روزی 10 ساعت جون میکنه و کار میکنه و به نان شب محتاجه و من انبار قالیم تا تاق چیده شده، باید معتقد باشه که تقدیر این بوده. فردا بیا به آنها بگو که همه اینها چرت و پرته که او کار کرده و من کار شکنی کردم. اون وقت خر بیار و باقلی بار کن. دیگه جای زندگی برای من و شما باقی نمیمونه. دیگه کارخونه کشبافی دیانت منافش رو سر ماه برای من نمیفرسته. دنیا بلبشو میشه. بعد دستمال رو برداشت و دماغ محکمی گرفت و ادامه داد. مقصودم اینه که لب به مطلب رو به شما بگم تا چشم و گوشتون باز بشه و دانسته اقدام بکنید. قدیمی ها همه اینها رو می دونستن. پس مردم باید گشنه و محتاج و بیسواد و خرافی بمونن تا مطیع ما باشن. اگر بچه فلان عطار درس خون، فردا به جمله های من ایراد میگیره و حرفهایی میزنه که من و شما نمیفهمیم. اون وقت خدا حافظ حاجی آقا و حجت و شریعه. ما باید جای اون قوطی کبریت بفروشیم. اگه بچه مشهدی تقی الاف با هوش و با استعداد از آب در اومد و بچه من که حاجی زاده است تنبل و احمق بود، وا مصیبتا. پس به نفع خودمونه که برای خودمون اقدام میکنیم. دنیا داره عوض میشه آقا. این همه جنگ و کشتار که توی اروپا در گرفته بیخود نیست. برای اینی که مردم چشم و گوششون واز شده حق خودشون رو میخوان. در این صورت ما باید مانع پیشرفت مردم اینجا بشیم تا دنیا به کام ما بگرده، وگرنه سپور سر گذر خواهیم شد. خوشبختانه در اینجا زمینه برای ما مساعده. وظیفه ماست که مردم رو احمق نگه داریم تا سر به گریبان خودشون باشند و تو سر هم بزنن. حالا فهمیدید؟ من فردا میرم مریض خونه میخوابم. شاید زیر عمل آب به آب شدم. کسی که از عمرش سند پا به مهر نگرفته. اگر امروز تمام مطالب رو صاف و پوسکنده به شما میگم برای اینکه دانسته اقدام بکنید. سرنوشت من و شما و بچه هامون بسته به این اقدامه. حالا جامعه میخواد درست بشه، میخواد هرگز سیاه هم درست نشه. به من چه؟ به شما چه؟ اجالتا جامعه گاو شیرده ماست و دنیا به کام ما میچرخه. بگذارید ادامه پیدا بکنه. همیشه در این آب و خاک دوستها و قاچاقها همه کاره بودن. چرا؟ چون که مقامات صلاحیت دار خارجی اینطور صلاح دیدن. شما این رجال و اعیان مملکت رو نمیشناسید. من میدونم زیر دمشون چقدر سسته. مشهدی حسن خرکچی از اونا بهتر چیز سرش میشه. اما به نفع ماست که همین رجال سر کار بمونن. آخ امان از درد بی درمان. حجت و شریعه در حالی که تعجب در صدایش موج میزد گفت: در این صورت باید شعائر مذهبی را تقویت کرد. نه آقا، اشتباه نکنید. ما نمیخواهیم که شما بروید و نماز و روزه مردم را درست بکنید. برعکس، ما میخواهیم که به اسم مذهب آداب و رسوم قدیم را رواج بدهیم. ما به اشخاص متعصب سینه زن و شاخ حسینی و خوشباور احتیاج داریم، نه دیندار مسلمان. باید کاری کرد که برزگر و دهقان خودش را محتاج من و شما بدانه و شکرگزار باشه. برای اینکه ما به مقصود برسیم باید او ناخوش و گشنه و بی سواد و کر و کور بمونه و حق خودش را از ما گدایی بکنه. باید سلسله مراتب حفظ بشه، وگرنه همه مردم مثل منادی الحق هرهری مذهب میشن. من سرتیب الله وردی رو که سرم کلاه گذاشت رو به امثال منادی الحق ترجیح میدم، چون از خودمونه و منافع مشترک داریم. اما فراموش نکنید که ظاهراً برای مردم باید اظهار همدردی و دلسوزی کرد، چون امروز این مد شده، اما در باطن باید پدرشان را در آورد.
یک حرفایی است که مد میشه و این حربه ماست. مثلا امروز ما باید بگیم که علوم معارف خرابه. رضا شاه هم همین رو میگفت. اما آیا به نفع مردم کار کرد؟ در عمل باید مانع بشیم و خرابکاری بکنیم. اصلا هیچ میدانید که ما بیشتر احتیاج به گدا داریم تا گدا به ما. چون این ماییم که باید تصدق بدهیم، اعانه جمع بکنیم، قصه خوری بکنیم تا نمایش داده باشیم و به علاوه وجدان خودمان را راحت بکنیم. وگرنه سگ کنار کوچه با گدا پیش من چه فرقی داره؟ در هر صورت مسئولیت مهمی به گردن ماست. نباید در چنین روزی آنها را به حال خودشان بگذاریم. برای همینه که خیال وکالت به سرم زده. آیا این در خور شأن منه؟ نه، برای اینه که بهتر اونها رو دهنه بزنم. آخ، مردم از این درد. حجت الشریعه گفت: اما تصدیق بفرمایید که این امر بسیار خطیری است، چون در دوره رضاخان عقیده و ایمان مردم را تضعیف کردند و مردم به راه ضلالت منحرف شدند و حال هم مطلق العنان بار آمدند. به شعائر دینی استخفاف را جایز می شمارند. مراد 2 استکان چای آورد. حاجی آقا بلند شد و رفت از سوی دولابچه 3 حبه قند کوچک آورد. مراد دوباره بیرون رفت. حاجی آقا اثر صادق هدایت. خوانش سودابه کامران. پخش فایل صوتی کتاب. انتشارات اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com قسمت 9. حاجی در حالی که چای دیشلمه را سر می کشید گفت: بله، شما اشتباه می کنید. رضاخان خودش نمی دانست چه می کنه. مطابق دستور رفتار می کرد. یعنی اگر در ظاهر کلاه را عوض کرد برای این بود که ممالک همجوار اسلامی را برنجونه، اما کمک به اتحاد اسلام می کرد. آسوده باشید، همین اتحاد عرب که زمزمش را افتاده بعد تبدیل به اتحاد اسلام خواهد شد و بعد هم دم ما را توی تله خواهد انداخت. تمام دستگاه اون وقت و اقدامات سیاسی که انجام می گرفت برای مجزا کردن ایران از همسایه‌هایش و از بین بردن اختلافات سنی و شیعه بود. آیا در زمان شاه شهید خدا بیامرز کسی می توانست شرح حال حضرت عمر ابن خطاب را در ایران چاپ بکنه؟ اما حالا صلاحه که اقدامات رضاخان را پیراهن عثمان بکنیم و به او فوش بدهیم و ناسزا بگیم برای اینکه بهتر به مقصود برسیم. آخ آخ امان از این درد. حجت الشریعه خطاب به حاجی گفت: خب از دست بنده چه کاری ساخته است؟ خاطر مبارکتان مسبوق است. آن چند مأموریتی که از طرف حضرت عالی رفتم کارها کاملا بر وفق مراد انجام گرفت. بله، انجمن از شما قدردانی خواهد کرد. شاید این سفر وظیفه دشوارتری به عهده شماست. صاف و پوسکنده به شما خاطر نشان می کنم که فقط به وسیله شیوع خرافات و تولید بلوا به اسم مذهب می توانیم جلوی این جنبش های تازه که از طرف همسایه شمالی به اینجا سرایت کرده را بگیریم. بعد هم یک نره غول برایشان می تراشیم تا این دفعه حسابی پدرشان را در بیاره. این آخرین اسلحه بران ماست. در صورت لزوم ما با اجنه و شیاطین هم دست به یکی خواهیم شد تا نگذاریم وضعیت عوض بشه. عوض شدن جامعه یعنی مرگ ما و امثال ما. پس وظیفه شما رواج غم زن، سینه زن، بافورخونه، جنگیری، روزخونه، افتتاح تکیه و حسینیه، تشویق آخوند و چاقوکش و نطق و موعظه بر ضد کشف حجابه. باید همیشه این ملت را به قهقرا برگردانید و بعد هم متوجه عادات و رسوم 2-3 هزار سال پیش کرد. سیاست اینطور اقتضا میکنه.
از این بابت هم آسوده باشید. یکی از این ملت باهوش از خودش نمیپرسه که چرا جاهای دیگه دنیا همین کار را نکردن. اگر ناخوش میشدن جنگیر و دعانویس هست. چرا دوای فرنگی بخورن که جگرشان داغون بشه؟ چرا چراغ برق بسوزانن که اختراع شیطانی فرنگی است؟ پیسوز روشن بکنن که پولشان توی جیب هم مذهبشان بره. مخصوصاً سعی بکنید که در مجامع عمومی و قهوه‌خانه ها رسوخ بکنید و به خصوص فراموش نکنید که شهرت‌هایی بر ضد روس‌ها بدهید. بعد هم سینما، تئاتر، قاشق چنگال، هواپیما، اتومبیل، گرامافون رو تکفیر بکنید. در این قسمت دیگر خودتان استادید. مثل دفعه قبل که شهرت دادید رادیو همان خر دجاله‌ای که یک چشم به پیشانی داره و از هر تار سیمی هزاران صدا میده و از این قبیل چیزها. بیدینی زمان رضاشاه را تقبیح بکنید. چادر نماز و چادر سیاه و عمامه را بین مردم تشویق و در صورت لزوم توزیع بکنید. از معجزه سقاخانه غافل نباشید. این دفعه باید توی دهات رخنه بکنید، چون توی شهرها به قدر کافی دست داریم. همینقدر سربسته به شما میگم که ما تنها نیستیم و دستگاه بزرگی از ما حمایت میکنه. علاوه بر این که دستگاه حاکمه و زور و قشون و قانون از خودمونه. پولدار هر جا باشه کورکورانه از ما پشتیبانی خواهد کرد. چون پولدار شامه تیز داره و خطر رو حس میکنه. در این صورت حرف آزادی خواها و انقلابی ها نقش براب میشه. بعد دست کرد و چکی از جیب جلزغش در آورد به مبلغ 8200 تومان و آن را به دست حجت الشریعه داد. او آن را گرفت و نگاه کرد و چشمهایش برق زد و با دست لرزان آن را در جیب خود گذاشت و گفت: خدا سایه حضرت عالی را از سر بنده کم نکند. حاجی بلافاصله گفت: اشتباه نکنید. این پول را انجمن تصویب کرده و باید به مصرف تبلیغات برسه. از این قرار فردا صبح به طرف ارومیه حرکت میکنید. فهمیدید؟ البته تا ممکنه در مخارج باید امساک کرد و هر وقت پول لازم شد آخ از این درد. هر وقت احتیاج پیدا کردید تلگراف رمز بزنید، فوراً بندگی میشه. اما این دفعه صورت حساب را زودتر بفرستید. دیگر خودتان بهتر میدانید. از مأموریت سابق شما گزارش خوبی رسید و از بس که من از شما تعریف و تمجید کردم حالا طرف اطمینان شدید. هرچند خیال داشتن بکا و ذاکرین را به جای شما بفرستن، اما به اصرار و با مسئولیت من با فرستادن شما موافقت شد. ممکنه در آنجا با آخوندهای دیگری بر بخورید که از عراق و بین النهرین آمده باشند. حساب آنها جداست و موضوع رقابت در میان نیست. باید با آنها صمیمانه همکاری بکنید، چون مقامات صلاحیت دار اینطور صلاح دیدن. البته خدمات شما بدون اجر نمیمانه. از وضع مردم و تجار بنویسید. پولدارها همه جا طرفدار ما هستند. سعی کنید ابتدا با آنها آشنا بشوید. بعد انگشتش را به طور تهدیدآمیز تکان داد و ادامه داد: موقع غفلت نیست آقا. من دستور دادم به محض ورود همه تجار و اعیان شهر به پیشواز شما بیایند. حجت الشریعه در حالی که میخواست مرتبه مخلص بودن خود را نشان بدهد گفت: حاجی آقا، بنده نمک پرورده هستم. اجازه بدهید دستتان را ببوسم. حجت الشریعه خم شد و دست کپولی و پشمالود حاجی را بوسید و ریش و سیبیل زبر خود را با آن مالید و بعد ادامه داد: اجازه بدهید امروز عصر یک مرتبان مربای شقاقل به حضورتان تقدیم بکنم برای حضرت عالی که از زیر ناخوشی در میایید بسیار مقوی و مبحی و مشحی است. اختیار دارید. من باید از شما تشکر بکنم. در حقیقت شما ثواب جهاد با کفار را میبرید. میدانید
نباید راحت نشست. آخ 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 آخ. خب فردا میرم مریض خونه. حالا هر بدی، هر خطایی از ما سر زده حلالمان بکنی. دیگر دنیاست. خدا سایه‌تان را از سرمان کم نکند حاجی آقا. خدا چون این روزی را نیاورد، انشاءالله که رفع خواهد شد. بنده دعای مجربی دارم و آن را هم امروز برایتان خواهم آورد. به بازوی چپتان ببندید و مقداری هم تربت اصل میآورم که بسیار مؤثر است. حاجی سرش را تکان داد و گفت بی اندازه متشکرم. بعد دست کرد و ساعتش را در آورد و گفت مراد. مراد وارد شد و 2 کارت ویزیت که یکی به اسم علی قلی خیبرآبادی و دیگری از صفدر رادیاتور بود را به دست حاجی داد و گفت خدمت شما. حاجی به کارت ها نگاهی کرد و لحظه‌ای به فکر فرو رفت و گفت خب حالا برو اون امانت رو از کلب زلفلی بستان و بیار توی همین اتاق، همچین که بچه ها نبینن. مراد بیرون رفت. حجت الشریعه گفت قربان، بنده را مرخص می‌فرمایید؟ بروید آقا، دست خدا به همراهتان. التماس دعا. فردا حرکت می‌کنید، اینطور نیست؟ البته سایه مبارک مستدام. مرحمت سرکار زیاد. حجت الشریعه رفت. حاجی به زحمت بلند شد. چند قدم راه رفت و برگشت و دستمالش را برداشت و بعد دقت کرد، دید که جای آباد ندارد. دور و برش را نگاه کرد و در دامن عبایش دماغ گرفت و با خودش گفت فردا میرم مریض خونه. بعد رفت و در یکی از گاف صندوق‌ها را باز کرد و کاغذی در آن گذاشت. در این وقت بند شلوار حاجی به زمین افتاد. حاجی اول ترسید و بعد آن را برداشت و روی گاف صندوق گذاشت. دوباره بلند شد و گوشه یکی از قالی‌ها را دستمالی کرد و زیر لب شروع کرد با خودش حرف زدن. در این بین مراد با سینی نان و جگرک وارد شد. حاجی سر غذا نشست و در حالی که روغن و خونابه از چک و چیلش میچکید و شقیقه هایش به حرکت در آمده بود به مراد گفت برو از مشرمزون 5 سیر انگور خوب بگیر. حاجی آقا لخت مادرزاد به حالت قبض روح پاهای خود را توی دلش جمع کرده بود و پیشانی را روی 2 دست خود گذاشته و دمر روی تخت عمل خوابیده بود. فقط لوله دعایی به بازوی چپ او دیده میشد. زیر لب آیت الکرسی می‌خواند و آب دماغش روی تخت عمل میچکید و از پشت نورافکن قوی موضع ناخوش بدنش را روشن میکرد. عده زیادی از رجال و اعیان و بازاری ها با بیتابی در اتاق انتظار و دالانهای مریضخانه چشم به راه نتیجه عمل بودند و تلفن پشت تلفن از حاجی احوال پرسی میشد. بوی الکل سوخته و دواهای ضد عفونی در هوا پراکنده بود. دکتر جالینوس الحکما که موهای خاکستری و قیافه سیاه چرده اما مؤدبی داشت به طرف قفسه دوا رفت. حاجی دزدکی او را میپایید و دکتر به نظرش شمر زلجوشن میآمد و زندگی و مرگ خود را در دست او میدانست. به همین مناسبت هر بار که دکتر نزدیک تخت میشد، اگرچه نمیتوانست قیافه او را ببیند، اما حاجی زورکی لبخند تملق‌آمیزی میزد. حاجی ملتفت نشد که دکتر جلوی قفسه چه کاری انجام داد، اما دید زن جوان خوشرویی که روپوش سفید به برداشت و تا آن وقت نزدیک تخت بود به طرف چراغ الکلی رفت که در حال سوختن بود. از آنجا که حاجی از وضع جدید خود جلوی این زن خجالت می‌کشید، برای تبرئه خودش شروع به آه و ناله کرد. دکتر نزدیک به تخت شد و سوزنی به لنبر حاجی آقا زد که ابتدا درد شدیدی حس کرد و داد و فریادش بلند شد. دکتر با لحن مطمئنی گفت چیزی نیست آقا، الان تمام میشه. دنباله آن حاجی کرختی و راحتی گوارایی حس کرد که در تن او پخش میشد. دکتر دوباره پهلوی قفسه رفت و برگشت.
حاجی فقط آب دزدک را در دست دکتر که دستکش لاستیکی داشت دید. زن جوان نزدیک به تخت شد و نبض حاجی را گرفت. دکتر سوزن دیگری به حاجی زد، ولیکن این بار علاوه بر اینکه حاجی هیچ دردی حس نکرد، بی‌حسی گوارا و خوشی به تمام تنش سرایت کرد و بعد از ماه‌ها زجر و بیخوابی برای اولین بار در عالم کیف و نشأه سیر می‌کرد. دیگر چیز زیادی ملتفت نشد، فقط کلمات تشویق‌آمیز دکتر را جست و گریخته می‌شنید. باز سایه دست دکتر را جلوی پرتو نورافکن به دیوار مقابل دید که به سوی او آمد و حس کرد که مایه گرمی از موضع ناخوش بدنش سرازیر شد. اما این بار بی‌حسی او کامل بود و بعد چشمهایش از شدت کیف و لذت به هم رفت. یک مرتبه حاجی به نظرش آمد که دراز به دراز توی کفن خوابیده. کسی بازوی او را گرفته بود و تکان میداد و بعد صدای رسایی میگفت: حاجی آقا. حاجی با خودش فکر کرد و جواب داد: بله. اما حس کرد که با فکرش گفت، نه با لبهایش. صدا دوباره تکرار کرد: حاجی آقا بفرما، جایت اینجا نیست. حاجی ابتدا یکی خورد. ناگهان بدون زحمت بلند شد و نشست. دید دو فرشته باوقار و جدی در مقابل او ایستادند و بالهایی مثل بال کبوتر به پشت آنها بود. فرشته دست چپ شبیه گل و بلبل پسرعموی محترم بود و لبخند نمکینی میزد. حاجی اطمینان حاصل کرد و باز در فکرش گفت: من در زندگی با مردم خوش رفتاری کردم. همش کار را اندازی کردم. مال کسی را هم که نخوردم. قمارباز و عرقخور هم نبودم. کسی را نرنجاندم. همه به من میگفتند چه مرد حلیم و سلیمی. فرشته جواب داد: اختیار دارین حاجی آقا. من مرتب خمس و زکاتم را دادم. اختیار دارید حاجی آقا. من برای بنده های خدا کارگشایی می کردم. اگه قصوری هم در نماز و روزم شده وصیت کردم که پولش رو به حجت و شریعه بدن تا جبران بشه. اختیار دارید حاجی آقا. من با رولوسیون مخالف بودم. معتقد بودم که باید اولوسیون کرد. اختیار دارید حاجی آقا. همیشه همین تعارف رو به من کردن. اما باید بالاخره بدونم که شماها میخواین منو به کجا ببرید. اختیار دارید حاجی آقا. من که درست یادم نیست، اما خیلی کارهای خوب از من سر زده. اصلاً وجودم منشأ الاثر بوده. درست فکر کن ببین چه کار خوبی کردی. ای بابا، اونقدر زیاده که نمیتونم بشمارم. بله، یک روز ظهر که آبدو خیار میخوردی مگسی اومد توی آبدو خیار افتاد. تو اون رو در آوردی و از مرگ نجات دادی. حاجی آقا که منتظر این جواب نبود فوراً به یاد مخترع امشی افتاد که در این صورت گناهانش از تمام بندگان خدا بیشتر بود و با خودش گفت: چه فرشته های شوخی. اما دید که قیافه جدی آنها تغییر نکرد. دوباره گفت: بله، از بس که من در زندگی دلرحیم بودم همیشه زیر پایم را نگاه می کردم تا مورچه ها را لگد نکنم. پس حالا بفرمایید حاجی آقا. من از شما یک خواهشی دارم. بفرما حاجی آقا. پیش از این که به بهشت بریم میخواستم از خونم بازدید بکنم. فقط یک نگاه آخری بکنم. همین. اختیار دارید حاجی آقا. فرشته ها بالهای ابلقشان را باز کردند و زیر بغل حاجی آقا را گرفتند و مثل حکایت بط و لاک پشت کله و دمنه در هوا بلند شدند. به یک چشم به هم زدنی حاجی جلوی خانه‌اش بود. ملتفت شد دید که مراد جلوی خیبرآبادی را گرفته و در حالی که خیبرآبادی با چشمی که سالک گوشش را پایین کشیده بود فریاد میزد و میگفت:
چه خاکی بر سرم بریزم، این مرتیکه دزد شیاد همه اموالم رو بالا کشید، اسنادم از بین رفت، یک دستگاه رادیو، 2 اتومبیل باری که هنوز پولش رو نداده رو از کی پس بگیرم؟ پدرم در اومد، ورشکسته شدم. من همین الان باید وصیت‌نامه این مرتیکه بیشرف رو ببینم، شاید چیزی نوشته باشه. ای وای، چه خاکی به سرم بریزم، این ناحاجی منو به خاک سیاه نشوند. مراد جواب داد: کدام آقا؟ ترکید و ما را راحت کرد. از صبح تا شام کارش دزدی و کلاهبرداری بود. ما از وقتی که تنبان پایمان کردیم همچین آفتی ندیده بودیم. به درک واصل شد. الهی که آتیش از گورش بباره. برو پیش ملک دوزخ و از حاجی شکایت کن. حاجی پرخاش کرد و گفت: ای مرتیکه قرمساق، اگه دوره شاه شهید بود پدری ازت در می آوردم که یا قدوس بکشی. به من. اما ملتفت شد که مراد نه او را می دید و نه حرفش را می شنید. به حالت شرمنده رو کرد به فرشته ها و فکر کرد که برویم تو. در حشری خانه‌اش دید که آقا کوچک و کیومرث با منادی الحق و حضوری حزقیل و دوام الوزاره جلوی سفره نشسته و مشغول آسبازی هستند. پسرهایش که باخته بودند چک‌های کلانی می‌کشیدند و به آنها می‌دادند. حاجی جلوی چشمش سیاهی رفت و فریاد زد: تخم سگ‌ها، می‌دانید چه کار می‌کنید؟ پولهایی که من با کد یمین و عرق جبین اندوختم به این بیشرف ها میبازید، الان میدم. بعد پی برد که آنها هم نه او را دیدند و نه حرفش را شنیدند. در حالی که فرشته ها به دنبالش بودند از دالان گذشت. دم پرده حیاط سینه‌اش را صاف کرد. همین که وارد شد دید که دم و دستگاه غریبی برپاست. همه زنهایش وسمه کشیده و بزک کرده دور حوض نشسته بودند. انیس آقا و محلقا با ته آبپاش رنگ گرفته بودند و محترم و اقدس دست می زدند و به قدری هیاهو می کردند که همسایه ها روی پشت بام به تماشا آمده بودند. آن وقت آن میان منیر زن سوگلیش چادر نماز گلبهی را به کمرش گره زده بود و چوبی در دست داشت. گشاد راه می رفت و غیر گردن می آمد و با چشمهای خوشحالتش که دل حاجی را رو بوده بود چشمک می زد و می خواند: شوورم تریاکیه، مثال کرم خاکیه، شب که میاد به خونه از من میگیره بهونه، با تو خونگ نکوفتی زیر سیبیلم و نروفتی. آنهای دیگر می خندیدند و بشکن می زدند. حاجی آقا از جا در رفت. گفت: زنی که یه بی حیای سوزمانی، خفه شو، لال شو، آبروم پیش در و همسایه ها به باد رفت، پدر سوخته ها، سلیته ها، یالا از خونه من برید، گورتون رو گم بکنید، برید. جوش و جلای او بیهوده بود. به علاوه آبرویش جلوی فرشته ها ریخت. برگشت و به آنها گفت: بریم، ببخشید اگر بی خود به شما زحمت دادم. فرشته ها با هم گفتند: چه شخص حلیمی، چه آدم سلیمی. بعد او را برداشتند و اوج گرفتند. به یک چشم به هم زدن حاجی را جلوی قصر با شکوهی به زمین گذاشتند که در میان یک باغ درندشت بنا شده بود و مرغان خوش‌الحان خوشخط و خال روی شاخسار آوازهای دلنواز می‌خواندند. حاجی آقا کمرش را راست کرد. اول دنبال عصا و دستمال و تسبیحش گشت، اما هیچ کدام را پیدا نکرد، چون یک کفن بیشتر به تنش نبود. ولیکن تعجب داشت که نه اثری از ناخوشی بود و نه خستگی و نه گرسنگی و نه تشنگی. حس می‌کرد به هیچ چیز احتیاج ندارد، چون با تمام تنش نفس می‌کشید و عطر و عبیر هوا در تمام تنش نفوذ می‌کرد و لذت می‌برد. نگاهی به قصر انداخت. دید از یک پارچه زبرجد درست شده و پله‌های با شکوهی با تزئینات و مقرنسکاری و کاشیکاری داشت.
به فواره های آب و گل و گیاه شگفت‌آور آنجا که شبیه نقش روی گلاب دوزی و قالی بود خیره نگاه میکرد. یک مرتبه ملتفت شد که فرشته ها را منتظر گذاشته. راه پله جلوی خود را گرفت و به چالاکی و بدون زحمت بالا رفت و وارد دالان سرسرا شد. همین که خواست از پله های اشکوب اول بالا برود، ناگهان فرشته ها جلوی او را گرفتند و به اتاق دربان راهنماییش کردند که دم در بزرگ واقع شده بود. فرشته دست چپ گفت: تو دربان این قصری، همینجا بنشین. حاجی توی لب رفت، اما نفس راحتی کشید و روی چارپایه‌ای که آنجا بود نشست. یک مرتبه ملتفت شد که فرشته ها ناپدید شده و او را یکی و تنها گذاشتند. نگاه کرد، دید پله ها از مرمر شفاف بسیار گرانبها بود و نرده آنها از طلا و چوب آبنوس و جواهرات گوناگون درست شده بود. از نزدیکی به این همه تجمل و ثروت اطمینان حاصل نمود. ناگهان دید ساعت بزرگی که به دیوار بود شروع به زنگ زدن کرد، ولی روی صفحه آن به قدری شلوغ بود مثل اینکه برای زمان لایتناهی درست شده بود و از این قرار او نمیتوانست زمان را تشخیص بدهد. یک مرتبه حاجی آقا دید که گروه انبوهی فرشته و حوری و غلمان با لباسهای باشکوه و زیبا راه پله را گرفته و میلغزند و بالا میروند. در میان آنها فرشته دست چپ را شناخت. اشاره کرد، جلو آمد و پرسید: این قصر کیه؟ فرشته جواب داد: قصر مادمازل حلیمه خاتون. حاجی با تعجب پرسید: حلیمه خاتون؟ بله، زن سابق حاجی ابوتراب. اگرچه گناهکار بود، اما به قدری در خانه این مرد زجر کشید که دلخوش شد و حالا در این دنیا صاحب این قصر شده. حاجی آقا لبش را گزید و پرسید: خب این همه کنیزها و غلامهایش هستند؟ نه خیر، مادمازل حلیمه امشب پارتی پوکر و رقص داره. اینها مدعوین محترم هستند. چون زن بسیار متجدد و مفرنگی هستند، همیشه از این مهمانی‌های سواره می‌دهند. بعد میان جمعیت ناپدید شد. حاجی آقا دوباره نشست و به فکر فرو رفت. صدای ساز و آواز بسیار لطیفی بلند شد. برق جواهرات و چراغ‌های راه پله چشم حاجی را می‌زد. مدتی به حال خود حیران بود و چیزی دستگیرش نمی‌شد. هیچ دردی حس نمی‌کرد. هیچ احتیاجی نداشت. می‌ترسید اگر بلند بشود و گردش بکند مسئولیتی به وجود بیاید. چرتش گرفت. اما در همین موقع ساعت دیواری دوباره زنگ زد. چرت حاجی آقا پاره شد و دید سیل مهمانها شروع به پایین آمدن کردند. حاجی آقا در میان جمعیت ناگهان حلیمه خاتون زن سابق خودش را شناخت که مثل ماه شب 14 لباس مجللی به بر داشت. با یک دست دسته عینک یک چشمی را گرفته بود که به چشمش می‌گذاشت و بر می‌داشت و دست دیگرش باد بزنی از عاج و پر بلند سفید بود که با کرشمه و ناز خودش را باد می‌زد و با مهمانان می‌خندید و گرم صحبت و خداحافظی بود. حاجی آقا میان این همه شکوه و جلال و لباسهای فاخر از کفن راسته‌ای که به تنش بود شرمنده شد. همین که حلیمه خاتون به پله آخر رسید، عینک را به طرف چشمش برد و متوجه حاجی آقا شد. صورتش را در هم کشید و به فرشته دست چپ که نزدیک او بود حاجی آقا را نشان داد و پرسید: این کیه؟ دربان تازه تان است. حاجی آقا تعظیم آبداری کرد و با لبخند گفت: بنده کمترین درگاه حاجی ابوتراب. حلیمه با بیتابی به فرشته گفت: این مردیکه قرمساق رو بندازین بیرون. از شدت اضطراب چشمهای حاجی باز شد و دید روی تخت خواب در یکی از اتاقهای مریضخانه خوابیده. زبیده زنش پهلوی تخت نشسته و طرف دیگرش دختر سفید پوش اتاق عمل نبضش را گرفته است. زبیده لبخند زد و گفت: الحمدلله که به خیر گذشت حاجی آقا. چشم شیطون کور از خطر جستید، دیگه تمام شد. بعد رویش را کرد به طرف در و به کسی که آنجا بود گفت:
برو مژده به آقایون بده که حاجی به هوش اومد. حاجی با صدای خفه‌ای گفت خودم میدانستم. حاجی آقا، آقایان وزرا، وکلا، سفرای مختار تو اتاق انتظارن. آقای دوام الوزاره هم این میوه خوری طلا رو برای شما فرستادن. طلاست؟ بله، تا مغزش طلاست. بده دست بزنم. وزنش زیاده. بد نیست، اما نیممنی میشه. لبخند محوی روی لبهای داغم بسته حاجی نقش بست، مثل اینکه میخواست از رفقای مهربانش اظهار قدردانی بکند و منتی به گردن آنها بگذارد. گفت راحت شدم، دیگر هیچ دردی ندارم. چه بهتر از این، ما جانمان به لبمان رسید. شما رو بگو که آنقدر از عمل میترسیدید. نمیدانی زبیده، نمیدانی چه دیدم. آن دنیا را دیدم. چه حرفا میزنید؟ بعد کنجکاوانه پرسید خب چی دیدید؟ من همش از اون دنیا میترسیدم. با خودم میگفتم نکنه که دوزخی باشم، اما حالا دلم آرام شد. میدانی چه کاره هستم؟ نه، چه بدونم؟ هیچی. این دنیا قابچی در خونه شماها بودم. اون دنیا قابچی قصر مادمازل حلیم خاتون هستم. بله، و خلاصه هر که خواند دعا طمع دارم، چون که من بنده گناهکارم. آوای بوف یک گروه مردم نهاد است که توسط عده‌ای علاقه‌مند به کتاب با دغدغه ارتقاء فرهنگ کتاب و کتابخوانی و استحکام خرد اجتماعی تشکیل شده و تاکنون تولید هزاران کتاب ممنوعه را در کارنامه خود دارد. با توجه به اینکه این گروه وابسته به هیچ سازمان و ارگانی نیست و تمام فعالیت‌ها به صورت رایگان انجام می‌شود، لطفاً اگر در این رابطه احساس مسئولیت دارید در معرفی ما به دیگران سهیم باشید. avogabooth.com